به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز، با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. برادران عزیز، امروز میخواستم درباره چیزی صحبت بکنیم که زیاد سوال امروزها میشه: شما چخیلی حکومت میخواهید؟ یا که شما دموکراسی اروپا را بگیم که به تاجیکستان میاره. در همین باره صحبت خواهیم کرد. خب، طرز دولتداری ما چخیلی دولت میخواهیم؟ هموطنان عزیز، ما یک دولتی همه شمول میخواهیم که مردم انتخاب بکنه. خیلی نه که تعبیدیلی من یک حکومت این همین طور بعد رحمانوف چپا کردن این همین طور مردم زندگی میکنه. خیلی گپ نیست. یا که سوال ها زیاد میشوند که اگر شما دموکراسی اروپا را بگیم که میخواهی، بگیم که در تاجیکستان بس شما مخنث ها را اجازت میتی؟ как будто که حوزه دیگر در تاجیکستان مخنث نیست یا که چیزایی که بدن او چیزها نیستن. این چیزها زیادن. نه که ما مردم مسلمان هستیم، ما بگیم که زیادی نفرهای ما مسلمان هستند، بگیم که این چیزا رها نمیبینن. اگر کدومت مخنث هسته، اگر من بیام سر قدرت، شما آزاده، شما بگذار بره چیکار میکنه کردن بگیره، یگان مشکلی نداره. ما آزادی باید برای همه قشر جامعه باشه. تنها قانونی دولت بگیم که نشکنن مردم یا که جنایت نکنن، خلاص دیگر که بگیم اصولش دیگر بگیم که در دستی مردم خودشه که مردم چخیل حکومت میکنن. باور بکنی سوال های می نویسن یا که بگیم چیزایی هست که باور که خندت میگیره. مردکای کلان نمیدونم تا حال نمیدونم عقلشون میگیره که حکومت باید یک حکومت مردمی باشه، آزادی باشه برای هر دین، هر مذهب، هر ما کو نگفتیم که بیای میریم اسلامیش میکنیم. یکم بار شنیده که گفته باشم که بیای بریم. من میخوام که مسلمان ها هم آزاد باشن، غیر مسلمان ها هم آزاد باشن. من این چیزا میخوام. من میخوام که هر کس قدر بگیم قیمت داشته باشه. خب برادران گرامی قدر، خواهش میکنیم که به طرف نباشه. بگیم که لایک هاتون بگذاره، آبونه بشین. رقم واتساپ ما برای همگان معلوم است، در بگوش اشتراکه میتونه که طریق واتساپ، میتونه که طریق استریم پیوست بشین، بیاین فکر نظرهاتون بگین در همین موضوعی که بگیم که امروز من میخوام در بارش صحبت بکنم. اگر مردم ما قبول دارن مخنثی را، یگان مشکلی نیست، اجازت هست برای مخنثی کردن بگیره، یگان مشکلی یگان تد نداره. این چیز نبرآمده است که ما بگیم این چیزا معم بکنیم. نه که یک حکومتی که یک نظامی که بگیم ما میخواهیم که مردمی باشه، مردم انتخاب بکنه. اگر مردم هم خیلی است، یگان مشکلی نداره. اگر مردم مسلمان است، بگیم که مسلمانیش بکنه. اگر مردم خریستیان است، بگذار خریستیانیش بکنه. اگر مردم یهودی است، بگذار یهودیگیش بکنه. اگر مردم زردشتی است، بگذار زردشتیش بکنه. یگان مشکلی نیست. تنها مردم باید آزاد باشند. رنگ رژیم امروزه رحمانوف نه که یک نفر اگر بخواه که نفوذ چین چند قدر است در تاجیکستان، برای اون انسان 8 سال زندان بکنی، با 230,000 سومانش بگیری، با بگیم که 2 تا گودکش بگیم به پرستار بمانی.
اجایی که ما سری راهی این چیزها را بگیریم که مثال کودکان یتیم نمونن، بگیم پدر مادرها نبریم زندان نکنیم، نبرد اینا دارن میبرن زندان میکنن. من یگان بگیم که کمک پلی داره برای تعلیم تربیه فرزندها و مثل دیگر دولت ها. ما اروپا را در نظر نمیگیریم. شما نگاه بکنید که در بلاروس اگر ایسه کودک زیاد تولد بکنه، شما میتونه که از طرف حکومت صاحب خانه بشین، تا آچ رد نیست صاحب خانه میشه، حسابی هم میگیرن. قرقیزستان ده هست این چیز. سبب در چیه که ما نمیتونیم همین کار را پیاده کرده در تاجیکستان. 100% ما میتونیم. تنها اینجا در یک حکومت دزد اومدگی بگیم که دزدی داره، همین بگیم که حق به حقدار در همینجا نمیرسه. این همین قگپه، خلاص دیگه یگان چیز دیگر نیست. برادران عزیز، خواهش همین است که نواری ما را به یار دوستاتون بفرستین، بگیم که لایکاتون را بگذارین که سبب زیاد گشتن بینندگان بگرده. برادران عزیز، اگر ما ببینیم که لایک ها زیادن، ما هم بگیم که برای همین مردم برآمد داریم، میخواهیم که مردم ها بگیم که سرجم بکنیم، یک کار بکنیم. اگر ما ببینیم که شما داره ما را دستگیری میکنه، باور بکنه ما موفق میشویم. برنامه ها را زیاد میکنیم برادران عزیز، وقتای ساعت ها را زیاد میکنیم که با مردم برویم زیادتر صحبت بکنیم، مردم درد دل شو بگه. شما بگیم که نمیتونید در حق و باطل سخن هاتون گفته، یا که در منبر مهاجر یا که در دیگر بگیم که برنامه ها اینجا آزاده برادران عزیز، شما میتونید که بیای فکر نظرهاتون بگین. و همین خاطر از شما همین چیز خواهش است که برادران عزیز بگیم که دستگیری بکنید. دستگیری شما چی است؟ اما لایک است که بگیم که سبب زیاد شدن بینندگان میگرده. خلاص دیگر یگان چیز دیگر نیست. خب مدیریتر هست، مدیریتر هستم. خواهش میکنم برادران عزیز گپای قبیح ننویسه. خدمت مردک بیای وارد استودیو بشه، لینک در زیر نوارم هست، در بگیم کامنتاری هم ذکر ریپیت کردگی. شما میتونید که بیای فکر نظرهاتون رو بگین. شما آزادین. ما حکومت رحمانوف نیستیم که یک نفر برای ما را تنقید بکنه ما بگیم که نپذیریم، ما بگیم که زود نشون بدیم نیو انسان. نه، این خیلی نیست. ما میخوایم که مردم بتونه. من ناتوغوریم، لباید میتونی ببرای بگو که برادر امجدت ناتوغوری، فرق نداره تو مهاجری، مخالفی، طرفداری، بی‌طرفی، آزاده. وقتی که ما تحمل پذیر نباشیم، یک دولتی بگیم همه شمول ساخته نمیتونیم. و همین خاطر برادرای عزیز، کسی را که تنقید میکنن باید تنقید پذیر باشه. کبیری را بینه همین خگپش میگن، صدا بلند نمیکنن، میترسه، میگه نه. پراست مردک نمیخواه که یگان بگیم که دشمن پیدا بکنه. و همین خاطر به یگان نفر بگیم که دست به گریبان نمیشه. این انسان ها میبرن زیدش میلیون ها گپ ها میگن. منم که باشه دعا میکنم خداوند که من صبر کبیری بتیه و همین خیلی. خب برادران گرامی قدر، به طرف نباشه. ما را 100 چند نفر تماشا داره. خواهش میکنیم که به یار دوستاتون نوار را بفرسته، بگیم که در برنامه به طرف نباشه. خب اینجا چی بود برادران گرامی قدر؟ نوار به یار دوستاتون بفرسته، بگیم که لایک هاتون رو بگذارین. کسانی که میخواهند که صحبت بکنن طریق لینک وارد استودیو شوید، فکر نظرهاتون
بگین. کسانی که عذر دارین برادرای عزیز، عذراتون قبولای، میتونه که طریق واتساپ با ما بپیونده، بگیم که فکر نظرهاتون رو بگین، به همین خاطر بی‌طرف نباشه، ما را دستگیری بکنید. خب اینک 170 نفر. خب یک دقیقه برادران گرامی قدر، اینجا یک نفر یک دو چیز گفته است، همین یک جواب بتیم انشالله که خواهش میکنیم که نوشته نکنی در وقت برنامه، بگیم که زنگ بزنین یا که بگیم که بدروین صحبت بکنین چریز استودیو. خب اینک خب خب برادرای عزیز، کدام مدیره ترگیرشتگی بلوک کردگی های انشالله که خیلی نیسته که ما بگیم که بگیریم کسی را بلوک بکنیم. به همین خاطر ما بلوک نمیکنیم، پروست روچکش بگیره برادرای عزیز، او قدر زیاد دیگه بگیم نه. خب یک دقیقه دیگه. خب یگان نفر بلوک کردگی نیستن، همه آزاد های. خواهش میکنیم مدیراتور تنها بگیم که روچکاشون بگیریم نفرهایی که بگیم دشنام میکنن، غیر این صورت بلوک نکنید. خواهش میکنیم برادرای عزیز، ما باید کاری بکنیم که از دیگرها فرق داشته باشیم، باید کاری نکنیم که مردم بگیریم بلوک بکنیم خلاص. مردم بگذار بیان فکر نظرهاشون بگن، تنها به دشنام به تحقیر یگان مشکلی نیست. طرفداری حکومتی بیا صحبت میکنیم، یگان مشکلی نیست. ما میخواهیم که تنها رحمانوف بروه یک حکومت دیگر بیاید، یگان چیز دیگر نمیخواهیم. ما با یگان تا به زن خواهر مادر شما کار نداریم که زیاد بگیم که مثال میگیرن دشنام میکنن یا که یگان چیز گپ قبیح مینویسه. من با یگان نفر مشکلی ندارم، نه با مخالف، نه با طرفدار حکومت، نه با یگان نفر. به همین خاطر بگیم که مردک بشین. من که نرسیدم، اگر یگان تو رسم در یگان خش تباراتم با او صورت شما میتونه که بیای همو گپی من بمونه، بگیم که با دشنام بتیه، یگان مشکلی نداره. وقتی که یک نفر شما را یگان چیتون نمیگه، شما بگیم که میخیزه دشنام یا که تحقیر مینویسه. باور بکنید شما اگر بدونه که خب شنوم داره اینجا ازبکی قدیم من ورودی گپ زده رسیدم، تاجیکی قدیم گفتن که برادر عزیز دشنام نکنه، بازم باشه مثال بگیم که می نویسن تنها اودالی چون بکنه خلاص دیگه یگان چیز دیگر نه، تنها اودالی جو که روچکش بگیره او خیلی نفرها را خیلی دیده که زیاد برآمد میکنه و همین طرح که فکر نظرش میگه و دیگه بلوکش کنه، توکلش به خدا.
به همین خاطر برادرای عزیز کار بکنه که در بلاگ نغلطه، به فکر نظرهاتون بگین، بشنوین، ببینین که مردم چی میخواه. من میخوام که رحمانوف بروه، خلاص. یگان چیز دیگر همین نظام من نمیخوام. مثال شما قبولش داره همین نظام. یک نظام نمیتونه که 100% بگیم آواز بگیره یا که 100% طرفدار داشته باشه. لبای حزب، لبای حرکت، لبای گروه، لبای نفری که میخواه بیاید سر قدرت، اون باید تعدادی بگیم که معین میوید، ای 50% بالا. این خیلی نیست که 99% رنگ رحمانوف آواز خیلی که دروغن. اینا رحمانوف میوید همه چیز انتخابات لبای چیز پیشکی معلوم است که کی میشود. یگان کس نمیدونه که زوزی در همی ویبری آینده کی بگیم که برد میکنه. 100% همه مطمئنه که یا رحمانوف میشه یا که رحمانوف کسل میشه، بچهش ایجوش میاد، خلاص. یگان گپی دیگر نیست. و همین خاطر شما دیده شده که همین حکومت برای شما سویت نداد، همین حکومت دیده که برای شما جای کار نداد. شما دیده شده که همین حکومت معاش های شما را بگیم که بالا نمیبرداره که به همون زندگی تان برسه. من نفرهای را میدونم که بگیم که با 2-3 نفرش در روسیه کار میکنن، سوم شروع میکنن که بگیم که به زندگی همون کارمندی همون حکومت برسه. ماشینش بگیم اکاو دو دراش میخرنش، نمیتونه بگیم که یگان کار کرده. نمیدونم چند میگیرن، 1200 سومونی. 1200 سومونی قدی در تاجیکستان زندگی کرده میشه. چیزها را، بازارها را نگاه بکنه، کسی اچ خیلی میخواه هم خیلی برآمده سودا کرده شده. یک نرخی معین در بازار نیست. کدام کمبودی رحمانوف بگه؟ کمبودی ها زیاد هم برادرای عزیز، اینا اصلاح نمیشوند. اینا تنها باید رحمانوف به قبل زندان ببری، همون سومهایی که دزدیده است همونا را بر بگردونی و یک آدم عادل بیاید و همین بگیم که یک زواد فابریکه بسازه، یک کارخانه بسازه که مردم دیگه بگیم که در وطن خود کار بکنه، نه اینکه برای در روسیه تحقیر بشه. امروز دیده که رحمانوف در کراسنی پلاشد بود، قطی پوتین بود. امروز فردا بگیم که امالی رحمانوف، بلکه دیگه پرزیدنت سنترال آسیا همش بگیم که در مسکو بودن. ما خواهشمون همین است، همون طرفدارهامون از مهاجران، از همین نفرهایی که در روسیه هسته، باید شما به طرف نباشه برادرای عزیز. ما همه کوشش تلاش برای شما داریم که شما زندگیتان خوب بشه، لااقل در روسیه خوب بشه. شما باید که رحمانوف پیشواز بگیری. امروز نتونسته، فردا شما میتونی که برای برادرای عزیز بگیم که با کارچکا و پیاز نمیدونم پیرامید بکنی، نشان بدی رحمانوف که تو ما را به همه چیزها معرفی میکنی در دنیا. ما هم ترا در بگیم که در غیر از تاجیکستان ترا ما همه تر بگیم که مهاجرات را همیشه پیشواز میگیریم. به همین خاطر باید به طرف نباشه برادرای عزیز. در این کارها باید انسان ها جدی باشن. پیکت باید بکنی برادرای عزیز. نمیدونم ماشین رحمانوف با یگان تخمه، با پامیدور، نمیدونم با پاتینکای، با چیزی که نباشه، باید که ما خودمون نشان بدیم. اگر ما نشان نمیدیم، باور بکنید شما تنقید شده شده، تحقیر شده شده، زندانی شده شده، همه کارا رحمانوف نسبتی مهاجران، مخالفان، کسانی که بگیم رحمانوف بد میبینن، رحمانوف داره رها دیده شده. ای قضیات نمیشه. شما پلوبو مدعی چیز پستوید میکنن، در یک کارتون میکنن، میبارن پشتی پنجره. وقتی که من یگان کار نکردم، رحمانوف مرا به قبابر زندانی بکنه، مثال علمم میکنه. وقتی که من رحمانوف نمیدونم با سنگ میزنم، با تخم میزنم، یا که رحمانوف زوب نشان میتیم سنش، بعد او انسان میبروه بگیم که تر زندان میکنه، اوجه تو کیف میکنی، بگیم من کار کردم آمدم زندان، شیمان نیستی، ولی که تو یک کار کردی اومدی. نه که متاسفانه امروز هیچ کار نمیکنیم، میبرن زندانمون میکنن برای لایک، برای نمیدونم
پدیلیت کردن، برای یک مخالف نمیدونم 100 سوم گذروندن، شما را برن 8 سال 10 سال زندان میکنن. این مخالفا یا که دیگر انسان ها را یگان خوجه خارجی ندارن که اینا را بگیم که میلیون ها بتیانه بگیم مبارزه برای مردم طلب نکنن. ما از مردم کمک میخواهیم، از مردم قوه میخواهیم، از مردم همین چیزا میخواهیم. ما یگان خوجه خارجی یا که یگان کسی دیگر بگیم طلب نمیکنیم این چیزا. ما از بین مردمیم، برای مردمیم، خلاص، یگان چیز دیگر نیست. ولی اینجا گپا زیادن، به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه، لایکاتون رو بگذاره. خب این گیجاشید. خب من قدم یک 80 تو گیجا برای پینوین گفته. پینوین اونمو کیه چنون داره اسماعیل رستم اونم هم پینوین که قدکاشون همی قاکی هم سخته که نرسه برای آدمایی که قداشون پستن. نیکی پینوین اونم انسان ها هم. یا آدمی که اگر 70 اوسو دیگه او نرمال نیه. مرده که قدش اگر 70 بالای او اوشه بگیم که پینوین نمیشه. پینوین همون نویسنده پینوین میشه. به همین خاطر یک کامنت های خوب نشید توبه کردم خدا، یک گپا یک کارایی که من خواهش میکنم مدیریتورا شما در گیجو یک نظارت بکنی، نگاه بکنی که چی گپ در چت شده. امروز دارن مردم دشنام تحقیر چیزی که میخوان مینویسن یا که لوبوف کروتی دارن در پایین کامنت. خواهش میکنم برادرای عزیز مردک بشین، مردک گوره یگان چیز بنویسن یا که بدروین وارد استودیو بشین فکر نظرهاتون رو بگین. خب برادر 7 پیلوس 70. سلام علیکم برادر الماز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر. و علیکم السلام. برادر الماز یا برای دختر رحمانوف یا نسل گرفتانیان یا باید همه تا رزمیرو تا باید بیننیو برای به دختر رحمانوف باید نسل گیرنیو. ای چوپلوسو برادر برای امام علی میگوی ای در تاجیکستان و خلقش گپ نمیزنه و خلقش با درسی گپ میزنه. به نام الله و این مهاجرو گپ زدن در کار هم سلا در کاره هم کلا. این مهاجرو همش و دیپلوم 50% و دیپلوم نیو. او امام علی نه دیپلم داره و نه کلا و نه سلا قطی مهاجرو گپ زنی. بله برادر الماز بله درسته. برای مخالفا چوکی من 100 سومه رایی کنم من جنایتم. برای دخترای رحمانوف ماشینی 50 میلیونه میگیرن میخرن میتینشو، نه جنایت نه هیچی. چوه همین خیلی برادر الماز. برای که همه محل میگن که روسا که کتاب победит тот прав. اینو همین بگیم که شعار ای اگر تو اثر قدرت نروه کو برادر الماز قسم به الله کو ای بد میشین. بله به همین خاطر باید این مردم ما سرجم بشه و هر چیز زودتر بگیم که داریم ما امروز ها بگیم که راه ها هم داریم پیدا داریم که خیلی سرجم بشیم چه کار بکنیم ما میتونیم که بگیم یگان کار بکنیم. به همین خاطر ما سرجمی مردم خواسته شدیم بیای مردم فکر نظرهاتون رو بگین رقمای واتساپ ما هست، در واتساپ ما بگیم که زنگ بزنین تماس بگیریم ما هم دیگر رو بشناسیم. اوضاع چسبیده سم برادر الماز یا اینترنتی منای. خب برادر عزیز اگر همین نوار بیسه باشه صدای ما کنده باشه در کامنت نوشته بکنیم برادر عزیز که بفهمیم که
айби мо аст ё ки айби бародар? созай меган не бародари азиз айхта мо алҳамдулиллоҳ интернети мо набояд ки вай боша безеб. интернети мо хеле хуб аст, бигем ки 100% ягон мушкили худат бародари азиз ба фирм ки часпиди аму хелаена ҳуши иншалло ки умедворем ки мо мардам хеле бовар ки шод мешам ки нафарҳое ки занг мезананд бигем ки мепарсанд ки кай мо ягон кор мекунем. бародари азиз, мо метавонем ягон кор карда ҳамун чене ки мардам бедор бишавад. ғайри ин сурат ман ягон чилаек паук ё ягон чизи дигар нестам ки мисол бирам бигем ки раҳмонов пош бигирам кашол бикунам бирам корма бикунам. бояд мо мардам бихезем, як ҳакумати мардамӣ бисозем. ғайри ин сурат агар ягон нафари дигар через ягон ҳакумата ягон давлати дигар агар биёяд интизор боша бозам ҳамин ҳакумати раҳмоновӣ мешавад. бовар бикунед. ба ҳамин хотир бояд мо коре бикунем ки як ҳакумати мардамӣ агар ҳам мардами мо ҳамин мардами мо агар бародар Алмаз ба худо қасам як моҳ агар бихезем ку мун зану фарзандому модарому нуни қоқ бихӯранд ку баъд я моҳай ку баъд я моҳ ба номи Аллоҳ ку зиндагӣ ҳам ва ширинӣ мегузарад ҳам ва хирсандӣ. бале یکی نمیدونم با خدا قسم برادر Алмаз مردم از دیگه چه خیلی فهمونی انشالله که دارم میگم مبارزم دتای ادیولای اینمی زنکای میبرن گپ میزنن که ایمو مردکو با خدا قسم بیان ایمو مردکو با خدا قسم بیان. بله برادرای عزیز باید که مردک باشه، باید زنک یگان چوپلوس درمد برادر Алмаз سایدینیتم کن. تمام گپ نیست برادر زن پایون دا باش. انشالله یک از تاجیکستان با پیش نویستگی از انشالله قبولش منیم. اگر همون بگیم که همون خالی گفتگی خودت باشه و صحبت نکنیم. خب تاجیکستان با پیش کو بفرمو. سلام علیکم. و علیکم السلام. قصه خوب خاطرکن نقل قصه نقل کردم اونجا افسانه مردم خوب نبرده است. ما اونجا شدیم قصه شون نقل کردیم که خوبشون بره. یگان چیزی گفتنی باشه بفرمو. باور بکنید که نگاه کنید که شما قدرتی گپ زدن نداره. شما را من اجازت میتیم، شما میگه برای نمیدونم افسانه میگه نمیدونم شما یک گپا را افسانه نفهمی. با خدا مردم داره سرجم شده است. ما ان شاء الله میایم که میدونیم چیکار بکنیم. ولی شما افسانه گفته گشتن بگیره ان شاء الله که روستان نزدیک اومدگه. بعد پروست شما مردک بشین که ما شما را بشناسیم که شما کیه. من پروست باید بدونم که امیر رقیبم کیه. خلاص یگان چیزی دیگر نه. تو مردکی چهره قطعی ببرو ببینم رنگ روتا خلاص یگان گپی دیگر نیست. طرفدار حکومتی با خدا بیو لبوی گپ اجازت دشنام بکی اجازت تنها مردک بشه با چهره بیوی که پیغام اومدن بعد سلام علیکم بگیم که میشیده یا که افسانه میگفتیم. ولی بسیار در گوش فیل خوبی که ما چی کارها کرده سیدیم. ما سیربای نمیتیم. ما نمیگیم که 10,000 آدم جمع کردگیم یا که 20,000 آدم جمع کردگیم. این چیزا از سکرچ نیست. من یگان محل نمیگم که ای فلان منطقه فلان قای انسان ها هست. من تنها خواهش کردم ای 3 تا 5 نفره تا حال اولی پیدا نکردم همه شهر نویا. من پیدا بکنم انشالله که کار سر میکنم بعد میبینی که افسانه هست یا که واقعا هم هست همین چیز.
شما بعد افسانه را میبینی. چقدر که رحمان شما را گفت که سوید دیگر افسانه میشود در تاجیکستان، تا حاضر سوید واقعا افسانه شدگی. بگیم که 2 ساعت بیگاه میتونن تا 2 ساعت سحر خلاص. مردم 24 ساعت سوید داره. همه دولت های روی دنیا. در کدام دولت همیشه و روز سوید نیست. به سوید آب نمیشه، به سوید یگان کارکرد کرده نمیشه یگان چیزه. حاضر سوید چیزی مهمه که این چیز باید باشه برای مردم. اینا نتونستن ما را یک سویت خدای جونی بتیان. بعد ما اگه جا با از اینا سویتی که ای خودمون استحصالش میکنیم. باید یکم مردم تاجیک همش کلان سوید داشته باشه. بعد زیادیش بفروشه یگان مشکلی نیست. وقتی مردم خودت نداره، فرزندی خودت در خانت گشنه، تا بگیم که همون نیم اینان تا همسایت همیتی یا که صدقش منی نمیدونم میفروشیش، این درست نیست در یگان جا. نه در اسلامیش، نه در غیر اسلامیش، نه در دموکراتیش، نه در یگان کمونیستیش، در یگان چی. خب برادران عزیز، ما اینجا یک نفر نشده که مستر سریوز قبول نمیکنن مردم. اختیارتونه برادر عزیز. من یگان کسی دستش ای پاش نمیقپم. من همین برنامه دارم، پیشنهاد دارم، میخوام که همین دیگرگونی بشه در تاجیکستان. مردم قبول میکنه، قبول نمیکنه توکلش به خدا. ما توشتا در تیک تاک من یاد بار بگیم یک پروب چیز یک برنامه نو بگیم که یک چند ساعت بگیم در تیک تاک من بدم، همونجا میگه که شما سریوز نیستی. خب باید پروب نیبود من بگیم که میخواستم که مردم قبول بکنم، قبول کرده میشه نمیشه در همین باره بود. جا برادر ایرانگش ما رو در تیک تاک هم پیگیری کردگی بدست، یعنی که شما سریوز قبول نمیکنم. قبول نمیکنه یگان مشکلی نیست. در جا محمد اقبال کبیری اشوروف گروه 24 سلمان پارتیزان استانه مرحمت من قبول نداره برای پیشیت دیگهش. یگان مشکلی نداره به خدا، یگان مشکلی در یگان کس نیست. مرحمت بگیم که رستوران ها هسته آدم ها میروند، بگیم که رستوران فاسونه اینه که اوقاتش مزه نداره. ممکنه که رستوران من هم زوره اوقات هم مزه نداره. به همین خاطر هر رستورانی بره که به تعب دلتون باشه. همین لوبوی حزب حرکت به همون خاطر تا ویبیرات میکنه که بگیم که رویشش، کارش، همه چیزاش در محقلن همون قبول میکنه. به همین خاطر بگیم که یک کاری نکنه که خب اینجا یک کلوبی برادر عزیز گپ زیاد نکنم، من شما قبول کنم اطلاع مردم میگن که فقط هم خودت گپ میزنی مردم گپ زنی نمیمونی. خب برادر عزیز اگر مشکلی نیست شما همین وارد بشه ان شاء الله ما شما قبول میکنیم صحبت میکنیم. خب سلام علیکم. و علیکم السلام. سوزی الماس شو خوبی سلامتیات خوبه روشنو؟ الحمدلله برادر عزیز. انا چی گفتی که مقصد همه شما را میگه سریوز قبول نمیکنه یگون چوپیک موپیکه یا که مقصد مخالف؟ بعد نمیدونم آخه در اون کامنت یک کس نام هم نداره که مثال نام همه پریزیدنت هم نی مقصد نبتره اوزی چخیلی که گفته است امو کمی گفت همی گپم هم پریزیدنت هم مقصد همه چی هم نداره. نمی حکمتی را که میبونش مقصد رئیس بچه‌ش مقصد همه نمی را میبونه همه همی زیدی هم میره سریوز یگون تا همون سریوز قبولش نمیکنه. چه خیلی بفرش برای منفعت خودش کدیستش کمرون وقتی که مقصد حکمت در دوش میگیری کمتر سریوز نمیشه. خودت که بگو سریوز نباشی نه اون مردم تمامتر نی سریوز نمیشه و نه که الحمدلله کم میگه سریوز نگی نی سریوز نگی ببرو بگو رنگ ما ورنه ترین منبر دا گاب زد کریتی لیتسو بعد ببینم تو سریوز نی یا نی سریوز نی میخزن آرتن بانو میخدو پول نی یا نمود رئیس بچه میشون در نام کامنتوشون
سختونم نرسه برادرها چه خیلی گفتن ایو کامنتاریا بنویس کامنتاریا سوز پادپیساتسیا کنه خیلی کورا را بگو مقصد برادرها بگیم میکنین میخزین در اودن خیلی یا کسی برآمد میکنه نمیکنه دینا نو اصلای نو چرکاک شب بگو ها بچه توبه کن خدا 0 پلوس 0.70 اونو مرده که مقصد لیلا بودی نو کسته قطیش باز کسته نمی توبه کن خدا روزی روشن میگن نه تو دروغ گفته میگه ده سوال دیم سوال شخه میگه اینم چی بس سویتا میگه دیم سوال اترا میگه من قبول نمیکنم تا نوبت برم دیگه لا دویلا تای مر اوخی استغفرالله در خیریت هیچ گپی نه ان شاء الله میشوه انا المسوی الله به اقبال منکنه ما مقصد چخله کنه می بگیم اوزی امی علمونده کم ترک پناهندگی دایم انا با چیه ان شاء الله من کارتون مونده میگذرونه نه حضرت انا سنیمت کده شو نمیشوه فقط این مگازین پاکوبکا یگون ایلو چبریم ان شاء الله برای یگون چی یردم میکنیم الله به اقبال منکنه تمام نه برای من در او کمک در کار نبود برادر محمد اقبال یک چیز نیاز داره نه مقصد ما که مردمی آلمان باید به طرف نباشیم برای که ما دیگر دولت‌های اروپایی در سرتر و پرتریم و همین خاطر باید این برادر بگیم که کارهایی که او میتونه من نمیتونم و خودم من بتونم یگان گپ نیست من خودم میکنم یگان کار میکنم درست اون انسان کارهای میتونه که من نمیتونم و همین خاطر باید ما یک کمک بکنیم ان شاء الله الله به قول نکنم تبریک اگر 100 سوم میتونم من 200 سوم میتونم من مردکم نگم میشتگیم 10-12 نفر نخو شهر مرد همه بگیم آلمان نباشه که بگیم که 50-100 یورگی بیا و همین محمد اقبال جدا بکنیم که هم بگیم یا مشکلیش حل بکنه یا مشکلی تکنیکی داره که هم مرد هر روز برنامه میبره ما در یک ماه یک بار میایم برنامه میکنیم و دو بار اون مرد هر روز برنامه داره اگر کسانی که تماشا میکنن اصلاح میدونن که چه برنامه داره به همین خاطر باید ما مردم به طرف نباشیم یک کمتر کمکش بکنیم ان شاء الله المسوم الله به اقبال منکنه کو همین سمون نالچکا کنیم بعد علاقه دیم زنگ میزنم میگیم مقصد به جورا چکلی شه بعد همین علمون ده مقصد ده برای همون گفتم خودم چی برومنده برای ان شاء الله میشه الله به اقبال نکنه روزو به نزدیک ده زنگ میزنم میگم متکم تمام گپ نیست باقی در همون یالو علاقه داریم مایلی خوب خدا نگهبان مایلی برادران گرامی قدر خواهش همین است ما را تا 400 نفر تماشا دارن 380 خواهش میکنیم برادران عزیز به طرف نباشه لایکاتون بگذاره لایکا سبب زیاد شدن بینندگان میگرده ما برادران عزیز در طول بگیم که 2 ساعتی برنامه خواهش میکنم که 200 دونه لایک زیاد نه ما را 380 400 500 800 نفر تماشا میکنه متاسفانه ما 200 دونه لایک کردن نمیتونیم بگذاره برادر عزیز لایکاتون لایک سبب زیاد شدن بینندگان خلاص یگان چیزی دیگر نیست خواهش میکنیم همینجا کسانی که میبینن نوشته بکنه که ما چند دونه لایک داریم برادر عزیز ما چند دونه لایک داریم که بعد میگه که میگم که همین نگم همین گپ نه که برای خاطری که بینندگان زیاد بشوند یک کس ما را بفهمه در این جمعه بروین بعد بگیم که هر چی می نویسن خواهش میکنیم برادرای عزیز میمونی مجبوری نیست مثلا مجبورت نمیکنیم که لایک بمون علنی بلنی راست من خواهش میکنم که همین چیزا بمونی اگر میمونی برنامه ها زیاد میشه مردم میبرن صحبت میکنن مردم نوارهای ما رو میبینن همین قدر من یکان نفر نمیگم که علنی و بلنی گفتیم و مردم جای ما که کسی لایک نمیموند با هم خلکی هر یک نمود گپایی میگن نه برادر عزیز کسی میخواه مرحمت کسی نمیخواه یگان مشکلی نیست قبول نداره یگان مشکلی نیست به طرفه گپ تو ندارم طرفداری برادر عزیز من طرفداری لایکم میفهمم که مردم داره منو بگیم که دستگیری داره
بگذاره برادر عزیز لایکاتون بی‌طرف نباشه. خب چند کسا می نویسن درباره لایک در خیلی میکنی و خیلی میکنی. لایک هم خیلی که شما گفته کو، اما آدمی که نویسته کو هم کامنت هم خیلی کیش میکنم. لایک برای تنها همین یوتیوب یگان چیز دیگر نیست. این لایک یگان جای دیگه نمیره. لایک برای همین برنامه یوتیوب هم چیز طلب میکنه. اگر میگه ما ببینم که یوتیوب میگه اگر من ببینم که подписчик که کامنت ها زیادن در زیر نوار، رکامنداtsiya را 10% دیگه شه یوتیوب خودش میکنه که دیگه مردم هم بگیم که میبینن. 89 90 دونه لایک، ای بگیم که 380 نفر 89 دونه لایک. برادرای عزیز 300 نفر بگیم که طرفداری بگیم که حکومت نشان داده شده. خب انشالله که خوب است، بد نیست. مردم هم بگیم که طرفدار حکومت هم باشن، درسته. خواهش میکنیم که بیای لینک در زیر نوار گذاشتگی، بیای فکر نظرهاتون بگیم. ما بگیم که موضوع درباره همون چیه، مردم زیاد سوال میکنن که شما چخیلی حکومت میخواهید. ما حکومتی مردمی میخواهیم. نه که سوال اینجا پیدا میشه که شما بگیم که همون دموکراسی اروپا را میاره به تاجیکستان، بگیم که همون بگیم همون bayrak سه رنگه ها را میگیره میاره. نه، ما 90 چند درصد ما مسلمان هست. اگر کسی که همون خیلی هست همون سه رنگه ها هست که همون خیلی bayrak سه رنگه دارن، یگان مشکلی نداره. در حکومت من شما آزاده. شما خیلی نیست که من شما را لینکتون کشال بکنم، برای که من اسلامی نگفتم. اگر مردم بخواه اسلامیش بکنن، اوجه دیگه شما در اوجه حق نداره زندگی کردن. به همین خاطر من همه را میخوام که آزاد باشن، تنها قانون رعایت بکنن. بگیم که ایرامکای همون انسانگری بگیم که نبروین. خب سردار برادر عزیز، شما بگیم که اجازه دادگی نیسته، نمیتونم من شما را قبول کرده. خواهش میکنم که یا که ای سرکه ببروین بعد یک کلابی. برادر عزیز شما را هم اجازه دادگی نیسته، برای که شما اینجا میشینه شما فکر میکنه که همین الماس گپ زده شده ما را قبول نمیکنه. صدقه قدماتون همینجا اجازت باشه که شما بتونید صحبت کرده، چی با من شما را قبول نکنم، شما را وقت نتیم صحبت نکنید. من میخوام که مردم زیادتر صحبت بکنن. من میخوام که مردم داخل بپیوندن، خواهرها، مادرها، آدمای جبردیده ها بدروی به واتساپ. اگر نمیتونه طریق لینک طریق استودیو پیوست شده، شما میتونه که رقمای واتساپ ما هست در روی اکران با ما بپیونده، بگیم که فکر نظرهاتون بگین. خب بازم برادر عزیز اینا اومدی سردار خودت اجازت نداده است. خب بله، رحمان ولی زدگی آنباشه در مسکو. ما تنها خواهش کردیم از برادران مهاجر که باید شما بگیم که بی‌طرف نباشه، یگان خودتون نشان بدین برای قانونی. ما نمیگیم که شما برای رحمانوف یگان کار غیر قانونی بکنید. برای رحمانوف بگیم که طلب بکنه رحمانوف که رحمانوف تا کی ما همجا شکنجه میشیم. بیا بگو تو میگو استراتژیکی پارتنریم با روسیه، بگی همین پتن ما را بین ببر. قرقیز، قزاق، دیگر ملت ها در روسیه بگم که به پراپیسکه سیموهای که یک ساله میگردن، یگان مشکلی ندارن. شما ای بگیم که میلیون ها سوم میته، بازم بگیم که تحقیر میشه و دیپورت میشه و خب
این برادر بازم برادر عزیز من نمیدونم یا که ای بی همین چیز باشه ای بی همین استریمی من باشه. یک دقیقه اگر ای بی استریم باشه از ما میبینیمش. نه ای بی استریم ما نیست. اینجا همش خوب است. یگان مشکلی نیست. بگیم که رنگ هر دفعه میتونن مردم آزاد بیاین بگیم که صحبت بکنن. شما نمیدونم چه مشکلی هست که شما نمیتونه بگیم اجازت دادم وارد میشه. شما در استودیو میدونید تنها کامراتون یا که میکروفونتون اجازت نداده یا که خیلی هست که شما را من نمیتونم قبول کرده. خب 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 جا برادر نویست است من سردار اکا نشده است هیچ خیلی کنیم. نمیدونم برادر عزیز این ای بی همو خطانه ما در مشکلی کنه است. نمیدونم چی گپ پیشیدگیه که شما خطا نمیتونی دیگر نفرها میتونن وارد شده یگان خیلی مشکلی نیست که مردم نتونن. خب خب برادران گرامی خب کسانی که برادران عزیز مهمان برنامه هسته آبونه شوید. ما را در یک ماه 190 نفر بگن در یک ماه گذشته آبونه شدگی بود. خواهش میکنیم که آبونه بشن. 190 نفر در یک ماه این کم است برادرای عزیز. آبونه بشین بگذارین لایکاتون بگیم که نوارا بیار دوستاتون پدیلید بکنین. کسانی که میخوان صحبت بکنن نه رقم تلفن ما در روی اکران هست. اگر نمیتوانی صحبت کرده یا که یگان ازر داره چرز استریم شما میتونه که طریق واتساپ بپیونده به ما فکر نظرهاتون رو بگین. تاجیکستان به پیش بیا. تاجیکستان به پیش بفرمو. خب تاجیکستان به پیش صدا تا میبراری یا که خب تاجیکستان به پیش نیست. گفتم که باور بکنه کو بگیم که طعنه همین کی شدیم طرفدار رحمانوف. شما بگیم که میگه یک ساعت چی میگه که لایک بمونه شما تنها 90 دونه لایک داره. برادر عزیز بگیم که در طعنه حکمتدارا گرفتار ما نکنی. کسانی که بگیم که طرفدار ما هسته خواهش میکنیم یگان مشکلی نیست برادر عزیز تا آخری برنامه را بسته. من گفتم که من خداحافظی میکنم. لایکاتون رو بگیره. لایک همینه که سبب زیاد شدن بینندگان میگرده. خلاص شما لایکاتون رو بگذاره. وقتی که آخری برنامه میشه میگم برادر عزیز دستاتون در نکنه. کسانی که لایک مونده میتونه که لایکاتون رو بگیره. یگان مشکلی نیست. خب اینجا در کامنت ها مثال می نویسن بله برادر عزیز واقعا هم وقتی عمل است باید مردم بیدار بشود. غیر این صورت باور بکنید ما این همین سال میتونیم یگان کار کرده. غیر این باور بکنید که چند سال دیگر که وقتی یانباش میکنه با من سلامتون میتیم مردم. و همین خاطر ما این همین سال میتونیم یگان کار کرده.
به همین خاطر باید بیای شما قطعی ما باشه. خب تی برادر سردار ای بی همو الکتریکه و فکرم خدت نجات تاجیکستان درمد بگیم که یک برادر دیگه بگیم که اکان مشکلی نبود اینا کال. سلام علیکم. و علیکم السلام. عبدالخلیل وصیف، امیدوارم خوب و سلامت هستی برادر. بله آوازم هسته آوازم؟ بله بله صدا خوبه. اوه موضوع چیه موضوع؟ آیدی موضوع گفتن فکر اندشوی خودمون رو بیان کنیم. چه خیلی حکمت میخواهی شما؟ همین حکومت چه خیلی مردم میخواه مردمی ده همین دز نباشه ده. ما همین دز نه میگیم مردم حاجی چند نفرهایی که طرفدارای حکومت میگن که شما بگیم که دموکراسی اروپا میخواهی، در دموکراسی اروپا اینجا بگیم که LGBT یا که همون بیرق سبزکو اجازت هست، اینا میتونن که بگیم که مرد بگیره، زنک بگیره بگردن، یگان مشکلی ندارن، یا که اینا میتونن که سگ پیشک بگیرن بگیم نکاح بکنن زکس بکنن بگردن، یگان مشکلی ندارن اینا. من خط اینو آج میگم که همین شما که سوال همینه که همین مردم همین تری میخواه، پروست یک جامعه که 90 چند درصدش مسلمان است بگیم که این چیز دما درست نیست. ما بگیم یک حکومت میخواهیم که مردمی باشه، همه حق داشته باشه. در تاجیکستان نه تنها بگیم که مسلمان ها زندگی میکنن، تاجیکستان به خدا هم زندگی میکنن، باید که اونها هم حق و حقوقشون پایمال نشود. نگاه برادر ده همین چیه ده دین همه در دین آزاده، هر کس میتونه که کدام دینی که باشه آزاده. در مثلا گویم در دین گویم حاضی همین حکومت که در همین تاجیکستان هسته، این حکومتی خود دزد، آدم کش، ظلم کن، تمامی چیز را گویم، همه LGBT و تمامی همین چیزا را گویم که حاضی همین حکومت حضیره ده هسته. نه نگو حقیقتا هسته. همشون که پول داداشون چی کاری فورا میکنن شونا ایسی تو میتین اوسو تو میتین. ما وقتی دز میگیم حکومت همین حکومت حضیره را همین که حاضی امام علی رحمانوف وقتی که دز میگیم شه ما همین را با دلیل میگیم. همین دور نمیریم، یک چند قپش همین اسمت الله عبدالله زاده را همین روبری فرودگاه دوشنبه را قپیده بودن، میدونی ها برادر خودت؟ بله 500 میلیون سومونی کتی دیزیدگی، 500 میلیون. اینا نگاه که 500 میلیون سومونی را دیزیدگی یک کس که ببرو گپ زنه او را ما میشناختیم، اون نسم دلی دوست بود، خوب میکرد میدوزید، همین کل یافتی باید بکنی، همین نسم دلی و رهبر دولت دوزه بایم دزدی میکنه، بایم میفوره کاتگوری کنه. این همین در همین گرمانیا ممکن 3-4 در همین خیلی در پیش هم برلین در پیش هم سفارت ممکن خونه داشته باشه. این حقیقتا واقعا نه که برو مردم در گپ زنه. او 500 میلیون هم میدونی چند کا مردم دا میشید، چند کا باغچه کودکا باید میساختن، چند کا مکتبا میساختن در دهو، نه چند کا مثال اسکوری پومش میخریدن میدادن. کو یک کس برو گپ زنه کنی او قدر سوم. باید دزدی دیگه شموندگی هم زین الله شریف زاده که اونمو باید تا دیگه اورام هم خیلی میدزه، اورام میدزه. اینجا یک گپ، اینجا همین مردمی همین 75% قشرق که ترسونچکه خفه نشده برادر. همین مرند همون بجا کوش، همین ختم کوش ترسونچک انم قگب. این مردم چی میخواه؟ مردم هیچ چیکو کده نمیتونه، یگان کار کدام اونا میتونه. او دادستی وای سلاح های، دادستی وای پول های، دادستی وای تمامی چیز ارمی همه چی دوره وای امام علی. ما و تو چیکار کدام میتونه؟ 4 تا بیچاره مردم چیکار کدام میتونه؟ بله این همه بفهم اختون برادرو. اینجا همه یه راه های تاجیکستان دوره، من نمیگم سیاست شناسای خوب دوره، بهترین کادرای خوب دوره که ما میتونیم که بعد از مثال رحمانوف استعفا نمیتیه. او یا آدم کشه هم خیلی پولنی خود ده. من همی یک وقت تماشا میکنم گپاشون هم میبینم ای بوار که بابشه همین مردم دکو توغری نمیگیره ده همین چیزو.
اون مردم ترسیدگی بیچاره ایس میزننش روسیه روی میکنن او روسیه میزننشون ایس روی میکننشون دیگه بیچاره دامون باین موندگی مردم تاجیکستان ای چهار تا همین سویت فانتانا نشون میتین 4 تا دوما نشون میتین تاجیکستان پاریس تاجیکستان پاریدستیم ایس پاریدستیم اوس پاریدستیم یگان نامش دروغه همین یک خیلیش که والله قسم که تو حاضر کن نونی خوردن ندارن نونی خوردن ندارن اینم فهمیگوی باور که کو بعد طرفدارای حکومت میبرن همه صدای مردم سر در تاجیکستان یگان گپ برادرای عزیز همین مردم واقعا مردم ما شرایطشون سسته اس واقعا نه قد مرتبه گپ زن ما همین لبوی چیز ای شرایط وابسته همین شرایط انسان درست باشه عقلش هم خوش رو کار میکنن بگیم که سیاستمداراش هم خوب کار میکنن مهاجرش هم خوب کار میکنن اگر شکمشون سیر باشن ما داشت معلمه و نمیدونم دیرکتر هممون گیشنن باور بکنید این وقتی که آدم فقط در فکر شکم شاید در فکر یک بردن اون یکی چه فرزندان بخورانم او بگیم تعلیم درست داده نمیتونه بگیم طلبه ها را عبدالخلیل سر باشه وقتی که معلمه سر باشه وقتی که معلمه زیاد که نگیره طلبه وقتی که عادلانه کار میکنن باور بکنید نفرهای درست اینو به وایه میرسونن غیر این صورت رحمانوف بگیم که یک آدمی قشاق یا آدمی گدا بود اومد یکی از میلیاردرها پروستا بیشتر شما فکر بکنید که یک آدمی که هیچی نداشته یکی اومد سری قدرت در 30 سال این همیقه داراییاش بیای معاش رحمانوف حساب بکنیم که رحمانوف چند قرض خود داره چند معاش میگیره میرسه نمیرسه این قسم ایگیجا اومد یک بار بیای مردم پروستا انالیز بکنید پروستا با پش بزن چای کاوت پشت بون همین یک بار فکر بکنید که همین آدمی که هیچی نداشت تا موزه لایخلی اومد سری قدرت چخه این آدم یک بگن داشتاش 20 میلیارد دلار زیاد داره عبدالخلیل برادر او دزده او با جنگ گرفتگه اون واقعا او بسواد اوخی اون هم بسوادیش که ارمیا کرد نمیاک گدیت یگون 2000-3000 هستند او شخصانی که میبره پشتی همو را میگیرن او یک چوپلوسی کنلسن خفه نشون اونا چون گناهگارند در غوطیدگی اند در گناه اونم تورمشک پورمشک دز پوزی که در همون سخوات کارون میگردن اونم موان او را از استاوید میکنن که ببروی پیشوای ملت پیش کنوش بلیسه میگه اونم مو میبرن انا موی تریم مو او تریم اونم مو دسه تا دیگهش بود که یا تا اسفندیار باید دسه تا دیگهش بود اونو همش یک کنلس خستاغون ای کوم خستاغون میخره رحمان و ففر میتیه با چند کسی دیگه میخره و اخیران همون خستاغون میمونن و ده همون میپرتن و اسفندیار میخره اینم قگپ این جایی همی این حکومت مردم چه خیلی حکومت میخواه مثلا حکومتی که من میخوام در آینده من چه خیلی حکومت باید ببینم در آینده حکومت آزاد مردمی جای رفتی یکم خیلی تغبوزی و جورابوزی نیست همش خوی دوی آلمان میگه که همین آلمان که اسلام تونه که همین اسلام در همین آلمان ما بسیار وقت میبینیم در همین آلمان آدمای آلمانیو ولی که نگاه که ترمین تغبوزی نداره لبای جمعه رای مثلا دولتاشون که هم خیلی لبای کارخانه ها میره که تو کی نیستی فرق نداره همو آدمو باید همجا زنگ زنن ترمین گیرن در دکترخانه شون در کارخانه هاشون در همه جا ایجا که همه دولت های همه خارجی را من ببینم که یخی وقت تماشا میکنم قدر آدم که یک نمود قدردانی میکنن آدم را که نوابسته ای ملت خیچون تمام ملت ها را تمام شرایط ها را دادگیشون تمام فرزندان دیگه ملت ها را میخوانن میپشونن پولشون میتیه همه چیزشون میتیه من دیده برو مردم گوش کردگین هم دیدگین بچه خدم همه چیز را ده همه چیز را امامعلی رحمانوف 10 میلیون تاجیک که حتی که یک تین داده نمیتونه این دور نمیگیریم قربالو همه قربالا گرد وانش بیزنس کردگین نه نگن این مردم این لوگوی تام چوپلوس که همین داورا گاب زنه بگو این قربالا برا بگو همو پست بگو بگیره بگو جا مردم بدرن ماشینشون کردی برا من بگو کسلی دورن نه بیزنس کردگین 4 تا پست موندگینش تمام اونجا گابزن داره رستوران چون اونجا فقط بیزنسه
او یا چوپلوس برو و پیش همو کرابولو بگو که همین شلاگباوناتون بگیری ایجا مردم وقتی با کسلی شمه بیاره دموبانی راه میمونه برو تو دو نه باید با 50 سومون دیگه چه اوس با موتورسیکل رنگی بنگلادش کداگه همین ایندیا را میخندن کو ای ایندیا ما اگون فرقیت نداریم موتورسیکل کدی آدم کسلی را با توجه تو 50 سومون باید برن این هم خگاپه این همش عیب و بازه که همین روبر دولت هم دزده او طرفش هم دزد میشوه کومارا از یک توجیک بگوید که بگوید که فرزندی ما آینده در ژورنالیست میشوه خود دمی دبنا همه خوب میدونه که همین ژورنالیست‌ها را چخه بردن زندان کردن یک بیچاره و قشاق بودن بله یک بیچاره ژورنالیستای ما را میدیدی اومدن درد ملت گفتن اومدن رفتن مغازه همو را هم نرخ را نشون دادن اومدن برای مردم یک کمتر منفعت مردم دگون قدردانی کردن قدراشون بردارن گفتن که بردن زندانیشون کردن 15 سالی 12 سالی دادنشون اینه برای مردم یا چه گپ زنه ای توجیک دیگه ژورنالیست نمیبرویا اگر ژورنالیست هم برویا همه اولاد خودی هم رحمانوف میبرویا ای توجیک دیگه یگون خیلی بیزنسمن خیلی بیو نمیبرویا خیلی گویی که یگون پالیتیکو یگون سیاستشناس دیگه نمیبرویا اگر همین خرفتن گیره در آینده نکی هستن کادرهای خوب هستن من نمیگم که بعدی رحمانوف رفتن تاجیکستان به پرزیدنت نمونه هر یک تا بسواد هر یک تا گارنیه که میاد در قدرت میشینه بعد نخی قانونای خوب میمونه بله برادر عزیز یک جهان تشکر مال عبدالواسه الله نگهبانتون باشه برای همین هر که چوپلوس نگاه نکنه گوش نکنه اونا همش یک دزدن خیلی اورگردن نمورا میگن ببروی شما گپ زنید تمام اونم برویم با گپ میزنن تمام قکور ای مردم بیدار کردن در کار ها از مردم مثال ای رحمانوف نامرده میفهمی عبدالواسه سرازه همین باتالیونش دیویزیاش روی میکنه همین کساگا ببروی گپ زنه خونهشون روی میکنن در راه سر میکنه اولاد خونه و پونکانی و در دروازه خونه تون میکنه میگیره گشنه ده گشنه اینم که 4 گشنه دیگه روی میکنه برام میگه ظلم که میگه تو مادر کمپیر اینم که همه تونه گل کردن همین میگن که LGBT هم در تاجیکستان LGBT آخرون سخن نبگم یک چند روز پیش در همین شبکه‌های اجتماعی از زنک برو وردن که جادوگر بوده چی بوده همون خط همون جنایتکار قپیدی جادوگره بر زندانش که تمام دلیلات هست شرط نیست که تو ببروری او را پورنوشه همو باش هم قطعین کدوم بچه چیکاری کرده وقتی همو باش همون را در تمام دنیا نشون تی تو این ملت پسکنی خودت نیست اینم یک کس ما همین ملت پسکنی پزور ملت نگاه کده اینا خیلی کارها را ویدیو دارن چه او کامera خونه او زنگ رفته میرم میگم نه عبدالواسه به همین جاشه ما گپ زنم همین جاشه عبدالواسه نگاه کده برادر پوسکای همو کده باید رود جنایتش در جنایت خودش صادر کردگی مثال ای باید تاینه همو حکومت باشه اگه کسان اومد دعوا کنه که همین را برای چیزی نه نوماش اینا کامراش مثلا اینا ویدیو نواروش همین جیوای کردگ جنایت کردگی مثلا دیگه شرط نیست که یک کامپیوتر برورشون در تمام دولت همین برور با کارهای داخلی قپیده اینا شرمندگی به خدا اون نویره داره بعد و او 70 ساله میمونه او ویدیو ده همه جا پخش شده اون نویره داره بچه داره او یگون نویره دار فرفا اینا شرمنده کردن ملت اینا یکم جو میگیرن میفهمی در جای اول میتن در جای اول شرمند همین یک کساز هم چوپلوس برو بگه همین کار خوب کردن همین چیزا بچه شما این قدر دزدی کرده که 500 میلیون جو با جو دزدیده اونمو سمو را برای دیکلاراسیا کنن همین زین الله زاده برای همون شرافیدین همون زاده نو موندگیش راهبر فرودگاه یک دیکلاراسیا کنه پیش مردم دا نشون تیا برای دزد بیچاره یک کمبغل همه قپن تمام اولاد شرمنده میکنن و با تا عمر دیگره اولاد شرمنده میمونه همین کاری خوب کردگیه این خودش هم پورنو ادام تاجیکستان 24 ساعت LGBT ادام تاجیکستان کی میگن استای 4 غریب همین 4 تا چوپلوس میبره گاب میزنه کو بگو همین کارای کداگشون با قانون توغری میگیره که شرمنده کردن در ملت یکم جو میگیرن و توی قرهمان زوری کو برو قطعا مبارزان هم بچه مبارز کتی وخو قچون کو بحث که اینا کمانده شو کو رحمانو ای مرده که کمانده شو برو قطعا مبارزو کو یا بحث کنه کو ببینیم کی میبره دا بحث نداره یگون پلان نداره یگون چی فقط گپ دا آدم کشی هم فقط آدم کشی کده میتونه
фреб кардан метавона ами мардуме ки тарсончака истифода карданаш осон ай. Мефаҳмӣ Абдуқадир? Осон ай мардум ами тарсидагӣ ай дига ами як курку ҳаму дар Россия қадар тоҷика мезананд. Ку як худиш ба даҳани худиш ку ай пишти 2-4 тоҷик ма гап намезанам дар ҳами Россия мо дар Москва эмӯзи нами ҳоли ам шатазанӣ ай намо. Ку буро як кас гап зана ҳечи беқадр як роҳбари давлати дига бошад чӣ коро намекунад барое ки як мӯи сари ҳамун шаҳрвандиш нареза. Инами ай тамом инам қагаб Абдулвоси инами ку ду чопурусора бгу бисёрам порно да дуруни ҳамун ватантон шидест ҳар рӯз ҳамун дар ҳадиақал ҳамуора шумо гап зане ба худо кадом мусафеда меқапанд занакам меқапанд ҳамунҷа кор ҳам хеле мебурора корҳои дохилии инамиёра қапед ту як ҷинояткора биқап ту унам Сомони Эмомалия биқап ту Исмоили Сомония қафоша ту унам дуздои хитона биқапе нишонти не ям бечора камбағал ҳаме қапан нишон метиҳанд чишпӯшонӣ мекунанд мардума ки намо хеле ҷодугара қапидем хай ҷодугар ҷодугӣ кардай ҷиноят кардай чиста круги хитон шаҳрдеста тамоми давлат да нишонти бечораи занакора бете я шармандагӣ ба худои ҳаззор шудаги ма ба худо. Ташаккури зиёд бародари азиз. Инҷа як нафар дар комент бобоҷон буд ки буд хеле гуфт якм курш кардам я ду бор насиҳатш кардем нафаҳмид афара ба ҷаҳаннам. Чӣ мега бубурор шохи мо иҷа қатиш гап занем ман бачаҳои Москваем бубурор мо қатиш ку гап занем чӣ мегам бобоҷои қамарда ки бубуро гап занохи ку бугу а бачаи мардума хунша так карди бародари азиз ки иҷа бироя қатӣ мо суҳбат бикунам. Дига бародари азиз як чиз дуруст қайд карди ки ино метавонанд як занака як миллора як намедонам миллор не ва я милло ҳам гуфтан гунаҳгор мешавадам ва ё бале мо мардуми қабодиён фолбина қишноч мегем. касе боша набоша Абдулвосе ҷиноят кард ҷинояткор бояд махфӣ монад калочи ҷиноят кард як кас биёяд гӯяд ки чаро ту иро ҷиноят кардӣ барои чиро бурди зиндон кардӣ ина далилош гӯя масалан суд да ина далилош инами кора кардага ҷиноят кардага аммо ту мегирӣ ҳамун кампиру кадоми боша ҳам бо занака охир вақт нишон додастиям мебурорӣ дар тамом бо ҳамун ҷои вайша ҳамун зино мекардагиша нишон метӣ ӯ фарзанд ӯ набера дора ӯ чабера дор фардо рӯзи вай дига на фарзандиш ютубаи тамоми мемонад тамоми жизн дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ зани тоҷик гуфта нишон фолбинои тоҷик гуфта бодаш тарҷумон карда партофтестиам ба урусӣ бо ҳамҷа корҳои дохилӣ изо накаше ба худо шумо кор надоред дига 4 та кампирам хеле мекунед мебаре нишон метиҳед дар ҳама ҷо шумо буре дуздои хитонам қапе шумо қафои намо наберои Раҳмонов хеш таборои Раҳмонов шаве ина хеле 500 миллионора медизанд бурор ҳаму яташ бубура қати мо баҳс кунам мо қати ҳами муҳоҷирои қақатишон гап занем ҳадиақал мо мефурамон я дарди дилмона бугӯем я далил қати мо гап мезанем беасос гап намезанем ку охи буро я ташакку қати мо гап зана ку оли инами ака омад ноҳуми май баъд чи омад чиста барои ҳами семейкаи худиш омадагиаю ҳамун проблемаҳои худша ҳал кардан худша ширин кардан ӯ ягон муҳоҷир поҷир ҳамара задагиаю ӯ чиста проблемаҳои худша ҳал мекунад о муҳоҷирои бечора ҳамун кадомиш ҳаста худиш худша корша ҳал кардаеста кадомиш худиш худша ҳами брат гуфта ҳами ба сархам кардаги коромона ҳал кардаистен дар Москва атои хеле бугӯӣ ку шатазания мебинӣ дурӯғаи Раҳмонов ҳами чиста ва ҳами мафия худша кардагия клани худаш. Бале бародари азиз дар студио ҳам нафарҳо зиёданд уже хоҳиш мекунем бародари азиз ки бетараф набоше дастгирӣ бикунед мора 520-530 нафар тамошо дора хоҳиш мекунем бародари азиз 200 дона лайк дар пеши 500 нафар чия бародари азиз 200 дона лайк зиёд нагзоре дар вақти барнома шумо да муваффақият бародар муваффақият шумо да бародар ҳами хел рафтан гире хуб меша ҳозир ҳами дунёра бовар кунед ҳами Трамп ҳам як девонака нигоҳ ку як хеле сарвайрона неки нигоҳ ку миллиардера гап да саводу гап доногию да бесаводӣ нест гап да ҳами роҳбарӣ кардани ҳамун миллата мефаҳмӣ
мефаҳме бародаро ҳама ҳамин тоҷикистон бояд бифаҳма саводдор ки боша ҳамон 4 та саводдоре ки ҳозир дар гирди ванаи раҳмонов аст саводдорша барои зарари миллат истифода кардаистад модаи хеле саводдор дар кор нестад бародаро мефаҳме ӯ саводдоре ки ҳозир ман ҳамин кабирирам боша кадоми боша ҳамусенам боша кадоми боша агар барои зарари миллат саводи хелча истифода барад даруш мебуред гап мезанед аммо ҳозир и бародаро ина мебинем ҳамин муборизора ман ин шаҳри ҳам Москва тамошо мекунем тона бовар кунед мебинем инамиё фақат шаб рӯз мардум мегӯяд мехезан хованд мехезан мардум мегӯяд хов меранд мардум мегӯяд значит ино бародар значит ино хеле уже мардум гуфтаги одам ку ҳар рӯз хова хеза хов рава мардум га бидоне ки ино значит я чӣ мехоҳанд барои мардум кардан наира миллат мегӯянд ёра роҳбар мегӯянд ҳамин мисол абдувосех худу доғи ҳар рӯз барнома мекунӣ барнома туда дар кор нест ту дар давлати як Германия давлати бой беги метонисти ки бирай дарс парс хонӣ метонӣ ки пишти аусбилдинг беҳтарин шави бирай тамом тура додагиан ҳамачта 100% яки мардум намефаҳмам мефаҳмӣ ман ҳамин Москва тенҷим бача пакча ман мегардам неки аммо ман ҳамин шустругӣ карда қафои кору боромем яки миллат ҳама бинем хеле бечора кашоқу машоқ борам хеле коро мекунанд бахто бо да ҳаққи миллатам хеле зулм мекунанд бахто аламод мекунанд ки фарду рӯзи қиёмат бо фарзанд дорем ай фарзандамон бо чӣ мебинем барои ҳамин Аллоҳ нигаҳбонтон боша муваффақият барои шумо бародаро дастгирӣ кунед бародарора ҳамин муборизора иншоаллоҳ ҳамаш хуб аст хоб бародар азиз ташаккури зиёд хоб та ягон карт боша ягон чоплус боша ки ба мебурем моро пайваст мекунем мо ҳамин ҷай намебурем тамом ҷа бесте иншаллоҳ мардума қабул кунем ку кияй бас агар чоплус боша қабул ту мекунем хоб и муҷоҳид камерата мекишти али салом алейкум ва алейкум салом бародар ҷони ман созе шумо саломати хуб авло тинч ташаккур чо кардем шумо чӣ ҳол доред ҳама хуб ҳама тинч иншоаллоҳ ки умедворем ки сеҳат саломат иншоаллоҳ бармегардем ҳамаи чи ҳавзе қариб омаисаст мардум иншоаллоҳ ҳамин лайка бигзорам ӯ хеле хуб мешавад бале аки ман чӣ гуфтанем мақсад иншоаллоҳ ҳар рӯз ховме ки мехезем дар сар ҳар хел фикр меояд ягум ҳамин бирам озтагамина раскара бухарму вес ҳамин сурат дар гиҷои сурати ҳамин президента ҳамин ҳамаш ҳамин крес кунум мебуд ки алло алон ман хом мерасидам ватанда хоб бародари азиз чанд нафари дигарам ҳаст агар чизе гуфтанӣ каме тезтар барое ки студио нафарҳо зиёданд мехоҳанд ки фикри назарҳошона бигӯянд хоҳиш мекунем ки каме тезтар суҳбат бикунем ки дигарорам бигем студио пури бигем одам шудааст 10 нафар олан пур аст акай азалӣ беташвиш иншоаллоҳ таваккали ҳамамон ба аллоҳ дуомона мустаҷоб гардон аллоҳу акбар салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ салому алайкум хоб бародарони гиромӣ хоб муҷоҳид баъд ҳамиқа мерем салому алайкум ака абдухалил ва алайкум ассалом умедворам хубу назӣ бародар алҳамдулиллоҳ хубем аллоҳи меҳрабон хубу наз бошед чӣ гуфтанем дар боби раҳмонов ин раҳмонов қатъи ҳама ҳаммаслаконаш ба ҳама муайяне ки ино як гурӯҳе ҳастанд ки аями зиндониёи мардуме ки ба ҳар баҳонаи маҳбас дар дохили маҳбас кардагиашона ай ҳамин лиҳоз нигоҳ карда мо мефаҳмем ки и чӣ ҳукумате чӣ ҳукуматдорие яъне ки мардума ай ҳама бори якумш бесавод кардан баъдиямаш ки мардум ки бесавод кишид байнам хеле ҳар ҳукмо дастарош бор мекунию дорони зиндон да телаш мекунӣ ман худшон ки бесаводи инами айку пушта хамидагӣ
تیوخوا پارتوفتگیان اومدگیان دیگه گفتی گپو که من میخوام که یک مردم بسواد درباره اینو قامت روز کنه. از این روز یا میتونن که خیلی سببا قطعی مردم سواری کنن یا میدونن که یا چون یک گروه اوباش هستن عبدالخلیل برادر که همون چه ریتم قطعی که خودش آمادگی ایکو فقط همون ریتم قطعی یا را یعنی ما میکنی دیگه یکم روح ندارن اینو میدونی اکا. بله همون ریتم که همون آمادگی همون ریتم قطعی اینا یعنی ما میکنی اینا یکم انسانیت نیستن که سخن بفهمن یا اینکه سخن آرامیش بفهمن یکم تحلیلی سخن داشته باشن یا اینکه یکم عموما تصورات انسانیت در قلب و وجود این شخصیت ها نیست. اینو میگم که یک گروه اوباشی هستن که همین قتل کشتار زندانی هم به همین خیلی مقصد مردم ترساندگی انده بله برادر عزیز پرتافت. خب نگاه بکنید که برادر عزیز برادر خوب قید کرد که یک نفر اینو پیدا میکنن مثال ما قشنوچ میگیم فال بینه ملا نگه خیلی انسان ها ملا نخو ملا فال ببینه باور کنه او روی ملا را نبره ملا فال نمیبینن ملا میخوند و یا خرانه تا خلاص توکلت به خدا احساس میشه احساس نمیشه تمام همون خطی میره. خیلی نیست که تا علنه و بلانه اونو بگیم که بخشون دلیل ها دارن که آوات چپنه میگردونن نمیدونم ایزان جداد بینن دیل تا برگون دخته گرم میکنن یا که راه تا بسته میکنن خیلی که کارا اونو میتونن. اونو ملا نیستن اونو قشنوچن اونو فال بینن پیش اونها رفتن 40 روز نماز درست نمیشه. ما هم میدونیم که ما پیش اون خیلی انسان ها نمیریم. خب من چی گفتنیم برای حکمت ما را نگاه که برای هم خیلی زن ها برای هم خیلی مرد هایی که بگیم که به نام ملا هم خیلی کارها میکنن اگه جای سکرتنی کامera پیدا میشه اگه جای نوارها پیدا میشن ما چند قشید گفتیم طلب کردیم حکومت تاجیکستان که این خبرادرای ما که در زندان کشته شدن یکم بار نه چند بار شد بگیم در خوجند در دوشنبه در بگیم که وحدت در همه جا کشته شدن برادرای زندانی بگناه در زندان کامera است در کوچه ها کامera است در همه جا است. سبب در چیه که شما نمیبروره نشان بده که این مردم واقعا هم بگیم عمل تروریستی کردنی بودن شما قپیده به گفت خودتون به ضررشون گردونده. برای چی مردم در نمیبروره در بگیم که پرویز تیوی و نمیدونم حادثه تیوی و در فلانی تیوی و دیگه نمیبروین او چیزها شما نمیبروره همین چیزها را وقتی که این مردم گناهگاره بروی شما در کذب بکنه همین آدم خیانت کرده شده همین مردم جامعه را بگیم که در شورش در اغوا می اندازه شما داره بگیم که به ضررش میگردونه. شما حقی اگر یگان زندانی میخیزه یک کس میکشه نمیدونم автомат چه میگیره میرود پاسبان میزنه میبره بیرون میگریزه میره در بیرون بو میره اون کسی دیگه اون کار میکنه شما حق داره که اون انسان به ضرر بگردونه. یگان مشکلی نیست نه که همه چیز باید دلیلش باشه باید فکتش باشه باید همون نوارهایی که چخله که نمی قشنوچ ها را میقپه باید همون نوارهایی که در زندان هستن همونا شما برای آشکارها و ملت نشان بدید. شما را نامردیتون همون چند معلوم شدگی بود که همین علی بیدکی شما چه کردگی بوده. شما گرنی نامردی شما آدم قپیده زنده چه دشنامش میکنن ریشاش هم میچینن لبوی گپ هم میگنش بعد چند قبل میگن که در بگیم که یه جا رفتیم ایستاد نشید کراچی به ضررش گردونده. این نوار اگه یک جو پیدا شید این نوار اگه جو پیدا شید چه شما آدم زنده میخوابیده اگر تروریست بود علی بده شما در از این قانون نبوده 30 سالش ترمش میکرده پاژیز نش میداده برای چی شما آدم کشته؟ در این سوال کی جواب میده؟ یگان انسان یگان کس حق نداره که بکشه. خداوند جا نداده خداوند بگیرش.
جنایت کردی میره زندان خلاص، یگان چیز دیگر نیست. شما یک شکنجه میکنه یک انسان ها را، یک مردمی که شما در بدخشان بگناه کشته. ای کدام مینوس های رحمانوف بگیم که صحبت بکنیم که بگیم که همین غضب همین مردم بشوده؟ کدام مینوس بگیم برادر عزیز؟ در لبای نمودی ناموس رسیدگی های لبای کار رها داره میبینه رحمانوف برای همین ملت تاجیکی. من نمیدونم این ای کجا اومدگی های. باور بکنی اگر آدم حرمی باشه کو حرمی ای کو میدونی اگر اون کس لیوک میروان کو اگر همو خیلکی هم میبود کو رحمانوف باید این خیلی نمیکرد. نمیدونم چه خیلی انسان باید باشه که رنگ رحمانوف باشه. نمیدونم این پد چه خیلی انسانه. یگان کار نتونست کرده در 30 و چند سالی که در سر قدرت است، نتوانست که بگیم که یک مشکلی مردم حل بکنه. امروز داره ما صدا بلند میکنیم، برنامه میکنیم برادر عزیز بیا یک کار بکنیم. همه قوای زیادترین ما در روسیه است. رحمانوف فیروز در روسیه است. شما لااقل نمیتونش با تخم زده با پتینکه زده برای قطعش صحبت بکنه، بگه که پیشوای ملتی نمیدونم جناب عالی چمپیونی هفت کراته دنیایی نمیدونم ما میخواهیم که این مشکلی ما را تو ببینی. آخه که تو چه میگی که ما با پوتین بگیم که رفیق بهترینیم، تو با پوتین رفیق بهترینی نه که ما جا عذاب کشیده است. این سوال ها برای رحمانوف بکنی. شما حق داره. برای چی شما خاموشه؟ همه همین دوادای مخالفین مبارزین آدمای وطن دوست میخواهند که شما لااقل در تاجیکستان جای کار نیست در روسیه یک زندگی خوب داشته باشه. شما تحقیر نشه، شما دشنام نشه، شما دپورت نشه تک پرسته. خب آهن میخریم. خب برادران گرامی قدر ما را 600 نفر تماشا داره. خواهش میکنیم برادرای عزیز به طرف نباشه، آبونه بشین در برنامه ما، لایکاتون بگذاره، نوارا به یار و دوستاتون بفرسته. کسانی که میخوان با ما بپیوندن رقمای تلفنی ما در بگوش اشتراکه هست، رقمای واتساپ هست. شما میتونید که با ما در تماس برای انشالله سر یک مسئله میایم هر چیز تر رحمانوف یک طرفه میکنیم. خب آهن میخریم. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب کنید. تشکر. کار باشه از ما خوب است. شما هستم. برادر عزیز صدات قطع وصل میشه. اگر بگیم که یک جای خوب مناسب در این صحبت میکردی خوب میشه. VPN akıştım nemiyorum da VPN akışını çıkarmışlar. VPN akıştan çıkarsa VPN. برادر عزیز من یا که من ترا نمیفهمم یا که خیلی است که صدا خوبه هم نیست. در جای مناسب دمه ایستادی یک دقیقه صحبت میکردی. Ya ben sadığım akıra VPN akıştım ama çerezkili VPN oldu akıştım ama نمیدونم آخه چی باید کار کرد بزیر باشم باید که شاد باشم نمیدونم چی باید کرد. بله بفرمو چیکار کنیم؟ چه خیل بکنیم که خودت یک پیشنهاد که یک مهاجر همی بگیم که یک پیشنهاد مهاجر بفرمو چیکار باید بکنیم که رحمانوف یک طرفه بکنیم؟ باید چیکار کنیم؟ باید که چپا کنم دیگه روی روش نیست. کارماز بله صدات هست بفرما برادر عزیز. کمی بفکرم که در جای هستی که صدای بالقه اومده شده. نه صدای بالقه نیم مشغوله مست من تمام خیلی کام دارم نیست کام دارم انشاءالله که میشوه.
که الماز سلامت باشه زنده باشه خداوند اسمانی تبکر کنه انشاءالله پیروزی حرکت های پیش خداوند آموده رو صبر بده انشاءالله پدر مادر انشاءالله صبر بکنه بله کار باشه سلام علیکم خدا نگهبان. خب برادران گرامی قدر، ما را بگیم که تا 600 نفر تماشا دارم. خواهش میکنیم برادران عزیز بی‌طرف نباشه، آبونه شدن در برنامه ما فراموش نکنید، لایکاتون رو بگذارید. وقتی که آبونه میشین برادران عزیز، همون زوانوک حتما شما بجقین که وقتی که ما برنامه بگیم که پلان میکنیم که ما برنامه میکنیم فلان روز، برای شما اویدیملنی میاد که بگیم که برنامه درخش حق که در درخشان تیوی یگان نویگری است. و همین خاطر شما همون وقتی که آبونه میشین در برنامه بگیم که کلکال چکشان بجقی که بگیم که شما اویدیملنی بیاد به شما را. خب برادران عزیز به نباشه، گفتم که نویسه فکر نظرهاتون در زیر نوار، بیاید در استودیو صحبت بکنید. کدام نفرات که عذر داره نمیدونم جاتون مناسب نیست، میتونه که رقمای واتساپ ما در روی اکران است، میتونه که طریق واتساپ زنگ بزنه، انشالله که صحبت میکنیم. خب اینجا یک کس نوشته است که عمر که بیزار کردی قطعی همین لایک گفتینه که 10 سال شد یک گپا خیلی لایک مونیم. برادر عزیز نگاه بکنید، ممکن که همین شما در اونجا بشینه صحبت نکنه با ما نه پیونده دلی نو 10 سال باشه، با یک 100 سال دیگر هم میگذره که بعد ما حکومت چپا بکنیم. باور بکنیم ما با تنهایی نمیتونیم یگان نفر با تنهایی برای یگان حکومت بکنه. وقتی که مردم قطعیت نباشه تو هیچ کی. و همین خاطر باید 10 سال شده مردم میگن که بیای با ما بپیونده، بیای سر یه مسئله بیاییم. شما ازنچین در همین 10 سال نامده نپیوسته، شما بیا بپیوند با مخالفین، بعد تماشا بکی که کو یگان کار شیده ساده یا که نه. پروست پشت اکران میسته مثال هر چیز بنویسه اوقا خوب نیست ایده. همین خاطر مردک شدن در کار چیزی میخواهی بگه طرفدار حکومت یگان مشکلی نداره، بیا فکر نظر تا بگو آزادی. لیکن متاسفانه شما میترسه که بروی بگم با یک مخالف با 10 تاش نه، با یک مخالف شما صحبت بکنی. برای چی؟ برای که رفتار شما بیاد اینجا صحبت بکنه شما را مشکلی بشود در داخل. ولی زیاد نفرها هستن که چاپلوسا را هیچی نمیگن. چاپلوسا را هم گفتگی هستن که باور بکنی با چاپلوسا زیادتر در خطرن. باور بکنی آدمی که در روسیه نمیدونم در ترکیه در قزاقستان در دیگر منطقه ها هسته یا که در اروپا، باور بکنی اون نفرها خطی کشیده بیرون نمیبروین. ولی بگیم که چند تایشا فقط میفرمان که بروی در برنامه های مخالفین صحبت بکنه، اوناش بگیم که دو پوست دارن. شما نگاه بکنه که همون ریشدار را چه کردن، باختری را گرفتن بردن زندانش کردن. اگر باور که کو من میبدم بجای امی حکمت کو من اون نفر ترمانه میکردم. او قوای کمبودی حکمت گفت هر روز دیدی بگیم مخالفین این شما نتونسته یگان رسانه تیار کرده، شما نتونسته لااقل نمونده همون نفرهایی که میبرمدن تنقید میکردن مخالفین هوایی را اجازه میداده که لااقل هوایی بگن. اون نفرها بگیم که بردن زندان کردن، ولی وقت ساعتش میاد روز ساعتش میاد تماشا بکنین ایوب هم میبرن زندان میکنن. باور بکنین وقت ساعت داره میبرن زندانش میکنن.
من این چیزا مطمئنم که یعنی ایوب اکون هم هر روز میلیسه نمیدونم آزاده را نمیدونم چون چی میگه رستم برات میگه رحمانوف پیشوا میگه کو اینو در خیلی ایگاله برای رحمانوف که تو چی میگوی به همین خاطر بی‌طرف نباشه باور بکنید این حکومت این مردمی ما را کو همه خیلی جقیدگی که باور که کو یک کس کو همه خیلی پخ گفتن نمیتونه تا که ما همه خیلی بگیم که میستیم تا که همین ظلمو را ما در همین خدمون رها میبینیم و میستیم تا بکه ما صدا بلند نمیکنیم مردم میبرایم مینیزه 10 سال شما لایک میگه ای برادر عزیز فونکسیه همین یوتیوب همین چیزای اگر همین چیزا یوتیوب طلب نکنه به لایک همین بیننده های من زیاد شوند والله قسم اگر نمونه یگان مشکلی نیست پروست همین فونکسیه را داره همین چیز این گپ من یکم آدم نیستم که بگم که لایک بمونه هم بلاگرای تاجیکستان هم که لایک بمونه که بگم که همین نواری من زیاد ببیننش این با او خاطر نیست که نمیدونم من یگان سوم کار میکنم یا که یگان کار با 5000 بیننده من سوم کار میکنم یا با سراتون با قپه که گرمه یا خنک آدم ها 500,000 1 میلیون پادپیشک دارن بگیم که یوتیوب پولشون نداده شده یوتیوب مشکلی داره با روسیه بگیم مردم نمیتونن بدروین در برنامه ما تماشا بکنن ما را چند نفر از تاجیکستان تماشا میکنه یا که من خواهش میکنم این بیننده ها یا بار مردک بشین یا بار خواهش همین است که ما را 560-70 نفر تماشا داره فقط شما بنویسید که شما ای جای ای روسیه ای تاجیکستان ای نمیدونم قزاقستان ای اروپا یا بار همین کامنت نوشته بکنه که همین مرد همین بفهمن همین مردم که همین مردم ای جا زیاد میدروه باور بکنید ما را 580 نفر تماشا داره از روسیه نه برادر از روسیه بوده است نوشته شدن در کامنت نه معلومه میشه که از گجو مردم دوران ما تماشا میکنن ما استاتستیک را نگاه میکنم مردم از تاجیکستان بگیم که از ترکیه از قزاقستان از انگلیا از بگیم که این دولت‌های اروپایی تماشا میکنن یگان خیلی مشکلی نیست بچه تتارستان تتارستان باشه سن مسیز خب که مردم زیاد نوشته دارن که دارن از روسیه تماشا میکنن значит یگان مشکلی نیست در روسیه که مردم ما که پریکال میکنه هر جا هست بگیم که فقط همون روسیه تنها مینویسه کسی که از گجای هست همون جا را خواهش میکنیم بنویسه خب این برادران عزیز میگن که 580 نفر بگیم که 173 دونه لایک شده دستاتون در نکنه برادر عزیز بگذار لایکاتون لایک سببی زیاد شدن بینندگان میگرده خب اینجا یک برادر دیگه خیلی باز برادر عزیز یه بار دیگه قبول کنیم این بار که یک چاپلوس هم اومد که بگیم که صحبت بکنیم همه جا باشی بفرما برادر یکم ما جدت کرده استیم که کن یک چاپلوس بدروی یکون طرفداری خوب باشه یکون تماشا دارن از همین شتگی همشون همین تماشا دارن مردم هم کنی کی میبره گپ میزن تماشا دارن فیس به امو امنیت همش تماشا دارن اما یکون تاش طرفدار دوخ نمیکنه دور نمیریم همین قطعی بشار اسد چخیلی شید اخی این بشار اسد همین حکومت بشار اسد چخی چپاگردون شید اینه همون شخصانی که دایو دوری رنگی همون علی بدکه که ریشوش کشیده بودن همون خیلی یک نفری دو هم خیلی همون طرفداروی بشار اسد همون خدمتگاروش یک دو ملای دیگر هم خیلی که در ریشوش کندگی بودن در شبکه‌های اجتماعی برومد نه که اخیر در دقب خوردن کو اینه
ҳамин ки мешаи дунё чархофалака ҳам бадӣ кади бадӣ мека оли миояи ба сар ки ӯ ҳами Раҳмонов ва ҳами тарафдорош метарсанд ки фарду рӯзе ки ҳукумат иваз шид ман боварӣ дорам ки 20% Тоҷикистон дар ҷавобгарӣ бояд кашида шавад. Медони иққа мардуман ё зулм кардаган, иққа хона падара фарзандора бепадар кардагиянд, модарора бефарзанд кардагиянд, рӯи рост дар пеши мардум киштагиянд. Ё ҳамаш ҷинояткоранд. бале беасос бедалил як каса ту омада ҷиноят фарзандша мекишӣ мебари зиндон мекунӣ барои як гапи ҳақ гуфтагӣ. ҳозир ҳамин чанд нафаре ки нав афв шида буд бироварда буданд одаморо соф ҳамон дизди пизди хичона бироварданд. соф бо ҳамон одамои хичона бироварданд бо ҳамон шахсоне ки ҳамин ба дизию ба қалобгарию бо ҳамон чанд хонара ба ҳамон ҷиноятгории хичон карда буданд, ҳамон корои диздӣ пиздӣ карда буданд, ғорат карда буданд, ҳамаҳоро бироварданд. ку ягон журналист Симона бироварданд, ку нами Иззат Амона бироварданд, ку ягон сиёсатшиноса ҳамон зиндон озод карданд. охир бигире ку озод кунем ӯ мардакора, ӯ ҳам фарзанд дора. ха уже медонем ки ҳамин Раҳмонов ту зур буда, ту дигар зури ягон тоҷик да ту намерасад, ту дар дасту тамоми. Ха биги мардакора озод ку бибуранд бо фарзандои ӯрам падаршона бинанд. охи ӯ қашакишти сағира кади партофтишон ик дигароша ха мон як фарзандошон падар гӯянд бинанд падарошона, ҳатто фарзандошона бурдагӣ дар кадом мактаба мондагӣ ки ҳатто ҳақ надоранд ази падарошона бинанд биромада гап зананд. як номардӣ да як ман намедонам ин мардум чиро фикр мекунад ояндаша. ин акозинаи чумои дигаш Рустам Эмомалӣ унаму мебурая ба назяка бо президент шидани ака ҳақ воқеан ӯ президент меша бо ҳами киштор бо ҳами ди бои падараш ёд гирифтаги бо ис бои ҷавонои дигариша мекушад. тамом и ҳами калон соф калон палона ҳамара убрат кард гирдвана ҳама ҳами пирмир шкам пкам дорора ҳамара янима кадестай ҳами гиргои пешина будагиан ку қадхири шикор мекард ҳамара янима кадаган ӯ гиргои пешина ян намо дизидагиан ки нам хеле ғорат кардаган ки дар тамоми дунё ку хонаи 3 дора 4 дора хона гирифтагиан. ҳамин як бор дар Москва дар як ҷо будем бародар Абдувосӣ ҳамин як кас омад гуфт ки минна гуфт я ҳукумати аэропорти Германия омад гуфт ҳам хеле дуирост гуфт Германия омад гирифтем бурдемша аэропорт дамадид ва рафт Тоҷикистон хонахарӣ рафта буд я ҳукуматира и тамом ё диздан охи инам қагап ҳама ё одамкуш диз қотил ҳамаш нам хеле ё фақат дар хума мебинанд тамом. ай дигаи чоплусош дига чокранд охи бечора ворам дига дар ҳамун ватанан дига ҳам лесида ҳамун фарзандошона хирондестиян не ки брадари азиз ҳаминҷа як нафар омадааст мавзӯ чӣ? хоб мавзӯ ҳар кас буброя ҳами фикри андешиҳоша ягон фикр дошта боша фикроша гап зана мавзӯ ҳамин аст ки чӣ ҳукумат мехоҳед? ой мардум то ҳукумат иваз нашавад чӣ хеле мардум мебура ҳукуматхоҳиро мехоҳад. то и ҳукумат иваз нашавад мардум вақти ҳукумат иваз шид ҷамъ мешӣ меги инами қонуни ту бурор ки чандта дута сета инам хеле худу дар ҳамон олмон ҳасти бародар медони ки дар ҳамин нав вай шидак вибри ҳамин олмон шид дар ёд дори якташ рафтак ҳамин канцлери Германия рафтак канцлери нав омадак Абдулвосе бале ҳамин нав дар ҳамин олмон вай шида буд вибр шида буд интихобот шида буд. бале бале бифармо гап зан ака гап зан бародар гап зан хитам. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Абдухалил. Алейкум ассалом. Сузин. Ташаккур. мавзӯ дар бораи чӣ рафтист амирӯз? мавзӯ дар бораи мардум чӣ хеле ҳукумат мехоҳанд. мардум чӣ хеле ҳукумат мехоҳанд. ҳамин овозои ма канда рафтист, овозои ма соз рафтист. не овозот ранги булбул омааст. булбул ранги чӣ булбул гап нест бародар. мавзӯ чӣ хеле ҳукумат мехоҳанд. то вақте ки мо ҳамин якҷо нашем агар ҳамин диктатор убрат накунем
халқ худи чихе ки мехоҳад ҳамун хезиша мекунад. доштум исо ма дар ҳаминҷо гуфтаистем, намедонам чӣ гап меша, то вақте ки дар ҳамин халқ хаб карда бирава пишти пардаву битарсанд, таъсире гирифтагианд дар дилшон, мо ихе пеш рафта наметавонем. ман амирӯз як тарафдори Раҳмонов қати хеле гапҳо баланд рафта, тарафдори Раҳмонов қати шуморо мегаи дастон ягон кор намеояд, фақат ҳамин барномаҳода мебурем гап мезанем итоута. чӣ гуфтанем, халқ ақибшинӣ накунем, дурен дастгирӣ кунем, пешравитонро нигоҳ кунем, натарсем, тарсай байн барен, тарсай байн барен ки имрӯзу пага уже дир шидистай. бале ҳамин барномаҳо нигоҳ бикунед ки моро зиёд нафарҳо ози ман инҷа эксперимент гузарондам, мардум зиёд ай Русия бигем ки бозам мардум доранд ай Москва моро тамошо мекунанд. бародарои азиз, шумо ҳаққи худтонро бирен талаб бикунед, бирен пеши Раҳмонов бирен бигем ки мушкили моро ҳал бикун, омадӣ то омадӣ инҷа бигем ҳамон винота нахӯр нара, винота хӯрдӣ заҳри танат шава, не ки мушкили моро биги бибин. бародар Абдухалил бесак, бародар Абдухалил, ман наваку уже гуфти марак заводит шидум, нав гуфти марак чӣ шудум, на нигоҳ кар. То ҳамин гапа як где-то чанд бор як такроди барномаи Хитай Умед Права гуфти чӣ хеле буфорат гап мезанем. шумо мегӯед ки дар барнома бирен ай Раҳмонов, ай ҳукумати давлати Тоҷикистон, ай ҳукумат кор талаб кунем. халқ метарса, а як участкове, а як мисол чӣ бугум, як ҷамоате меро як бумагеро як коғазеро пул кати мехара, дар ҳамунҷо овозаша баланд карда наметавона пеши ҳукумат мекунад. мардум ай тарсиша лайк карда наметавона, мардум ай тарсиша барномаро тамошо карда наметавона, мардум даже овози чӣ мегӯяд, даже номи ҳамун мухолифоро гирифта наметавона. чӣ пеши ҳукумат, пеши Раҳмонов меро талаб мекунад? дар каҷои туғрӣ меғалта? ҷамоат меро пул метебума коғазша мегире ки дар ҳамун ҷамоат бояд ҳам коғаз бепул бошад. дар барномаҳо даже номои ҳам мухолифоро гирифтан метарсанд. халқ просто до такой степени тарсо шидаги рафтагие ку оли пеши Раҳмонов гуфти марак, пеши Раҳмонов рафтан бо як герой меша, агар бира ки маро кор талаб, корте я ҷои корте я маблағте ки зиндагим пеш барам. халқ ихелӣ намефаҳма, ё агар ҳамин зада сирк ку сералмо наметкунанд, ё тайёр нестанд, тарс доранд, метарсанд. ин тарси қати ҳамихе рӯзшон саг шида, рӯзи сага гирифтагианд, рӯзи чиқа бугум бомжира, ҳамин бесоҳиби ранги бесоҳиб шидаро гирифтагианд, на ки пеши Раҳмонов талаб карда наметавонанд. барои чӣ ки тарс дар дилшон беҳад сахт шидагие, фаҳмидӣ? тарс ки доранд барои вай. барои чӣ дар ҳамин қадар ки муҳоҷират карда дар территорияи Россия, ман намегӯям Европа дига давлатош, фаҳмидӣ? ҳамун қадар роҳӣ кардистиянд, бо ҳамун қадарш мисол зур карда омадистиянд ҳамин территорияи Россия. мардум метарсад, чӣ меравад Раҳмонов кор талаб мекунад? тарс дорад, чӣ меравад Раҳмонов кор талаб мекунад? як гуфти чи як ҷамоат як коғаз гирифтанда метарса ки ҳамунҷо як овозша баланд кунад, фаҳмид? халқ ҳозир дар майлус, халқ ҳозир дар беру гап зада наметавонад. аввал ҳам гап заданшона, роҳи гап задан, роҳи ҳамун иштирок кардан, роҳи сиёсатшон дар беру ҳуй кунанд, дар байни худшон, байни ҷамоат, байни ҳамун молодёж, ҳар чанд поколение бошад, байни худшон ҳамин гапа ҳуй кунанд, пешравии ҳамин сиёсатшон байни худшон баранд, баъд кор талаб кунанд. а як ҷамоат овозша баланд карда наметавонад, як участкове ки дар қади кӯча мегардад, санем бун гуфта наметавонад. чӣ ай Раҳмон меро имрӯз кор талаб мекунад? ба кадом? вай туда ман гуфти Раҳмон чи ягон герой, ягон ай Осмон чӣ ки дагай? пеши Раҳмон рафтан, ай смерть мегзари, баъд мерай кор талаб мекунӣ, фаҳмидӣ? ай смерть просто мегзари, мегӯи тамом, мара либо турма мекунӣ. халқ метарса, тамом, точка, метарса. барои чӣ ҳама жалоб мекунад ки ман рафтам я бумага додум 5, 10, 15, 20 ҳазор, 100 сомон додум, гирифтам. дар ҳамун ҷамоат коғаз гирифтан метарса, я трусливи шидаги рафтагиам. пеши Раҳмонов чӣ хеле кор талаб мекунад? мо до пеши Раҳмонов як история дига кардам дар кор ки
باید ما دایی وقت زندگی کنیم عمر دراز باشه که تیاری بینیم که اونجا رفته کار طلب کنیم نه اینکه انقلاب فهمیدی اینجا یا نمود سیاست رفته است که در بین همین خمونده در بین مخالفو فهمیدی شما میگین که بریم پیش رحمانو کار طلب کنیم من رفتم پیش رحمانو 50-100 نفر از همین رفتیم میگه ما رو کار طلب کنیم شما میگه شما یگون زورین خیلی اومدگی شما یگون دلبایی بین دیونه این چین شما میگه رحمان 2 میلیون مهاجر در کرد بعد 1 minut دقیقه که رحمان 2 میلیون مهاجر زدگی 100 آدم شما کین و 30 چند سالشه که در همین دولت حکومت رحمان حکومتی دوره خلقش زدگی خلقش признавать نمیکنه رحمانов давно خلق визу партияга که من تیارم любой حقیقتیتون گپ زنم فهمیدی ما گفتم پیش رحمانو کار طلب کردن ای смерть میگذاری ای جان پوست میگذاری بعد میره که جناب عالی کارو بالا مرا جای کار یک 4 تنگه پولم تکی من زندگی پیش برم یک کارم ته فهمیدی این کلی هم گپو که همین رفته است بین مخالفا همین پاستاینا تکرار میگم فهمیدی آیا جماعت پول قتی میگرانه جماعت участковый чумок кадаги халка тарсон кадаги то пеш Рахмонов гути мара ки космос сохтан дар кор фамилии ба уҷа рафтан дар кор мо ай хели сиёсатор кам дар дуртар кашидасе фамилии абсолютно и мисол то что и просто пеш Рахмон рафтанда гути хидмат мекия сат ҷамше боя 500 200 дига ноя ҷамшо пеш бабрин и хели қити намеша Абдухалил мо и хели қити пеш рафтан намеша که سوال کرده است که خواهی چیکار کنیم اگر نیکو گپ زن؟ Ами 33 сол чикор кади? Вопрос. 33 сол чикор кади? А 92 то 2025. Чанд сола биди, набиди, неважно. Чикор кади? Инам ка чумо меша мерай, тамон дига гун чи? به همین خاطر باید مردم بخیزه در مسکو باید یک بار مهاجرا شما نگه که ما تو مسکو میگی به خدای جاکو خدا در همین شبکه‌های اجتماعی نگاه که بچه تقن به خدا که فوتبال میکنن گپ زن ولی بو مالت بو نمیرم برادر همین کس در همین استودیو یک گپ شما گفتین که در همین روسیه جامشن چند قدر چی ها فهمیدی بعد ها ما یا نمود پروژه رو میسازیم که با سخن و با خیال فانتزی کدا فهمیدی ما уже رفتیم تاجیکستان گرفتیم یا پرزیدنت موندیم уже کارمون اشتیاق شد فهمیدی تو попробуй که تو همه аэропорт اوزی بزن برا همینجا تلفن تا گرفتم با پرابلم سازوات نکنم فهمیدی ولی چند قریب دمی چند ساعت موجود аэропортو محکمه аэропортو самолетам محکم رو همینجا استودگان رحمانов در مسکو اومد رسید با قدر امور چی رسید که موجود ما در аэропорт محکمه اوی بیامور سارتیم براون ما در یگون تیار نیستیم ابسولوت یگون قطعی ما تیار نیستیم یک تا رحمانوف اومده است که همین طرفدار رحمانوف نباشه نه هم یکیم 2 ساعت پریدن اومدن شما مسکو دا رحمانوف با پیش هم کات گذاشتن هم کسا کاپو گذاشتن بام بی تو خب یه دقیقه برادر عزیز که همین رحمانوف قبول کنیم چی میگه سلام علیکم رحمانوف همو میکروفون تا بکشو سلام علیکم سلام علیکم بفرمو رحمانوف بوتلکایی و که بوتل لیری بو چی هم بو قطیه بو مینک خیلی که بفرمو خب برادر عزیز وقتی که نام تو نمیگیرن استودیو پری آدم های باور بکنه که بودم نمیدونم کدمیشه قبول بکنم برادر نترسه که خواهی بیا خودت سلام علیکم سلام علیکم علیکم السلام بفرمو سلام علیکم من با برادرای مردم توجیه علیکم السلام انا موضوع همه که چی حکومت میخواین بله اسلامی دموکراتی همه شمول خیلی میخوایی هم رسول اکرم چی حکومت داشت چی حکومت تشکیل کرده بود چی
چی حکومت او مسئولیت هم. تمام. این همون فکر که نظر طلب شما حق داره که طلب بکنه همین چیزا. یگان مشکلی همین نیست. بعد یک چیز دیگه میگم با همه برادرها که همه هر کار کردین خون کردین همه میدروین او استاد و عثمان ستاره ورده ایتا و اوتا و همه کارو را بیا بس کنین نکنین دیگه همین درم سلام علیکم اکا برادر همین استاد گیرامی و من نمیشتری و او نمیشتری و هم چیزا کنم میگم همه اول همین ختم کرده گینم خیلی آخری بله. باین همین روزا اومده رسید بله سوال شدم عبدالخلیق قبول کنه مثال من من برادر بهم سوال شدم تعریف توصیف بکنه تنها برادر عزیز خطی تیم میت یا که یگان کار میکنیم یا که پروست برای بگه که تو دمو محقل نیستی کوخنی دمو محقل نیستی بگیم که پیشی بگیم یا مخالفی دیگر میریم. خب برادر عزیز تشکر زیاد. خب اینجا کی بود بچه تفته نمیشید بچه دار. سلام علیکم و علیکم بر سلام. بازی نمیتونم در واتساپ جواب داده تنها میتونه که بزنگه ان که قبول تو میکنم. واتساپ همین جایی. بله بفرمایید واتساپ. الو بله میرا وازیما بله سلام علیکم و علیکم بر سلام. یمکنی است اکا جان تنجی خوب کار برو نزن. تشکر بفرمایید. آمدم تماشا دارن برنامه ترکم 600 چند نفره. چند لایک گرفتگی نمیدونم من نمیبینم لایک همون مردم میبینم. چیکار داری بگو لایک فایده تو فیگروت بگو بخیلت اینه میاد مردم ایمون میاد برای لایک موندن میترسن اخی بچه اینه نگاه کن که بچه ها تماشا دارن مسلمون های همین لایک کمونه کو که مسلمون های لایک مونه اینا من میرم میبینم. نگاه کنیده برادر عزیز ما را 600 چند نفر تام ایده 100 دونه زیاد نمونه. 155 تا بود من دیتر برو مردم همینجا درام برادر عزیز ما تنها دل میگه کوام همین مردمی ما برای لایک تمام با بیگی اخیری برنامه دا بیگی لایک تا بله میترسم برمای خدو بای کجا پیش روی شما باور بکنه نگاه بکنه که برادر عزیز ما را 650 نفر بگیم تماشا داره 200 دانه لایک برنامه من دا کافیه. باور کنه 12-15 هزار آدم تماشا میکنه این نوارا بعدی برنامه 12-15 هزار آدم با 200 دانه لایک تماشاش میکنه. پیش گپ بده اکا بوم میگم همه آدمو را که مسلمان باشه همون لایک شمونه کو ما میکنم که بینیم چند کس لایک میمونه همه این مسلمان های تماشا دارا. عبدالخلیق برادر ممکنه از سخن گیم زده خدا نگهبان. خب یا برادر سخن میگم چی گفتین واس شما گفتین که همینجا خود گفتی که یک لایکاتون نمونیم بعد برنامه لایکاتون گیرین نه دستگیری ای برنامه همین مود برنامه رو دستگیری کردن نتونیم کو هیچ نمیشه. برنامه برای чек یک از بیدار کردن просмотрш بسیار شدن میسور از پاستریانیت کردن این برنامه رو فهمیدی دعوت کردن در کور برای لایک آدمایی که میبینن و آدما خچون با خلاصه میکنن میگذارن لایکاشون. ای آدمی خودی در وقت افیر کامنت یا که لایک موندن این بگیم که بیننده رو اتوماتیک زیاد میکنه دا یوتیوب همین چیزا طلب میکنه و همین خاطر میگیم که لایک تو بگذاری. عبدالخلیق که بعد تماشا میکنه و آدم بگیم که بعد دیگه اختیار ازش بخواه میمونه نخواه توکلش دیگه به خدا. عبدالخلیق 600 چند نفر از دقیقه 600 چند نفر تماشا داره ما 200 دانه نمیتونیم کرده. برادر عزیز بگذاره 200 دانه چیه 200 دانه زیاد چید من دیگه نام لایک نمیگیرم باور بکنید. درست 200 دانه بشه من میدونم که برنامه من چند تا بیننده میگیره. مثال بعد مردم میتونن که با ما در تماس بروین. خب بفرمایید برادر. عبدالخلیق برادر همین موضوع بیمارخونه رو هم فراموش نکن که دم پیش بیمارخونه شلاگبان موندگیان این همین مردم یک
همه اگه مردم هم خیلی ما مشکلیای همو در داخل شده است همو را بگیم بتیم مردم دا کو با همو شلاگ باونا را بکنن بگیرن کو با مردم شما را میبینن میگن هم برادرای مبارز هم خیلی گپ زدن همین موضوع را برداشتن تو همین چه نه یگون کس همین موضوع را نبرداشته بود همه پولکی بود باز این موضوع را شما برداره برای مردم یوردا میشه طرفدار شما میبینن انا خیلی مردم جوز کردن در کره برادر موضوع اینم خیلی درونی داخلی نمیوست دپش قرابلو شلاگباون زدگیان چند بروسی چند سالاشی بیزنس کردیسیان همه همین اشخونه و پشخونه و شلاگباون را میوره کسری رکو دپش شلاگباون دیگه نمیمونه درو بردن 50 سومه گیره با یا تا دیگه ماشین نمیشنه او بیچاره دلش زدگی او را ممکن نیست جموندن نه که تو باید همون را بفروری این ماشین باید باری در ماشین دیگه سوار که 50 سومه تو داری و یا بیوم میان باید باری اینه موضوع را شما بیاره بگیرن همون شلاگبان پوگبان بکنن پرتوان همون را پست مستوشون پیش قرابلو اینه مردم باید شما جوز میکنن اینه موضوع را بمونه نمی برادری که گاو زایسته باشه همین گپی من نیتو باش و نیتو همین گپی من 100% برادر عزیز تشکر از اینجا استودیو راستش پری آدم های فکر نظرهای مردم بگین اگر یکان چاپلوس باشه انشالله که با صحبت میکنیم چی گفتی برادر؟ بله همینجا داریم تاکسی فاکسی خب اینجا برادر ریگری های خب ریگری بعد اینجا مگر یا که مگر شسته سلام علیکم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بله وعلیکم السلام. اکثر بخیر خوبی تنجی سلامتی خوبان. تشکر. ان شاء الله خوب باشین. برنامه امروزه و فکرم که درباره پرابلم غریبی اگر خطا نکنم نه موضوع درباره این بود که مردم خیلی حکومت میخواهند برای که یک بگیم که طرفدار حکومت گفت که شما دموکراتیا میخواهید دموکراتیای اروپا شما میخواهید بیاره بر تاجیکستان در دموکراتیا اروپا بگیم که بیرق سرنگه ها اجازت هم در تاجیکستان بگیم همون مخنث ها را شما اجازت میتید اگر همون چاپلوس های همین رحمانوف اگر مخنث باشن من اگر سری قدرت بیام شما آزاده برای نمیدونم اینت وایت میگیره وایت این تا میگیره یگان مشکلی نداره و حمایت اون میکنم که با یگان کس شما را نزنه ما خیلی حکومت میخوایم که همه آزاد باشه پروست شما دین ما را گرفته پروست شما بگیم که محدودیت در دین ما کرده شما اگر در دین ما کار نمیشیده من بگیم که یگان چیز نمیگفتم مسجد منبستن رمول ها را اکثر خواهر مادرای ما میگیره تا 18 ساله مسجد رفتن ممکن نیست کودکا تا سن 18 سالگیشه حقی قرآن خواندن در مسجد نداره مثال این همین چیزا را من میخوام که باشن من نخلی حکومت میخوام او آدم یک کنیلیش نگرده سریلیش نگرده او پرابلم او آدم ایمان داشته باشه توفیق داشته باشه بگیم که او آدم حجاب وایشه میکنه غیر این صورت ترم آزادی کسی که نباشه اگر چاپلوسی ترم آزادی میتونه که دیگه چاپلوسی خلاص میشه دیگه بگیم که یگان آدم سفید سیاه نمیگوی اما چه خیلی میخوای همون خیلی زندگی میکنی مقصد ای غلام داری آزاد میشه این همه ای غلام خوزی غلام میکنی همین غلامی آزاد میشه شما دیگه بگیم که یگان کس شما خیلی گپ تا نمیتیه که شما گپ بزنی دلی خودت گپ میزنی چیزی که در دل تایکو هم چیزا میبروی میگوی یگان کس ننویسه و طرف تکت بگو در برنامه فلانی و فلان چیزا بگو باید لبای نفر مخالف باید در داخل باشه در حکومت همه شمول باید مخالفش اروپا گپ نزنه کسی که میبره دولت بیرون گپ میزنه اونا باید مخالف باید ندونی اگر وقتی که دولت مردمیه مخالف باید در درم باشه در دری پارلمان باشه داوز باید در پارلمان 30 و چند نفرن بگیم که همشون بگیم که دهانات آب گرفتگی نمیدونم همش اوکی میگن ژیرین هاست که آب میشه پیدادری بگیم پارلمان رزبار میکردن رودرونک میشید
اینا ما چی همش کاسمتیکو که اگه که کاسمتیکوتون ویران نشه و یا که بخنده یا که نمیدونم اجوتون بخیزه. و همین خاطر برادر عزیز بفرما اینجا در استودیو هم نفرها زیادن، اینجا نوشته استودیو در واتساپ پیته یا خودت فقط صحبت میکنی، دیگرها زیادن صحبتشو نمیتی. اکه عبدالخلیل یک چیز است، اگر انشاءالله که هر یک شهروند تاجیکستان که اگر ای اویله خودش یعنی که شروع کند کمبودی های دولت گفتن که در دولت همین طور کمبودی ها هست، همین طور ظلم و ستم ها هست، یعنی که با اهل اویله و با فرزندای خودش که بفهماند و حقیقتی و همدیگر فهمی و یاری رفیقی و دوستی اگر پیشه خود بکنن، انشاءالله که بهترین عمل و بهترین ضربه هست که بر ضد اون ظالمان میرسد. اگر همین عمل رو پیشه کنن انشاءالله کامیاب میشوند. و اون کسانی که بالای کرسی ششتگی و امر میتین، همین من 99% گفتم میتونم که اونا تاجیک نیستن، اصل نسبشون تاجیک نیستن. کدامایی که بالای قدرتن و فرمان میتین همونو یگان تاش تاجیک نیستن. و اون کسانی که امر میتین امر ای دیگر جو قبول میکنن. بینید که ملت تاجیک چقدر ملتی با آبروی، یعنی که الحمدلله که در دنیا اولین اگر که اهل قریش یعنی که عربا باشن محبوب ترین خلق، دیوم خلق یعنی که فارس زبان های. بله. این مردم همی حرکت کنن انشاءالله. یعنی که حرکت چخیل حرکته که بعضی ها میبرن میگن که فلان کار کنین، اجاره تکنین، اجاره کردن در کار. نه، اول هم شخصیت پیش ای همین گپاشو گفتن، اول بیست فکر کنه که تا چی درجه همین کار، همین عمل، همین سخنهای من یعنی که تاثیر میرسونن. بعضی هاش ای حساب حسیات خودش، بعضی هاش ای حساب حسیاتی که داره میبرویا گم میزنه، یعنی که بعدی برنامه گپاشو گوش میکنه یا که گوش نمیکنه با پشیمان میشه که چرا که من اول فکر نکردم بعدن یعنی که سخن گویم. اولین درجه باید که پیش ای همه کار کردن اول چند مرتبه همون کار فکر کردن در کار که چه خیل کنیم که همین در جای اصلی ضرب بزنه. اگر نافکر اگر که عمل که کردی او عمل خام یگان چی تحصیل نمیرسونه. بله برادر عزیز، تشکر زیاد. اینجا نفرها در استودیو زیاد هستن، بگیم که دیگران قبول بکنیم انشالله که انشالله همینجا هستیم، انشالله باز یگان چی شود صحبت میکنیم. اما تمام گپ نیست. خب برادران گرامی قدر، چی گفتنیم؟ همو لایکاتونا بگذاره برادرای عزیز، ایده صد اونا زیاد چیز نگذاره دیگه، تمام یگان مشکلی نیست. بگذاره برادرای عزیز دصد اونا لایکش بکنه، آبونه شدن فراموش نکنه. در برنامه ما بگیم که رقم تلفن در بگوش اشتراک هست، میتونه که طریق واتساپ با ما بپیونده، انشالله که یک مصلحت بکنیم، یک برنامه سازی بکنیم، یک کاری بکنیم که یک قدم پیش بریم، این رحمان فی ظالمی قاتل یک طرفه بکنیم. خب برادر ریگری، سلام علیکم. علیکم سلام. سلام علیکم. امیدوارم خوب هستی برادر احمد. بله الحمدلله برادر. خب اینجا کار در این موضوع دیر کردم، کارم بسیاری باز شد. برادر جان من چی گفتن؟ مردم اینو خیلی نمیکنه برادر لایک همونه، اینو همین میگه حیوانو لایک همونه، مرغا میگه لایک همونه. اینو امامالی میترسن، ای خدا نمیترسن.
الله لعنتتون کنه. اختیار دارن برادر عزیز، همه اون نفرایی که لایک میگذارن باور بکنه اختیار دارن، میتونن که بگذارن میتونن که نه. پروستا اختیار آخی مرغو کو برادر عزیز دیگه کدا من همین روز نیت کردم که برنامه بکنم 200 دانه برنامه من بگم که لایک بگیره. همین نیت کردم اومدم باز اینا برادران نوشتن که 201 دانه شده، همون 1 دانهش اکادمی بگیرش. باور بکنید 200 دانه دستاتش نه، من 200 دانه در نکنه میگم لایک تا آخری برنامه را نمیگیرم. چند ساعته که همینجا مردم بیاین با همین بگم که صحبت بکنن، من آماده‌ام که 2 ساعتی برنامه گذشته، چند ساعته که دیگه مردم میخوان صحبت بکنن دیگه برنامه شما حق داره که بیای صحبت بکنید. برادر الماس آخی مردم لایک نمیمونه هیچ خیلی انقلاب میکنه. آخی مرده که مرغا لایک مونه مرغ نشوه. امام علی پیشی پوتل رفته گه با فکرم در قچاق پوتل رایوزی. الله لعنتت کنه امام علی به این حکومتی کردگی. امام علی سگی ولد زینوی مادر به خطا رفته. اینا برآمده نگوین که مردم بروی مردم می مهاجر پیش ده بروی مردم کار طلب کنه. امام علی پیشی مردمش بروی این حرامی نمی بروی، این لعنت کرده نمی بروی، اینا کار طلب نکنین. این لعنتی مرضا همین میدروی کنش میمونید. زده همین در کنش چلیکک زده میگیرید کنج زندانش میبری حرامیه. تشکیل کن اکای الماس، تشکیل کن آدمی کانکریت تشکیل کن میرویم دیگه. در جانم زدگی همی غریبی مادر اینا من تجاوز کنم در روی و چشم میزم. برادر عزیز خواهش میکنیم همو رحمان فا خیلی دشنام تحقیر قطعی اونا میروه. رحمان فا میقپیم بریم زندانش بکنیم همو رحمان فا دشنام نکنه. خواهش میکنم نه مادرش دشنام بکنه، نه بگیم پدرش، نه خودش. با دشنام کردن ما برات گناه میگیریم. و همین خاطر دشنام نکنیم. با کاری خوب کردگی که نیستیم با گناه رحمان فا ما میگیریم. و همین خاطر مردم باید بدونه که دشنام نکنه. خب بفرما. این همون روحی این کو آدم حرام میشه. روحی مادر این لعنتی روحش در روحش آتش لعنت کنه. آخی بعد این فرزندی زویدگیش الله لعنتش کنه. 7 پشتش امام علی سگکی مردم به این قدر وضعیت بد قرار داده. مردم با هم مرغ باری خب کرده ایستادگی. ای مرگ به شما باری جوان مرده که تماشا میکنه. مرد ازور پشین لعنتیو ازور پشین الله لعنتون کنه. من همین چوپلوسایی که مردایی که تماشا میکنن مردایی که چوپلوسن کو یعنی سبب اساسی سبب همه بدبختی چیه؟ همین چوپلوس بسیارش جگه لسد همین آنها شو برای حکومتی آینده تا لیش نمان شو حکومتی آینده تا چوپلوسایی کو با عذاب بد زوپارتی کلام میکشم لعنتی کو در بیرون در برف و برون نمیخه چقدر که حیوان میستن نمیخه. یک حیوان یک چوپلوس هر یک درآمدگی. من اگر هم پرزیدنت شوم هر سحر چوپلوسای خبرگیری میرم. همشه یک شپلق یک لغت میخوره، یک شپلق یک لغت. من خیلی میدونم وظیفه اتاسی کارو میشم. این چوپلوسا سبب همه بدبختی اینمی طرفدارای امام علی روشون رنگ خوب داروشون پوستی خوب کشیدگیان طرفداری کرده گشتن. اوخی لعنتیو همین شما لعنتیویی که طرفدار امام علی سگین از همین شما نفرت داره. امام علی لعنتیو استفاده تون میبره و میگیره زندونیتون میکنه میکشه میپاته. ای شما مرگ به شما باری جوان مردم، مرگ به شما مرغ باری زندگی کرده گشتین. ای اوخی شما امام علی میترسین ای الله نمیترسین. کمتر مرد شوین اوخی. یک لایک چه یعنی یک لایک میجقی دام امام برای آزاده یک دیگه لایک میجقی برای تخمینه شای خور شای و یک دیگه لایک میزنی برای کلفات را هم خستی کار رفتن میگیری آخرون شد میزنی در قفای امام علی. آنها تمام کار بود میشود، پرابلم بود میشود.
چرا میتونن 600 تا تماشا میکنن مرغو بری مردکن اوخی حیوان چین الله لعنت کنه خیلی جوان مرده که میدره تماشا میکنه لایک نمیمونه مرگ به شما بری با شما میخواین که انقلاب شوی با شما میخواین که تغییرات شوه اوخی من در اینجا کار کردم من اینجا تماشا دارم حرکت دارم که مثلا دارم گپ زنم کاری من یک عرصات اینجا موندگی با وضعیت بد قرار داده مردم همه غلام شدگی در بدر شدگی اوخی گو خیلی حیوان زاده ها پول مال دارن مثل تاجرن یک یاردم تون نمیرسه فقط همون لیسگی برای ازاده برای تامینه یگون ماشین گیریم یگون کار کنم برای امام علی اوخی میمرین کی اکای محمد اقبال اکای المازا دستگیری کنین اکای محمد اقبال دستگیری کنین اوزی تنها یک شخص مونده کی همین اکای محمد اقبال مردم بیدار کرده همین برنامه شب روز خوب نمیره و برنامه میکنه همین بسویه همین گشتن ولی اگر همین نباشه با چیکار میکنین حالتون ای حالی سگم بدتر میشود کمتر فکر کنین اوخی مردم اکای الماس خیلی نمیشود کورس که بردن در کورای اکای شرافیدین کنکرت مردک بوری رفتک خدا نگهبانش باشه تشکیل کنه این برنامه دارن برای خیلی کنکرت تشکیل کنه اینجا پاتکلوچات کنن اینجا میزنه میروین تمام دیگه خیلی نمیشود کنکرت همین آدم همین کارکنای دولتی همون امنیتیوش چی گنرالوش اوخی مرگ با شما هستین یگون جوان مرد این نمیرمانه گیرتیا الماس شما مرغ باشین اگر من با جانم بازی میکنم لعنتیم هم کوری کارم میکنم فهمیدی قدر مرغ دبرش میگردن رنگ مرغ کلا خر بوری چن امامعلی کلا خرای گفتت آوازتون رنگ اوزی خوب راست کارگار میزنه سگو هم امامعلی که یک پویلیچی چپلوسی لعنتی یک ولد زینوی وطن فروش یک چوپونی لعنتی نون گدو زاده اولادش که اوزی وطن فروخته گشتای وطن بنستی برده اهمو میترسین اوخی مرگ به شما باری که در گرد اطرافش ایستاده لعنتیو تا 10 سال 15 سال گشتین در گرد اطرافش مرغی کرای سودین چین هم اخرانی کش باشه اوخی اونا شما برای که من اگر دارم پیش اخرانی کش باشم میگیرم مکشم میکنم میپرتم اونا شما برای والله قسم مکشم میکنم میپرتم همین قدرت دارم برادر عزیز شال همش خوب میشه این همین میدونم که برادر الماس کای خوب میشه برادر الماس کای خوب میشه مردم به همین خیلی مرغش رو اگر خوب نمیشه و مردم مرغ نشوین 600 تا تماشا میکنی یکنین 2000 15000 تماشا میکنی اوخی الله لعنتتون کنه مون چیکار میکنه ملائکه تمام برادر عزیز دیگه تو لایک نگی لایک جوش گرفتگی تمام بگیم که دیگه قفای لایک نمیگردیم برادر عزیز همین قش 100% برادر عزیز دیگه کنه که من همین بگیم برنامه دارم میخوام که همین کارا رو پستیپه نبکنم اومدم 200 دونه لایک پرسیدم اومدم موفق شدم با 200 دونه لایک تمام با روزش میشوه که بگیم یا برنامه دیگر رو میگذارم که مثال زیادتر باشه و چیز ان شاء الله که مردم دستگیری میکنن من برادر عزیز مردم دوران زیاد تلفن میکنم زنگ میزنم من هیچ احساس دارم که مردم ما دوران بیدار شده شده به همین خاطر مردم در یک کم ترگاب زنم مردم دیگر خیلی چشم پوشی و رو تونده پوستی خوک کشیدن بس کنین کمتر مردانوار حرکت کنین دیگر بس این امامعلی رحم نمیکنه کسی که طرفدار امامعلی شما هم نابودتون میکنه سبب اساسی همه بدبختی چوب و سبزور کرگی چیز رئیسی محله چی دیگر رنگ حیوان کلا در یک چینسته رنگ امامعلی گو کلا سواد ندارن چوپلیس کرده گشتیان سبب همه بدبختی همین است اما وقتی که حکومت آینده حکومتی که نو شد اما چوپلیسوی که هسته همش میبری کنج زندان کدام یعنی یک ذره چوپلیس کرده همش کنج زندان باید شود پرابلم اساسی چوپلیسوی است بعد مردم از الله نمیترسن اوزی امامعلی میترسن امامعلی خدا گفته گشتن یک پسوی سگه یک پیشو بی ملت پیشو گفته گشتن اوخی در با کدام منطق که آدمی که با عقل باشه با سواد باشه با کدام منطقش میگه که پیشو اوخی پیشوی ما یک پیغمبری
محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود که پیغمبر آخر زمان که به خاطر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم پروردگار این دنیای هست کرد. وقتی که این دنیا هست نبود در لوحش در عرشش نام پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود در اون دنیا. به خاطر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم دو این دنیا هست کرد الله. او یک پیشوا، نه اینکه هر یک چاپلوسی هر یک لعنتی شبه پیشوا. آخه این یک حیوان زاده کی به پیشوا میگین؟ شما گمراه میشوین، شما در قعر جهنم خودتون در قعر جهنم پرتافتین و این گپی که شما گفتین. پسوای صد تشکر زیاد برادر عزیز. بگیم که نه محمد اقبال، نه خودت، نه دیگر، نه حسین اشروف، نه مهدین کبری دیگر پیشوا تکرار نکنه. باید پیشوا نه، پسوا گفته گپ زنه. امام علی پیشوا نه، امام علی لعنت کرده پسوا. الله لعنتش کنه، گوری اوچش درگیره. الله خور و رسواش کنه که ملت به وضعیت بد گرفتار شده. اینا کدام جوانمرد هستی که اوخی همون گنرالات لعنتی من راهم اوخی من میدرم همونجا من ای طریق خودم نه ای طریق دیگه کس من پتکولیچت کنین برم کودش میمونم علیه. من نمیترسم اکی الماس، من نمیترسم. آدم دوری که کانکریت ندارم باشه میگیرم کودش میمونم، رکومش میمونم علیه. من رکومش میمونم. من اگر درون من درون کانکریت من مورزه میبرم، من در ای بیرون لخ نمیکنم. من درون کانکریت مورزه یا میکشم یا میکشم شما. این خیلی این کار میکنم. من اینجا کسانی که من میدونم اینا فراموش نکنه که اگر که زور باشین وقتی که من درون پیش من بیان که من تو من چی گفتی برای لایک من خیلی گفتی و خیلی من کول میمونم کدامت باشی. این اون شخصی نیست که بود کدامت من ایجا میرم من میدونی یا من تیتا چوز میکنم یا تو من کدامت پیش من اومدی میبیایی من توجیکتون میرم زور باشی که من زدنی یا من میمرم یا تو میمری. الله لعنت کن که نه لایک همونه مایش برادر من کار میکنم. تشکر خدا نگهبانت. خب اون چاپلوس بود اگر پتروچاد میکنی تمام گپ نیست برادر عزیز. خب یک دقیقه. خب چی گفتن این برادران گرامی قدر؟ نگاه بکنه که دردی مردم ایده یک نفر قبول میکنیم میخواه که رحمان فر بگیم که هم چارغواکش میگه میمونه. این کار درست نیست که رحمان فر چارغواک موندن. این ما مسلمان ها دا نمیزه به این چیز. و همین خاطر این دردی مردم رحمان افته تماشا بکنه که مردم چقدر نفرت دارن. بتا اگر تا واقعا پیشوای ملتی تم نمیدونم یگان چیزی دیگری ترا مردم یگان محلی گپ نمیگن. باور بکده مردم اوجه در جانشون زدگی به خدا آمادن که لبای کارا بکنن برای تو. نه که تو کی باشی بگیم که چنم داره تو کی باشی مردم مثال به نظر نمیگیری. فکر میکنی که چنم داره فکر میکنی که همه خوب است. خب اینجا برادر سردار شما اجازه دادگی نیست من شما قبول کنم نمیتونم. اینجا کی بود اوبا یا برادر اومد برفت. خب سلام علیکم برادر. و علیکم السلام. میگم بچه‌ها رو بمونه صحبت کنن بعد من بولاشم. خیلی باش خوب هستین؟ تنظیم سلامتین؟ الحمدلله خوبیم. دیگر کسی را خیال می‌کنم که نیست یا که هست. پروس یک نفر هستن اجازت ندادن خودشونا. بله. خب زنده و سلامت باش. و این حالا اخبارها رو میگشتم واقعا بسیار جای تاسف است که ما وقتی که امروز در یک زنگای خصوصی صحبت داشتیم زیاد از عدالت امام علی رحمانوف از روند پیشرفت حکومت رحمانوف و با این چیزا خیلی زیاد اشاره میکنن ولی کوچکترین نقاطی که ما بر اساس چی باید صحبت کنیم در نظر نمیگیرن. به عقیده بعضی طرفدارای حکومت رحمانوف باید ما امروز کلا از پیشروی جامعه و از
روندی اونی که امروز حکومت امامعلی رحمانوف با گفت اونها تلاش دارد و میسازد تاجیکستان رو صحبت کنیم و گویا که ما در تاجیکستان هیچ نزدیکی نداریم و هیچ خانواده و اولادی و یگان شناسی نداریم و هیچ واقعهایی که در تاجیکستان رخ میتین ما درک نداریم و هر چیزی که اونا میبینن همون باشد. ولی من مثلا همینجا وقتی اخبارا رو میگشتم کوچکترین نقاطی را که من از مثلا همچون یک شهروند در نظر میگیرم، یعنی در نظر میگیرم چی است. ببینید وقتی که یک قانون 6 ماه پیش از جانب امامعلی رحمانوف ارائه کرده شد که مثلا لایک موندن از طریق صفحه‌های مجازی گناه و جرم نباشد در تاجیکستان و این قانون رو بیکار کنید و این قانون بعد از 6 ماه فقط به پارلمان رسید و پارلمان این را محکوم کرد، یعنی باطلش کرد و باید با امضای رحمانوف این عملی بگرده. این از بین چند ماه میگذره، پارلمان هم 1 ماه پیش این کار کرد و تا حال رحمانوف در این باره حرفی نمیزنه، خاموشه و امضایش رو نمیگذارد. در صورتی که برای مثلا برق را زیاد استفاده کردن یا برای غیر قانونی استفاده بردن برق یا حساب کنه که برق مثلا یک کار غیر قانونی میکنه، در تاجیکستان طبق قانون ها جرم اعلان کردن که هر کسی این کار میکند جریمه کرده میشد و دفعه دوم امکان داره یا سوم زندان کرده شود و این را پارلمان در مدت 1 ماه دید حل کرد و قانون رو قبول کرد و امامعلی رحمانوف در مدت 3 تا 4 روز این را چیکار کرد؟ امضایش رو گذاشت. چگونه یک قانونی که به خاطر نفع خانواده امامعلی رحمانوف است او را در کوتاه‌ترین فرصت میبیند، چشمش میخرد و امضایش رو میگذارد، ولی یک قانونی که میتواند باطل کردنش، از بین بردنش، هزارها مادر را خوشحال کند که امروز فرزندش شاید به خاطر یک لایک گذاشتن نتواند تاجیکستان برود یک لایک در داخل زندان امروز عذاب اذیت میکشد، چند سال پشت پنجره رفته است، چرا اینها را در نظر نمیگیرد؟ پس ما چگونه میتوانیم از دلسوزی همین حکومت صحبت کنیم؟ پیشروی را در چی میشود دید؟ ما باید همین نقاط را در نظر بگیریم یا که نگیریم؟ رحمانوف دلسوزیش در کجاست؟ دلسوزی فقط مثلا اینجا ما لایک بگذاریم و با لایک گذاشتن باید مردم زندان نشود. خب پس قانون رو که وقتی میگوید باید در کوتاه‌ترین فرصت این قانون باید عملی بگردد. 6 ماه 7 ماه میگذرد از پیشنهاد یک قانون و بعد از 6-7 ماه اون قانون رو نمیبینن، ولی یک قانون دیگری که برای نفع خانواده رحمانوف این کار را اجرا میکند هیچ سخنی نمیزنه. شما میگوید که مثلا امروز شما قانون‌های پیشرفت ساختمان‌های بلند رو نمی‌بینید. آخه این ساختمان‌های بلندی که زیاد این مردم تاجیکستان کسانی که حلال خور هستند پولی ندارن از این ساختمان‌ها بخرن چیکارشون میکنید؟ و یک ساختمان رو که به 10 کس فروختید که داماد شما بکسبروف این کارو کرده است، کی اینها رو به جوابگری میکشد که به یک 10 نفر یک خانه رو در تاجیکستان فروختید؟ آخه پیشروی مگر همین است؟ امروز در جهان مردم با چنین کارها تامینن که در ساحه، یعنی تمام ساحه را اگر نظر کنیم، ماشین ها امروز در اوج است. در تمام ساحه امروز میبینیم که حتی ایران هم کشور ما از دوران عین من ماشین میبرارد. کشور افغانستان یک ماشین ورزشی ساخت با همین جنگ زدهش. ما در تاجیکستان فقط تراکتورهای بلاروسیا و ماشین‌های تراکتورهای بلاروس و اتوبوس‌های ترکی و نمی‌فهم فقط تراکتورهای طرف جمع میکنیم میاریم، تمام موتورشون در تاجیکستان میسازیم. کادرها را هیچ وقت نمیگذاریم که کادرها خودشون بیان چیکار کنن در تاجیکستان یگان ساحه کار کنن و بسازن و میآیند ما را از تعریف و توصیف و دموکراسی و نظام اسلامی از هر که اولا چیزی را که شما میگویید باید بیایید در اینجا عملی بکنید، در جامعه عملی بکنید تا اینه که مردم خودشون ببیند. اگر همین روز شما قانون منع حجاب از بین بردید، بدونید که همین ملت خودشان اقرار میشوند و قبول میکنند که بله در تاجیکستان حجاب ممنوع نیست و فرزند یک مسلمان میتواند به مسجد برود، میتواند به مدرسه برود، میتواند به دانشگاه و دانشکده برود و هیچ ممانعتی وجود ندارد که یک خانم بیاد لباس اسلامی یا که حجاب پوشد و دانشگاه برود. در یگان ساحه شما به مردم کمک نمیکنید. تا امروز یک درس عقیده اسلامی برای مردم و جوانانی که امروز فارغ التحصیل میشوند ایجاد نکردید. وقتی یک جوان امروز از مکتب فارغ میشود میآید روسیه، در روسیه در دست کی میخورد؟
در دست 4 افراطگرا، کسانی که دعوت میکنند به انفجار کردن به گروه های تروریستی و او مخشویی کرده می شود، میرود در یک جا قربانی می شود. پس آبروی یک تاجیک در عرصه بین المللی پس می شود، چون این عقیده دینیش را نمیداند. عقیده دینی را در کجا بخواند؟ قرآن را منع کردید، عقیده را منع کردید، مدارس دینی را بستید، تمام لباس اسلامی و لوازمات اسلامی را در تاجیکستان به رسمیت، یعنی در جای رسمی، ممنوع کردید. حتی واردات لباس اسلامی امروز در تاجیکستان ممنوع است. بله. پس این جوان ها از کجا بیاموزند؟ باز این مثال عادی بگیریم، مثلا المز اگر در تاجیکستان دین نخوانده باشد، امروز در آلمان قرار دارد، امروز وارد اینترنت شود، با کی روبرو می شود؟ با کسانی مثلا میگه با کسانی که در سعودی تحصیل کردن، با کسانی که در پاکستان تحصیل کردن، با کسانی که در همون دانشگاه تحصیل کردن که امروز میآیند دعوت میکنن مثلا به یک گروه، یا اینکه در افغانستان خب مخشویش میکنن، میگیرن میبرن، چون عقیده دینیش رو در داخل تاجیکستان نخوانده است. در کجا بخواند؟ زمان مدرسه نیست، در مکتب ممنوع است، درس دینی و عقیده وجود ندارد. از کجا همین دینش رو بیاموزد؟ همچون یک مسلمان دینش رو از کجا بیاموزد؟ عقیده دینیش رو از کجا بداند؟ وقتی بگویند که مثال میگیریم که الماس تو برات باید در فلان جا خودت رو انفجار کنی، خودت رو بکشی، 10 نفر دیگر رو بکشی، میگه این در اسلام حرام است. همین عقیده ای که همین خودکشی حرام است از کجا بیاموزد؟ اگر این در مدارس دینی در تاجیکستان نآموزند، ما مگر میتونیم همین گونه ملت رو به حال خود بگذاریم؟ ملت رو باید آموزان که دیگرها از ملتی تو استفاده نکنن. همین جوانایی که اومدن به روسیه، من وقتی که به مسجد پرسپیک میرس در سال 2012 به مسکو چندین بار اومدم و بیشتر در اوجا با بچه‌ها ملاقات میکردیم، همون زمان اشخاص از تاجیکستان اومده بودن که اصلا معلومات دینی نداشتن، امروز دعوتگر دینی شدگیان، دعوت میکنن در راه دین. از کجا یاد گرفتن این علم؟ از شبکه‌های اینترنتی، از ملاهای خارجی، از کسانی که عقیدهشون کاملا. پس وقتی که در سطح دولت نشستی، تو از کجا میدونی که این چی آموخته است و به مردم چی میآموزد؟ تو اینا نمیدونی. اما وقتی که در داخل دولت خودت اجازت میدی کتاب‌های دینی، عقیده دینی رو بیاموزن، تو میدونی که همین ملا چی خوانده است و چی درس میتید، به خاطر که تو میدونی این چی آموخته است. چون کتابش، فرهنگش، همه چیزش دستی تو است، تو اجازتش میدی. پس میفهمی که این فلان توانایی را دارد، فلان توانایی را ندارد. دولت باید همین کار اجازت بده تو اینه که مردمش از بیرون شوریده نشود. در دوران دولت ساسانیان دین آزاد بود انتخابش. در یک مدت کوتاه تقریبا 0.5% اهالی دولت ساسانیان نصرانی شد، خریستیان شد. وقتی که اینا با امپریای روم که او زمان به امپریای بزرگ در جهان بود، با امپریای روم وقتی درگیر می شود، رومی ها خریستیانی نصرانی هستند، در جنگ می بازد. چرا؟ چون نصرانی های داخل ایران به خاطر دینشو چکار میکنن؟ میفروشن اونها را. پس دولت ساسانیان تصمیم میگیرد که دینباره دین زردشت رو جمع بیارد و تمام گمشده ها را و پارکنده ها را بیارد و مردم رو اجبار کند که یک عقیده دولتی داشته باشند و زیر نظارت دولت عقیده دینی رو بیاموزند و مردم برمیگردن به دین زردشت و بعدا در مقابل دشمن میرن میجنگن، پیروز میشوند. حالا وقتی که مردم ما 99% مسلمان است، تا این وقتی که نمیآموزی عقیده دینیش رو نمیآموزی، حالا هر کشور دیگه ای که بیاید 4 آیت حدیثش بگه در مقابل خودت میخیزه میجنگه. بله. پس باید ملت رو آموزون، هم از دیدگاه دینی، هم از دیدگاه فرهنگی، هم از دیدگاه عقیدتی. تو اینه که ملت بداند که وطنش چی ارزش دارد و چرا به خاطر این وطن بیستد و به خاطر این وطن بجنگد. برای چی باید ما به خاطر همین وطن بجنگیم؟ همه ما از خودمون سوال کنیم. مثلا در همین کامنت‌ها باز تمام همین برادرها بنویسن که اگر ما برای همین وطن جنگیدنیم، به خاطر چی بجنگیم؟ آیا تو امروز برای ما میفهمونن به خاطر خانواده اومده رحمانوف چی ارزش ما در همینجا داریم که باید ما با این وطن محافظت بکنیم؟ برای چی؟
برای همین باید ما در مکتب ها درس عقیده دینی و درس هویت ملی داشته باشیم که در اونجا ما را بآموزند، در اونجا ما علم عقیده را بآموزیم، خداشناسی را بآموزیم، وحدانیت الهی را بدانیم، که در اون صورت وقتی که ما بیرون رفتیم یک نفر اومد برای ما گفت که در فلان جا باید برای فلان نفرها را بکشی، بگو که برادر من چرا باید برم فلانی را بکشم؟ برای چی؟ خودکشی حرام است. من اینجا رفتم کشتم یک نفر، من کشته میشم و 10 نفر دیگر آدم بچی را در اونجا به هلاکت میرسونم. پس این چیزا رو باید ما در نظر بگیریم که یک انسان عاقل این کارو نمیکند. کی این کارو میکند؟ کسی که در وطنش عقیده ناموخته است، ایمان ندارد و وطنش را دوست نمیدارد. پس میاد هر کاری میکند، فکر نمیکند این کاری من برای ملت من ضرر میرسونه. فکر میکند اگر همین بچه‌ای که مثال میگیریم در کراکوسیت به همین داده شدن، اگر که همینا میفهمیدن که عقیده اینه که کشتن یک انسان جرمه و در حالت جنگی اگر قرار نداری نباید یک نفر رو بکشی و کشتن همین انسان سببگار میشود که دهها شهروندی روز کشور روسیه در مقابل ملت تو، هموطنی تو، همدینی تو اینقدر ظلم میکند، آبرو و شأن شرفت را میبرد، همین کارو میکردن. اگر دوراندیشی یعنی در فکر اونها میبود، اونها رو در تاجیکستان میآموزاندن، بلکه این کارو نکردن. یعنی سببگاری تمام این مشکلات ها حکومت امروزه است. یعنی ایجاد تروریسم خودش از کجا سرچشمه میگیره؟ از داخل حکومتی که برای جلوگیری از تروریسم کار نمیکند. یعنی با ملتش علمی دقیقی رو نمیتید، از همه چیزا علم گرفته است. باید در تاجیکستان کسی که زردشت است زردشتی بخواند، کسی که مسلمان است عقیده مسلمانیش بخواند، کسی که نصرانی است باید همون عقیدهش بخواند، بر اساس اون چیزی که ما ایجادش میکنیم. حکومت او را ایجاد میکند که او باید به تاجیکستان ضرر نیارد. وقتی که ما نآموزندیم این چیزا، هر کسی به تاجیکستان در آینده چیکار میکند؟ ضرر میرساند. یعنی به همین اساس وقتی که ما در اینجا میگوییم که سرچشمه تشکیل گروه‌های تروریستی کشورهای دیکتاتوری از جمله حکومت امامعلی رحمانوف است، وگرنه 6000 تاجیک در جنگ عراق و سوریه نمیرفت. سرچشمه همین حکومت دیکتاتوری امامعلی رحمانوف است. نه براشون به جای کار اونها رو در داخل وطن تامین میکند و مجبور میکند که فرار بکنن و در خارج کشور از اینه که در تاجیکستان درسی عقیده و تمام چیز ممنوع است، به دست خارجی‌ها در میخورند و در اونجا مخشویی کرده میشن و روان کرده میشن هر کجایی که بخواهند. حتی در همین ساحه حقوقی تو این زمان، یعنی ما رو تو اون درجه رو نآموزاندن که ما میایم روسیه، همین روس ها ما رو مخشویی کرده نتونن که مثلا برای در جنگ اوکراین استفاده میکنن. باز در جنگ اوکراین 1000 نفر از جانب روسیه میرن میجنگن. هم طریق دنیویشه هم طریق دینیشه، از همه چارچوب ما رو چیکار کردن؟ قفا گذاشتن. پس ایجادی تروریسم از جانب این دیکتاتورها از جمله حکومت خودکامه رحمانوف است. این است که باعث شده است که امروز نفرت در مقابل مردم تاجیک زیاد شده است. مردم روس و دیگه ملت ها امروز تاجیک را بدبین میگن. همون روز بازم تکرار میکنم، یک برادر ما در همین کشورهای اروپایی وقتی در فرودگاه معنیش میکنن، سوال جوابش میکنن، میگن که ملت ایتا تروریست است. بیایید سوال جواب کنیم که تو کی هستی؟ ما از شما خطر داریم، میترسیم. خب وقتی که اینا هراس دارن، هراس از کجا سرچشمه میگیرد؟ از اینه که مردم ما دانش خودش در دست حاکمیتش نیست که او حاکمیت به اونها بآموزه و بدونه که چه آموخته است، چه توانایی داره و برای چی کار قادر است و میبرن در بیرون او را هویش میکنن و در بیرون هر کاری که میخوان به گناه برای این تاجیک انجام میدن. هر درسی را بخوان بالای سرش میآموزن. امروز ملت تاجیک اسلام بدگو شده است، در مقابل تاجیک خودش هزارها فحش حقارت میتید. امروز تاجیک در مقابل یک دینی دیگر هزارها حقارت میکند اگر عقیده‌اش بداند نمیده. امروز تاجیک میاد یک ملت دیگر را ترور میکند، میکشد. امروز تاجیک فریفته دزدی و غری و مواد مخدر همه کارا میشود. در فساد جای اول را میگیرد، نه اخلاق دارد. همه این سببهاش از همون جایی است که در داخل وطن ما امروز یک خانواده ای است که
از چنین فرهنگی بد اخلاقی، دزدی، غارتگری به میان آمده است و به خاطر بیرون کردن و نابود ساختن این ملت تمام کار را میکند. هدف دزدی، آوردن، جمع کردن فایده به خانواده و اولاد خودش. این می کار میکند. تمام ساحه ها را از زیر کنترل میگیرد. مردم برای هر کاری میکنید بکنید. امروز من تو اومدیم در خارج کشور کار میکنیم، زندگی میکنیم، تمام تلاش رو میکنیم که با خانواده‌مون یک پل راه کنیم. اولاد او در تاجیکستان در بهترین ماشین ها، خود همین اسماعیل ظاهرov مشخص در بهترین ماشین ها میگردن و بهترین دخترای تاجیکستان رو میگیرن، یک روز تجاوز میکنن، پگاه روز میپرتوینش. امروز در تمام تاجیکستان دخترای نمین قشنگ زیبایی که در سطح پیشن، اولین کسی که اونها را چکار میکند، سرمایه گذاری میکند. بیایید تا چند سالگیتون شوهر نکنید، برای بیایید به خاطر کیا؟ خویشاوندان ایمانی رحمانوف و خانواده ایمانی رحمانوف خدمت بکنید. چکار کنه؟ قطعی اونها تمامی فسادکاری بکنید. وقتی شو کردن توشید، همینا سرمایه گذاری تو میکنند، میره شوهر میکنید. یعنی امروز این واقعیت در وطن ما و شما وجود دارد. ما را مهاجر میکنن، فرزندان ما را در اوج چکار میکنن، هر کاری میکنن نسبتشان انجام میدن و ما و شما در خارج کشور خیلی یعنی خوشحالیم که در وطن نزدیک داریم، در وطن تنجه و امانی است. از کجا میدونیم؟ همین چند روز پیش در کولوب یک دختری از دوشنبه، یک دختری نمیفهم 18 ساله گم شده است. خیلی دختری قشنگ است. چگونه دختر 18 ساله گم میشود؟ در یک حکومتی که امروز میگویند که یک نفر، مثلا ببینید یک نفر وقتی که یک بلاگ مینویسد، یک کار میکند، یک حرف میزند، در 2 ثانیه او را پیداش میکنند. یک مخالف در جای یک حرف میزند، یک روز ساعت پس در وطن در خونه شون هستند. تو چگونه در چنین یک وطن یک دختری را که گم میشود پیداش نمیکنی؟ تو چه خیل پیدا نمیکنی؟ چگونه یک مخالف در یک ثانیه خونه پونه همش پیدا میکنی، تمام پیش پیدا میکنی؟ تو چگونه دختر 18 ساله گم میشود، چند روز از من میگردد، مادرش در قد کوچه های دوشنبه گریه کرده و اشک ریخته میگرده، او را پیدا نمیکنی. و در شک این است که این دختر این متجاوزان دستگیر میگیرن میبرن، اونمون چیز کاری که میخوان نسبت به دختر انجام میتین و بعد او را جواب میتین. یعنی تجاوز روی رو شد و دخترها و خواهرای ما و شما انجام میتین. و امروز تعداد بی‌ناموسش هم نشسته است و چیکار میکند؟ جناب یالی با پیش، فلانی با پیش. فراموش میکنه که این همی خانواده کثیف امروز خواهرت را در تاجیکستان تجاوز کرده ایستادن و بهانه دزدی و بهانه فلان میان میبرنش. بله، من هرچی حیران میشم برادر عبیدالله که در همین نوارها اخیر در اینستاگرام، در تیک تاک، در همه شبکه‌های اجتماعی از بگیم یک زنک فعالبین قپیدگند اگه مردکم خوندن بس کردین در زنکم گذاشتین زیاد زنک بگیم که یک بار میخونده است خیلی عشق و عشقی کرده است با همون انسان، کامera سکردی کامera موندگیان چه کار میکنه بگیم که همون خبروی شدهش ببرارن نشر میکنن نگه بکنه که یک آدمی که من زید نیستم که همون آدم قپیدیان 100% کارشو درسته، نه که در صورتی که مثال در زندان انسان ها میکشن شو همین نوارها را مثال نمیبرارن، مثال در اینجا میبرارن در ای طرف او طرف نشانه میتین با مردم که همون مردم ها بیگناه اینا کشتن، اینا برن در کذب بکنن که همون انسان ها بگیم همون نقاب ها را داشتن و افتمه در یک جای پیدا کردن میخواستن چند کسی بکشن، مثال در همون نوارها میبرارن که اگر اوی دادشون یکون چی باشه. برای چی حکومت ما همین چیزا در کذب نمیکنه برای ملت نشان بده که اینا گناهگار بودن ما اینا کشتیم، یگان پرابلم نیست. وقتی گناهگار انسان میبینیش که گناهگار نشان بده به ملت چیکار میکنه و اوجه در اختیار شما آدم در امریکا یا که در لباجو که باشه آدم از سر مینندش تا دم آخر شه کار میکنن که یا تیرش نزنن میمرن شای سرکنیه میقپنش ساعت بقپنش یگان کارش نکنن. اینا ما همی نو مکه ناتوغوری جن بدیم باید بیزرار گردونده شد. وقتی بیزرار گردوندن نمو بیزرار گردوندنش کشتن
کسانی که نمیدونن بی‌ضرر چی معنی داره، بی‌ضررش رحمانوف قتل عام میکنه خلاص. این همین قرار. یگان چیزی نیست. باید در نظر گرفت که اساسی همین انجام کار اینها، یعنی این کاری که عین حال کرده سعودیان، یعنی به شأن شرفی محجبه ها را و یا اینکه دیندارا را از بین بردن، این یک قاعده خیلی روشن و آشکار است که در قرن 19 آغاز پیدا کرد. ماده‌گرایی یعنی عادی سازی یک کار. وقتی که در عصر 19 وقتی خواستن که فرهنگ لباس را در غرب عادی کنن، اینها مانند فیلم های مثلا تئاتر مثلا هالیوود و این چیزا را ساختن تا اینه که فیلم های جالب در اونجا بسازن که از او فیلم ها لباس های برهنه متفاوت در بدن دخترها و زنها و مثلا مردم باشد و اینها وقتی که زیاد فیلم تماشا میکنن، خب یک نفر مشهور میشه و وقتی لباسی عادی میشه دیگه تر دختر تام زن تمام خیلی میگن این داره منم میپوشم، این عادی میشه و مردم با او جرأت میکنن همون چیزا میپوشن. اما چرا حکومت رحمانوف کار میکنند؟ حکومت رحمانوف طبیعی است که با این کارش کار میکند. یکم وقتی که یک ملا را در مابین مردم شأن شرف آبرویش را به زنا کردن و بد گفتن پس میزند، مردم دیگه در چهره ملاها یک زناکار، یک فسادکار، یک دزد، یک دروغگو میبینند و اعتماد آنها بر روحانیت از بین برده میشود. یک نقطه دیگه، وقتی که لباس های دینی یعنی که زنها را لباس های مثلا محجبه را بد میکند، مثلا نشان میدهد که یک دختر با لباسی مثلا محجبه تنگ پوشیده در یک کنسرت که مثلا یک سراینده تمام بدمعاشی را میکند، رقصهای بی‌ضبط میکند و او را در تلویزیون تاجیکستان در تلویزیون رسمی او را نشان میدهند و نسبت او بد میگن. و این چونی این فولبین زنی که مثلا چیکار میکنند، یا اینکه حجاب در سرش داره و یا یک فاحشه را دستگیر میکنن، اون فاحشه را روسری میپوشن، بعد میبرن در سایت دوشنبه، پلیس دوشنبه چیکارش میکنن. این اساسش همین است که مردم یعنی زنها وقتی که اینها را میبینن باید احساس کنن که کسانی که امروز روسری دارن و یا اینکه میپوشن اینا فاحشه هستن و بدمعاشن. یعنی در چهره زنهای لچ یک چیزی عادی را ببینن و در چهره محجبه ها یک انسان چی را فاحشه و بدمعاش را. به همین اساس این برنامه ای است که از عصر 19 از اول عصر 19 آغاز یافته است. یعنی عادی سازی یک کار، عادی سازی فساد، عادی سازی دزدی، عادی سازی لباس، عادی سازی این فرهنگی که امروز دارن در جامعه ما و واقعا به این کار نویل گردیدن. امروز در تاجیکستان وقتی که یک عالم دینی اگر یک جا امری معروف کنه 100 نفر تماشاش نمیکنه و 100 نفر جمع نمیشوه، ولی یک بدمعاشی مثلا قدم قربان، شبنم سوریا و دههای دیگر یک کنسرت در یک جا بگذارن، میلیون ها آدم در اونجا جمع میشوه. این نشاندادی چی است؟ نشاندادی بدمعاشیدن و بدمعاش کردن و سنتی گردانیدن این فساد، این ماده‌گرایی در جامعه ما. اینو به این موفق شدن و این کار واقعا هم کردن و اگر سری چونین یک روحا گرفتن نشود و این بدتر می شود و در چهره روحانیت ما غیر از دزد هیچ چیز دیگه ای را نمیبینیم. به خاطر اون چیزی که اینها هر روز دارن بالای چیز کار میکنن، هر روز یک فاحشه را میخپن، لباسی زنانه اسلامی میپوشن و یک دزد را میخپن، ریشش میمونن و یا اینه که یک ملای را میخپن میبرن یک دختر را میپرتن و تجاوزش میکنن. همین حتی در زمان گذشته همین برادرای نهضتی ما را ملاحظه بعضی هایشان را در تلویزیون نشون دادن. وقتی که ما با اونها نزدیکتر شدیم و گفتیم چگونه همین کارها رخ داد، اینا میگویند که این انسان ها زن گرفتن، همون کسانی که اینا را نوار گرفتگیان، یعنی زنی نکاحش است، زینش گرفته است، نکاحش داره و اون اومده است امنیتی بده است و همون امنیتی در همون خانهش شوهر خودش با خودش کامera کرده است و برده در اداره پلیس سپرده است. یعنی امنیتی را آماده ساخته تا برای چی؟ برای از بین بردن آبروی همین شخصیت ها، کسان روحانیت. چون اکثریتی اهل ریاست حزب نهضت اسلام عالمای دینی بودن و با خاطر شأن شرف اینا رو از بین بردن این کار رو انجام دادن، وگرنه در انتخابات سال 2012 بالاترین رأی را حزب نهضت اسلامی تاجیکستان داشت.
بالاترین رأی و پیروزی انتخابات سال 2012 حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود. ولی اینها چیکار کردن؟ وقتی این چیزا دیدن در قدم اول اینها را اول خواستن آبرو و شان شرف رو در جامعه ببرن و بعدا از تاجیکستان بیرون شو کنن. چرا؟ چون اینها با نفوذی که داشتن، با دعوتی که میکردن و هم آینده دولت را اداره میکردن، حکومت را به دست میگرفتن و هم جامعه را از این فساد ذلت نجات میدادن و اینو نمیگذاشتن که جامعه چنین بدمعاشی که عین حال شده است انجام داده شود. یعنی مدعگرایی اوج دارد امروز در تاجیکستان و بعضی از بلاگرها و حتی بعضی از ملاهای ما که ملاگر شدگن، اونها را دیگه ملان ملاگر میشود گفت، اونها در فساد همین جامعه کمک دارند تا امروز. خودشون احساس نمیکنن با گفته که این مذهب امام ابو حنیفه است، در مذهب چنین اجازه داده است، دعوت به همین بدمعاشی دارد. وگرنه تو مثلا در شبکه اجتماعی اینستاگرام یا یک زن رو یا که یک حقارتی رو انجام میدی، فکر میکنی همین حقارتی تو فقط تعلق به تو دارد؟ نه، تو در عادی سازی همین حقارت، تو در عادی سازی همین دختری به محجبه که در پخش مستقیم براری نشانش میدی، تو کمک میرسونی. یعنی فساد رو تو شریک میسازی که این چیز عادی شوه، عادی کشید همه میپوشه. مثلا در چهره تو یک روحانی یک نفر میبینه، تو در فردا میبره در پخش مستقیم حقارت میکنی، خب یک جوان میبینه میگه حقارت چیزی عادی بوده است، تو اینا در جامعه عادی میکنی. اینا میگن مدعگرایی، عادی سازی چیزهایی که در فحش در غرب برای اونها چیکار میکنن؟ تلاش کردن. برای همین حاکمیت باید اصل رو در نظر، یعنی تمام نکات رو در نظر بگیرد که چگونه شوخش اداره می شود. وقتی که در جنگ یکم جهانی زیادی نفرها با چی نیاز داشتن؟ با سلاح نیاز داشتن، امریکا جای کار ساخت، تمام تشکیلات های نظامی را در اونجا جا داد و تمام سلاح‌ها و لوازمات جنگی را ساخت و برایش نیروی کاری نمی رسید. اولین کاری کرد، زنا گفت نیرومندن، زنا کار میکنن، همین شعارها را پرتو زنا همش تولد کردن و بس کردن و رفتن چیکار کردن؟ در جنگ‌ها اشتراک کردن و در کار کردن. اولین کاری کردن چیکار کردن؟ با اشاره اینه میخیل شعار دادن زن نیرومند، زن برای تولد نیست، زن باید کار کند، زن این طرز اون طرز، حقوق زن بالا، زنا اومدن کار کردن. یعنی این گونه جامعه اداره می شود. که هر کار حاکمیت بخواه بکنه جامعه همون خیل می شود. اما وقتی که در سال 1945 در بعد جنگ دوم جهانی دیدن که نه، سربازا کاملا از بین می روند، بعد از 20 سال با چیکار کردن؟ برعکس با تو دادن که نه، زن باید خانه داشته باشد، زن باید کمک کند و روسیه در این باره چیکار کرد؟ نه، زن باید کودک کند، براش خانه میتیم، هر کسی که 2 کودک داشته باشه پل میتیم، 3 کودک داشته باشه خانه‌اش تفهم میکنیم. برای چی؟ برگردانیدن خانوما و اون چی اولشون برای تربیت کردن فرزند و تولد کردن. این جهان ایرا در 100 سال پیش برنامه ریزی کرده است و طبق این برنامه پیش می رود. ولی ما باید زیرک باشیم، فکر کنیم، بندشیم که این هم امروز یک بلاگر احمق میبروید، یک خانومی تاجیک مثلا مسخره میکنه در اینترنت میپرتوید، این تنها به خاطر ریشخند نیست، این عادی سازی، این فساد در جامعه است و این در همین حقارت و در این چیزی که به خواهر ما کرده است، این در فساد شریک است و او خواهرم در همین فساد شریک میشود. یعنی عادی سازی جامعه و حکومت مستقیما تبلیغگری همین مدعگرایی و همین فساد در جامعه است و اینا همین کارا میکنن. و ما اگر منتظر شیم که نه حکومت اون امروز این چاپلوسی که ما صحبت کردیم در خصوصی چی میگه که تو همین چند تا بلاگرهایی را که لباساشون علیش پوشیدن برداشتن، همینا را مثلا حکومت بس کرد، دستگیر کرد، همین خودش نشان داد آنی نیست که حکومت مثلا نظیر میبره. یعنی به این گونه سوال ها میآیند که نه، فسادی که حکومت میکند، مدعگرایی را که حکومت تبلیغ میکند، باید به یک کاری که این قدر ظاهرت میکنه او را از بین ببرد. ولی اگر عمیقا ما نگاه کنیم برعکس است. وگرنه یک ملا را آوردن به یک خانم و نشان دادن اون ملا بوسیدنی مثلا اون حالتهای زن یا اینکه تمام چیزهای زن را اینا در کدام فرهنگی تاجیکی و انسانی میشود نشان داد؟ در تلویزیون های رسمی اگرچه کمک میپوشش، ولی همون یک در فرهنگی ما مردم تاجیکستان بوسیدنی از میان پایان زن تقریبا روان است و این کار مردم ما نمیکنن. شما چگونه ای را میاد در تلویزیون نشان میدید؟
پس این عادی نمیسازه شما در جامعه، یا که پای زن رو بوسیدن. همین را مگر در تلویزیون شما نشان ندادید؟ نمیشد که اینجاش نشان ندید؟ نمیشد که بوسیدنش نشان نمیدادید؟ نمیشد که همخوابه شدن همون رو نشان نمیدادید؟ خب همینه که زن با مرد یک جا بود، همینش کافی بود دیگر. مردم خودش میفهمید که خب همین ملا همین گناه را کرده است. بله. اینها را باید نشان داد و در شبکه‌های مجازی پهن کرد که امروز در تمام پورنوگرافیایی که در اینترنت ها از این نوارا پخش نشر شود و هر کس نسبت مردم تاجیک و حرفی بد بگه ملای تاجیک فلان کرد و دینی تاجیک فلان کرد، دختری تاجیک فلان کرد. و این را باید ما زیرکانه ببینیم، باید اهمیت بدیم بالایی. میگم که دختر تاجیک 18 ساله است، در شهر دوشنبه گم شده است. مادر 3-4 روز اشک میریزه، گریه میکنه که مادر من در کجاست، دختر من در کجاست، بیای مرا کمک کنین. او بلاگر چاپلوس دختر است که در زمان کووید 19 بر اومده بود، پرزیدنت خونش داد، بعد زنش داد. با بر اومده است از مردم کمک طلب میکنه. این مادر اشک میریزه، او ای حکومت کمک طلب که حکومت بگو که بیایی را پیدا که تو چیکار میکنی؟ وظیفه ایت است پیدا کردن یک شهروند. مسئول این شهروند تو هستی، تو پیداش که. بله. من یه ده چیز برادر عزیز نگاه کی، من یه چیز گوشی در یادم اومد. من در چی حیرون میشم در حکومت. اگر شما دموکراتیا میگه مثال آزادی شما در می برهنه و نمیدونم در هر یک کارهایی که او چیزا در فرهنگ ما نیستن اون چیزا را شما میکنه، یا که طور مثال نمو جانانش مثال چه کاری که شما میکنه، چی در کاره همونا برآوردن نشر کردن، این چی معنی داره که تیپا شما میتونه دیگرها تیپا نمیتونن؟ این کاری نیست که اینا بروی نمیدونم در پوبلیک نشون بده. بگرده الهی هم که چه کاری میکنه بکنه، چه کاری میکنه بگرده هم چه کاری که اگه تو بخره یکگان خیلی مهمونه میجنبه. نه که اینا در پوبلیک برآورده بگیم که آبروی تاجیک بردن. باور بکنه این زلال، این خیلی درست گفتی برادر که خیلی زلال داره. یک میبرن یک کارویی که باید این چیزا باید بگیم که برای یک عائله، برای یک خانه‌داری یک انسان او چیز باید عدل نباشه. برای ایله هم چیکار میکنی بکن، توکلت به خدا. نه که این چیزا برآوردن نشر کردن بگیم که این در یگان جا توغری نمیگیره. من میخوام که همه حکومتی که علش میشوه اگر مردم را انتخاب بکنن، همون نفرهایی که اینه به مثل این همی جانان و به مثل دیگرش که خیلی کینو میکنن، اون انسان ها تنها خیلی محکم میشون. یکم کار دیگر نه میبرید در جو محکمش میکنید، تمام میبندیشه تا مردانشه بگم که میسته. خب مشکل نداره، بگذار کسانی که فساد کردن و از او پشیمان شدن. مشکل در این است که ما نباید اینها را در موبایل، در تلویزیون ها، در اینترنت ها پهن کنیم. ما باید تمام اشخاصی را که برای پخش کردن فساد در جامعه کار میکنن اونها را پیدا کنیم که کی کسی هست که همین نواری که همین انسان انجام میده از هر طریقی نشر میکنه، او باید جوابگوی این کار باشه. کسی که این همین نوار رو نشر میکنه، حالا برای همون تو گفتی یک کسی یک کار کردن بگی بین خودت و خانواده و هر کاری که میکنی، خودت شوهرت ولا هر کسی دیگه ای داری، ولی این را نشر کردن در فساد جامعه را پخش کردن و نشر شدن و گناه گرفتن چی لازم است؟ این را عادی ساختن با جامعه چی لازم است؟ و گناه هم میکنی برای در علایدگی گناه تکیه. همینه که در امروزه میبینید که بعضی ها عرق نوشیدن میبرند از مبارزه و از چیگه میزنند. به خاطر چی کار میکنن؟ در همین مبارزه ما بنگ از دست میبره، در پخش مستقیم میبره صحبت میکنه، بحث میکنه. عرق خورده است میبره در پخش مستقیم هم صحبت میکنه. به خاطر چی است؟ به خاطر آبروی یک مبارز از بین بردن است که یک مبارز این است، این همی است، زیناکار هست، عرقخور هست، نمیفهمم بنگزن هست، همه گهخر هست. این کاری
این گونه اشخاصی که این کار را میکنن هدفشون بد ساختن راه یک مبارز است. یک چهره مبارز نشان داده که این مبارز نیست، یک عرخر مینوش این همی کیفش میتیه، این همینجا میبرای دو نقطه را مینوشه بعد میبرای صحبت میکنه. این عادی سازی پس زدن است و باید که این گونه انسان ها وقتی که شأن شرفی انسانیت رو پس میزنن باید که از بین، یعنی از جامعه دور کرده شود. برای اینها مکان و چی باید نداد. باید امروز یک انسان میبره حرف زده نمیتونه، برای مسخره کردن همو او را شهرت میتید. او فردا شهرت کرد و جامعه ما چی میتید؟ امروز بیسوادها در جامعه ما شهرت پیدا کردن و بیسوادها در جامعه ما پل میوند، دورو میشوند. از طریق چی؟ از طریق این همین نفعی که مردم مسخره شو میکنن، اونها میرن و اونا که پلدار شدن، یک کسی که 10 سال 20 سال 50 سال درس خونده است و یک انسانی که دیوانه است، اصلا نه عقل داره نه تمیز داره نه مدنیت دارد، بچورت الا من اینجایم الا من اونجایم میگیرد مثلا 50,000 سومونی و یک نفری که پروفسور است میاد در ممر از کار 5,000 سومونی میگیرد. بعد آینده نسل چگونه درس بخوند؟ تو وقتی که میبینی یک نفر با ای کردن 50,000 میواد و تو اینقدر درس خونده 5,000 میگیری، تو چگونه نسلی آینده برای قدمش میره؟ برای او ایدوک میره که برای علم دانش؟ پس برای همین باید ما امروز تمامی تلاش را بکنیم که چه در راه مبارزه‌ای که هستیم و چهره‌هایی که امروز مخالفا را در میدان این مبارزه نشان میتین آشنا بسازیم که در راه مبارزه انسان‌های صادق توانمند و هستند و برای آینده این ملت از راه درست مبارزه میبرند، نه اون اشخاصی را که امروز به اون ماده هایی که گرفتار شدن که دیگر میبرایند آبروی مبارزه، شأن شرفی مبارزه، شأن شرفی مجاهد از بین میبرند، اونها نیستند. اینجا انسان‌های مقدس، پاک و تازه و تمیز هستند که در راهی راستی و رسیدن به وطن و آزاد مبارزه میبرند و جان خود فدا کردند. ولی هر کسی که از همین صفت ماده‌گرایی که حکومت امروز جاری کرده است و به او داده شدن در این جمعیت مبارزه میبرند و هدفشون هم پس کردن این همین راهی مبارزه هست، با اونو داده نشوید. چون ما امروز در مخالفت حکمت نداریم که بیاییم یک نفر را که امروز بنگ میزند، عرق میخورد، زنا میکند، بیاد در مقابل همچون مخالف میاد باز در اینجا بحث میکند، آبرو و شأن شرفی مبارزه را میبرد، ما کار انجام بدیم. ولی فردا در تلویزیون‌های دولتی و رسمی هیچ وقتی که چنین اشخاص جای پیدا نمیکنند و اگر تو امروز صحبت کردنی باید با چهره تمیز، آبروی تمیز و دارای فکری تازه و برای در اینجا صحبت کنی. تو اینه که مردم از یک چیز بآموزن، مدنیت بگیرن، اخلاق بآموزن، نه اینه که فقط هدف تو بیا بد ساختن، مده‌گرایی، پخش کردن فساد و این چیزها باشد. بله 100%. خیلی صحبت کردیم، از دیگه زیاد نبیسیم، اگر صحبت کنیم با بچه‌ها ان شاءالله. تشکر زیاد برادر عزیز، خیلی شادیم که در برنامه اشتراک کردید. همین کامنتر داد بار که جنگ رفته است، من نفهمیدم. یاتش درباره زردوش گفته است، یاتش درباره اسلامی، یاتش درباره کمونیسم. مردم همه مردم اگر چی حکومت همه خواه کو مردم تاجیکستان همون چیز میشه. من رحمانوف نیستم که بگم که من میام یک نظام دموکراتی میارم یا که کمونیستی میارم یا اسلامی میارم. مردم انتخاب بکنه. مردم اگر همون خیلی که گفتی همین برادر وایدلا هم 2-3 نفره که ما در پشت پرده صحبت میکنیم میگن که شما دموکراتی اروپا رو میاره، بگیم که همون بیرقدارای سیرنگر هم مثلا شما و تاجیکستان هم میاره. اگر شما همونطوری باشه من گارانتی تان میدم که شما زندگی میکنی 100%، یگان مشکلی نداره. شما اگر همونطوری باشه مراجعت بکنه به من شما رو آزاد میگذارم و من بگم که پشت پناه شما نگاه میکنم که یگان نفر بگم که یگان کار شما رو نکنه، حقوقهای شما رو من کار میکنم که پایمال نشوم. اگر شما همونطوری مخنث باشه 100% میتونه که مراجعت کنه. رقم واتساپ هست. برادر عزیز، برادر ببین در جامعه سنتی امروزه، در جامعه سنتی امروزه که ما داریم
فضای همجنسگرا تنگ است و این جامعه نمیپذیرد. جامعه تاجیکستان یک جامعه سنتی است و وابسته به این جامعه سنتی باید حکومت را چکار کرد ساخت. هر یک منطقه نیاز به فرهنگ اصلی خود دارد. ما باید از فرهنگ خود استفاده کنیم و در فرهنگ ما دو جنسی موجود است و ما باید دو جنس چکار بکنیم، احترام قائل باشیم و همون طوری که پروردگار گفته است و با اون راه بریم. و اگر در مابین ما اشخاص پیدا می شود و باید همون طریقی که قانونگذاری آن منطقه موجود است، یعنی که دولت رو مردم انتخاب کردن و اگر ما نظر کنیم 50% مردم برآمد یک قانون را قبول کرد که دیگرها باید طبق اساس همون قانون بروند، پس اونی که اکثریت نیست و قانون اکثریت رو باید قبول بکنند. یعنی ما نباید که اینا بگذاریم. البته تبعیض نباید وجود داشته باشد، ولی اکثریت همیشه سخنگوی اونی است که حاکم. امروز چرا ما به اینجا اومدیم داده شدیم که وطن ما به اینجا اومد رسید؟ چون اکثریت امروز دولت را اداره نمی‌کند، بلکه چهار شخصیت می‌کند. اگر اینجا ارائه اکثریت باشد، رأی اکثریت باشد، در او صورت چنین واقعه‌ها به میان نمی‌آید. فرقی نمی‌کند نظام چی باشد، دینی است، دموکراسی است، کمونیسم. مهم این که عدل در او وجود داشته باشد، بر اساس منفعت مردم همون منطقه گرفته شود. جامعه ما امروز منفعتش چی است؟ بر اساس کدام منفعت میتواند زندگی کند؟ مثال عادی میگیریم. امروز در تاجیکستان روز یکشنبه روز تعطیلی است. مردم روز جمعه تقریبا همه مسجد میروند. روز جمعه طبیعتا هیچ کار نمیکنه. پس منفعت مردم ما چرا طلب میکند که روز جمعه باید تعطیلی باشد و یکشنبه روز کاری؟ بله. منفعت مردم را در نظر باید گرفت. تو اینه که ما باید در کار مردم دخل خلل نرسانیم در با کارهای حکومتی ما. امروز فرزندای یک تعداد انسان ها از مکتب میگریزن، از دانشگاه میگریزن تا بروند نماز جمعه شون بخوانند. خیلی ضرر میرساند به جامعه، چون منفعت جامعه ما دیگر چیز است. باید این چیزها را در نظر گرفت و وابسته به اساسهای منفعت جامعه حکومت را ساخت. اینه که نه امروز اصل چی است؟ میلاد است، ما با کلندر میلادی میریم، باید جمعه. نه، چرا؟ جامعه ما 99% مردم مسلمان است، پس مشکلی ندارد که جمعه روز تعطیل مسلمان ها باشد. روز یکشنبه روز تعطیل نصرانی هاست و نصرانی هایی که مثلا 0 از 10 مثلا 0 از نمیفهمم 1 درصد هیچ هم نداره، باید احترام قائل باشد. در همین حالت در بعضی چیزها باید ما ببینیم اساسی منفعت مردم که جامعه ما به قدم راه می رود و بر اساس راه جامعه برنامه رو پیشنهاد کنیم. بله، خود درست گفته که تو میتونی حمایت کنی، برنامه تا پیشنهاد کنی، ولی برنامه پیشنهاد کرده خودت که مثال بگیرم در جامعه ما امروز گفته که من روز جمعه را مثلا مثال بگیرم، روز یکشنبه را من روز استراحتی تعیین میکنم، مثلا همجنسگرا را اجازت میتیم کار فعالیت کنن، زندگی کنن، مثلا میتونن یا دیگر ازدواج کنن. اگر چیز اجازت دادی فکر کنی مردم تاجیک را انتخاب میکنند؟ البته که انتخاب میکنند. برادر عزیز راست همون 3-4 نفره که میگن که شما دموکراتی اروپا را میاره، اینو در دموکراتی فقط هم جنسگراییش دیدن، در دموکراتی اینو ندیدن که بگیم که سطح زندگی مردم ندیدن، حقوق آزادی بیان اینو ندیدن. اینو تنها بگیم که همون بیرق سبزکو دیدن. به همین خاطر من میگم که اگر همون خیلی باشن، من بگم که اونا را پشت پناهیشون نگهشون نکنم که من در بریتانیای کبیر قرار دارم. در بریتانیای کبیر تقریبا 18% مسلمان است. ما روز جمعه روز تعطیلی نداریم، روز یکشنبه داریم. ما که اکثریت نیستیم مسلمان ها، با اونه که اکثریتا احترام قائلیم. درست؟ اینها دولتشون است، ما احترام و حرفی نمیزنیم. هیچ مسلمانی که در اینجا تولد شده شهروند همین کشورن اعتراض نمیکنن که روز جمعه را تعطیل کنه، به خاطری که اکثریتن و احترام میگذارن. و همین گونه در تاجیکستان هر دینی دیگه که موجود باشد و اکثریت نباشد، باید با اونه که اکثریت از احترام. این برای خودی همیناست. مثلا بیشتر نصرانی‌ها این روز در نظام دموکراسی زندگی میکنن. نظام دموکراسی رأی اکثریت قبول دارد. رأی اکثریت همون باشد که باید مردم در روز جمعه مثلا تعطیل باشن، باید همون میشه. باید احترام بکنید.
و به همین اساس ما باید در تاجیکستان یک نظامی بسازیم که بر اساس خواسته مردم باشد. حالا نیم شب اسم شب بگذار، مثلا عدالت پروری، وحدت سالاری، فرقی نمی کند، هر اسمی بگذار، مهم بر اساس خواسته مردم باشد و مردم واقعا اون چیز را میپذیره و به رأی میده. و اگر اسم شب مثلا او را اومدی بر اساس رأی مردم نخواستی، هزارها وعده بدی مثل رحمانوف و این مثل حکومت رحمانوف این باره میسازی، یا اینی که مجبور میسازی نصرانی ها را که طبق اساس مردم مسلمان زندگی کنن، یا مسلمانی ها را مجبور میکنی طبق اساس این زردشتی ها زندگی کنن، یا زردشتی ها را مجبور میکنی مثل اساس همجنسگرایی زندگی کنن. یعنی این گونه کار میکنی. برای همین اساس این است که مردم ما و احزاب های سیاسی و فعالان جامعه مدنی باید تمام خواستهای جامعه ما را بیاموزند، هر منطقه را خاصیت هاشون را بیاموزند، فعلا رفتارهاشون را بیاموزند، دین و فرهنگ و تمام چیزاشون را میاموزند و بر اساس این بعد کار میکنیم. ما در تاجیکستان یک حکومت میسازیم. وقتی که زمان شوروی، پیش از شوروی، وقتی که اومدن حمله کردن طرف آسیای مرکزی، ملت ها را آموختن کدام ملت بر کدام اساس اداره کرده میشه، چگونه ما میتوانیم این ملت ها را اداره کنیم. و در اساس ملت تاجیک یک چیز نوشتن، گفتن ملت تاجیک هر گونه ادارهش میکنی اجازت میده مگر اینه که به زنش دست درازی نکنی. به زنش دست درازی کردی و تو اجازه حاکمیت نمیدی. و اومدن بر اساس همو با ما حاکمیت کردن. اول اومدن آموختن نازکیای ما را، پس ما باید نازکیای ملت ما را بیاموزیم و بر اساس نازکیای ملت ما حکومت را چکار کنیم، تشکیل بکنیم. وگرنه ما به خواسته مردم گوش ندهیم، بر اساس نازکیای مردم کار ندهیم، مثل حکومت رحمان باید بکنیم، بیایم با قوه یک حکومت غربی مثل که فرانت خلقی با قوه با سردار امامعلی رحمان و با قوه فدراسیون روسیه اومد زد، همه را کش، حکومت گرفت و حاضر اداره میکنه. باید این همین گونه باشه. اگر ما میخواهیم که مثلا نظامی را که یک حزب میخواه همون باشه، پس این گونه باید باشه. وگرنه اون طوری که من گفتم باید اون طور باشه. باید ملت بر اساس خاص آن دولت و حکومت ساخته شود و اون گونه ما میتونیم پیشرفت کنیم. دیگه وقتتون رو نمیگیرم، صحبت کنیم برادر. دیگه بچه‌ها رو هستن پیوست کنیم صحبت کنیم. تشکر زیاد برادر عزیز. خدا نگهبان. سلام علیکم. خب برادران گرامی قدر، خب اینجا پیشوا اجازه دادگی نیستی، قبولت کردن نمیتونم. داستان بفرمو. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. ساز خوبی حضرت، اینجا سلامتیتون خوبه؟ تشکر برادر عزیز. ما حضرت نیستیم برادر عزیز، همین بتونه کم شما را به قدر حرمت احترام گفتیم راستی. نه درسته که ما مردم ما آدم هم مثال یک برادر داره، ما ناظم نوم داره، بعد یک نفر دیگه سعی ناظم فیرادش میکنه. مقصد این طرز احترام های این قبوله، لیکن همین خیر رکلام های بعدم نکنه تای اورام نبره. من چند آدم که تای اوران زمین ندیده سویا، من نمیخوام زمین ندیده. کلمه حضرت این هم معنای کلمه حضور یعنی اشتراک داشتن هم داره برایم قرار کنید. راستی فکرای ما حضرت بگویم که اینا مردم ما قربانی را او روز یک تاش فهمیده که همون گوسفند کلاش گرفتن قربانی است، یا که مردم ما را بگو که جهاد حتما جنگ رفته، بگیم که غیر دین نابود کردن است. همین چیزا مردم میدونند. اگر حضرت بگو اینو فکر میکنه که من یگان عالمم، مقصد شما من حضرت گفته. به همین خاطر برادر عزیزم نام بگیره درسته. هر کسی به درجه علمی که داشتگی ان شاء الله خداوند عقلی که برای او جدا کردگی برای همو قرار فکر میکنه. برای همو راستی فکرای ما را این برادر گرفته ایساسونیان برد جنگ یکم جهان دا، بعد امریکا دا رفتیم، بعد زنهای امریکا دا، بعد راستی درباره دین بسیار صحبت کردم، بعد زردشتی ها دا آمدیم، بعد از زردشتی ها بعد یک کشوری دیگه دا آمدیم. همین بسیار که وایزان جلوه در محراب و منبر میکنن، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنن. راستی من میخواستم وقتی همین سوالی را که من دادم برای اتحاد، همین سوال گفتم برمون نتین، همین اتحاد همین سوالی ما ماند. راستی ما خیلی یگان زمان شوه ان شاء الله که در آمدیم باید درباره اتحاد گپ میزنیم. دیگه فکرای ما هر طرف رفته. راستی موضوع دیگه بود.
دیگه موضوع را یک سمتی باریک گرفتند. بعد یک گپی دیگه حضرت وقتی امی برادر ریگری برآمد راستی میخواستم که امی بسیار سنگ زدن طرف مردم ما همه میبروه فقط سنگ میزنه برای این برادرایی که اینقدر مردم گوش میکنن وقتایی که بسیار قیمت دریغ نمیدارن برای خاطر شما گوش میکنن امی بسیار سنگ میزنن. ممکن که او بسیار چی شدگی بود، کم ترک هیجانی بود یا که کم ترک عصبش خسته شدگی بود. نامی انسان فهمیده میشه او انسان به حد رژیم ما یگان چی گنده نگفتم به خاطر وای برادر ما وای را بسیار گوش میکنم بسیار گپ میزنه. او وقتی که عصبش خسته میشه و میخواد که دیگرگونی را ببینه وقتی دیگرگونی نمیشه و دیگرگونی واقعا در یک دقیقه و در یک ثانیه نمیشه. برای همون وقتی نام پیامبر را گرفت، پیامبر خداوند در قرآن میفرماید اگر تو با آنها در آیه میفرماید معنای آیه را ترجمهش گپ زنم اگر راستی خطا نکنم، اگر تو با آنها با مهربانی سخن نمیگفتی آنها از تو دور میشدند. الله پیامبر میگه که اگر تو مهربانی قطعی با همراهی که دعوت میکردی سخن نمیگفتی آنها ای تو دور میشدن. برای همو مردم خطی با مهربانی گپ زدن کرای نمیشه که با داد و فیغان گپ زدن یا که مردم هم متهم کنیم که یا فهمیش ندارن یا که نمیفهمن یا دیگه کارن یا که کاری دیگه. این مردم عادی مردمی که مثال در این قدر سالی که مثال داره فقط یک تا خلطه بار داره برای زندگیش درست کردن و امکانیت در یک مملکت آزاد گشتن نداره، در یک مملکت آزاد خواندن نداره، در یک مدرس خواندن نداره، در یک عالم خواندن نداره. ما یک سوال میتونم برای همه این برادرایی که مثال در امی اروپا همه سخن میکنن. ما فکر میکنم زمان اینفورماسیایی که مثال برای مردم میگذروندن همین زمانا کم تر گوشه گذشته رفته است. این مردمی که شما را گوش میدازه تا 10 سال ده همه به قدر امکان میفهمیدگیش فهمیش داره. شما در یک مملکت آزاد و آباد زندگی میکنید، اتحاد کردن نمیتونید، هر یک برنامه دا میبرین میگه که شما جمع نمیشوین، اتحاد نمیکنید. ما همین را یک سوال میخواستم، شما در یک مملکت آزاد میتونید که پگه یک آفیس تسلیمات کنید، من نمیدونم چقدر یورو میشوه یا که چی میشوه، در 5 ساعت یک برنامه کلون کنید که ایجاد 500 7000 نفر 10000 نفر 100000 نفر انسان‌ها همه تماشا میکردن بسیاری آنها همه گفتن این ما نمیکنیم. برای چی؟ برای چی که مردم چنان گپ میزنه که گویا که همه کار تو میفهمی دنیا را دیگه مردم یگان چیزا نمیفهمه. این خیلی نیست یا برادرو، مردم به قدر امکانی خودش میفهمه. اگر که گفتم نتونه زبانش برای این اگر معین نباشه نه که فهمیش داره که کی دوجا کی چیکار میکنه، کی چیکار کرده است، کی ظلم میکنه، کی غارت میکنه، کی پولی کی را میخره، کی کدام ماشین قطعی میگرده، کی را ترمه کرده، کی را کشتن. همه مردم امیره اگر که ظلم که با چشم خود میبینه با زبانش گفتن نتونه این فهمیش داره. یا سوالی برای خودت برای اون برادری که گپ زد، در یک مملکت‌های آزاد و آباد و دموکراتیک که شما یگان ممنونیت ندارین، مثال برای چی من گفتم واعظان جلوه در محراب و منبر میکنند چون به خلوت میروند آن کاری دیگر میکنند و شما خلوت دا میرین برای چی؟ بین اختان یک جمع نمیشویم که ما تماشا کنیم بینیم که ما بینیم همیره که با چشمای خود شما حقوق جمع شدن ما را گفتن ندارین. شما اگر شما میان خود وقتی که جمع نمیشین برای چی جمع نمیشین؟ برای چی که وای برادر میگه که ما قطعی هیچ کس مشکلی ندارم، مشکلی وای قطعی ما دارن. وای برنامه تو دارم میگه که ای ما را پستره من میدارم برای چی که ما ای را بلندترم، ما برنامه وای نمیدارم برای چی که بلندره. ما 10 سال شد حزب داشتم، ما این قدر در گاگ سپردگیم یا فلان دارم یا که فینانسیر و نیمه ای دیگه جویا یا که ما در کریستای گرم شدم، ما قدر مبلغی که ما مهیا کردم برای خودم رفته در روی کارخانه‌های غیر جمعیتی دولتی غیر دولتی ده مرا مبلغ معین روان میکنن که مثال ما در چی باشیم. برای همین خاطر این همه این سوالای هست که این هر خیل آدم نمیفهمه. برآمده از سحر تو بگره بیا یک کانال بشکویم نو تو بگره گپ زدیم. مملکت آزاد، مملکت آباد دموکراتی، مملکتی که همه مردم یک وظیفه معینی خچه داشت، مملکتی که دادگاه ها مثال روی قانون خویده کار کنن، مملکتی که خشتباری نباشه،
مملکتی که هر یک خونه برآورده میشود در پارلمانی که حتما این مردمی است او را از نظر مردم گذرانده شود. همه این گپایی که مثال همه این گپا را ما یک بار دو بار سه بار پنج بار 10 بار فکر میکنیم که وقتی همین اینفرماسیون اگر گذشته باشه، اگر یک میانش دم آمده باشه، اگر میانش دم آمده باشه، نه که وقتی یک همه کار فکر میکنیم که بر دوشی همین محمد اقبال سپاریدیم. راستی همین کار غیر همین اینفرماسیایی که مثال ها خونده در یک جا علم داره صحبت کرده میتونه مردم دعوت کرده میتونه چی در باره دینی باشه، چی در دنیایی باشه، چی در قانونگذاری باشه، همه ایرا خونده مثال گپ زده میتونه تمام. ای زیاد باید دیگه عهدهداری نداره. این خیلی نمیشوه. این مبارز او قدمی معین داره که برای مبارزه پیش میبره. فقط با گفتن مثال با گفتن نمیشوه. مردم همه نگاه کرده میسته چیکار میکرده باشن. یک چی گپ میزنم، هیچ وقت مبارزه به یک تا انسانی که اتوریتتی کلا برای مردم داره کو نمیشوه. گروه تو میگی گروهی ما این حالی مرا مثال بگیرین، مثال حکومت دمونین ما شما را اویدیکتون 500 گودکاتون 500 سومونی میتم، ما ترا مثال این وظیفه را میتم، تو مثال بسیار بچه زور گپ میزده این خیلی نمیشوه. تو گروه میشوه وای گروه میکنه، گروه 24 گروه 25 گروه فلان گروه بهمدان. کدام طرفش نگاه کنیم موخی؟ ما نمیتونیم همه طرف نگاه کرده. شما همین کارتان قطعی مردم پراکنده میکنین. غیر پراکندگی هیچ کاری نیست در ایجاده. کسی که ایپش کسی گابزم روز ساعتش بیاید انشاءالله برای وطن مادرمون ما نهضت 24 پیمان لبای تموم ما یک جای میشیم. اما روز ساعت اومدگی نیست. منم درخواست کردم به کلانترهای همینا، به رئیسای حزبا یا که به رئیسای گروه ها در تماس برمدم. همون وقت ساعتش بیاید جای میشیم، ولی همون وقت ساعت نامده است برادر عزیز. مردم اگر بخیزه باید من، باید کبیری، باید محمد اقبال، باید بگیم که گروه 24 یکان کار کردن نمیشه. وقتی مردم خاموشای بازم مردم دوران ما را تنها میکنن که ما 10 سال شما تماشا میکنیم. برادر عزیز گفت یک تقوی من که خدم گفت که ما یک بار خستیم دیگه جای 6 تن نیفتیم. خیلی ناتوغوری بخیزی بعد عیبی ما. برادر عزیز باید آدم دونسته بخیزه، نادونسته گیجا میخیزی بعد نامخی میگردی. و همین خاطر آدم باید بدونه بعد بخیزه. برای همین خاطر شما حاضره شد. ما چکو کرده میتونیم مردم مخالفین، ما برنامه هم نداریم، پیشنهاد داریم. وقتی که مردم میفهمه این چیزا ما انشاءالله که یک روز سرچه میشیم. بین مخالفات یگان مشکلی نیست، باور بکنیم. من شما را مطمئنم که یگان مشکلی در بین نه نهضت نه 24 نه پیمان نه من نه استانایف نه پارتیزان یگان مشکلی در بین ما نیست. مشکلی در مردم است. اگه مردم بخیزه کو باور بکنیم ما در 15 دقیقه هممون در قدم دولت های نباشیم، در 15 دقیقه ما یکجا میشیم. باور بکنید این چیزا. وقتی که دستگیری از مردم نیست برادر عزیز تماشا بکنید که ما همین روز یک اکسپریمنت گذروندیم همینجا. اینجا 600 قریب 80 690 آدم ما را تماشا داشت. ما خواهش کردیم که 200 دونه لایک به ما را بمونید. 202 دونه لایک شید. حاضی با 100 چند شده 80 میگه شده. نگاه که ای 600 نفر تر همین قش آواز میده با مردم پراکنده. وقتی که من 700 نفر تماشا داره 700 دونه لایک میگیرم کو انا او چند ما میتونیم که برای یگان کار بکنیم. وقتی که برادر عزیز میشینی برنامه پیشنهاد میکنی به مردم میگوی بیاید درد دلتون بگید، خودت میگوی که ما جای نمیشیم برای که هیچ همین کبیری همین آدم عالی من همون انسان تکبریش ندیدم. نگفته که شما ایمان پسته یا که شما ایمان بلنده، خیلی گپ نداره اون انسان. با خدا من قطعی صحبت کرده گیم و بتونه که قطعی من صحبت نکنه. من کیم؟ یک آدمی که من بگیم که 9 2 3 سال شد در این رای مبارزه برآمدم. اون مرد
در پشت پدرش بگیم مبارز بود. نگفته این گپا نیستن، پروسه این گپا را نگه که بیننده ها بفهمن بگیم که دلش ای کبیری خفه شود، دلش ای محمدی بود، ای اشورف، یا که ما هممون برادریم، به خدا یگان مشکلی در بینمون نیست. این پروسه نمیدونم یا دو نفر هست، من میدونم این آدمایی که امنیت اومدگان در اروپا بگیم که فتنه میاندازن، ولی که من همه آدمی هستم که همه آدما را رفته شدم پای کارشون. ان شاء الله که خیلی انسانا را عجلی همون ازرائیل همون چاپلوس رحمانوف در اروپا منم. شما کمی بسته ان شاء الله تماشا میکنه که چقدر من یک تا روان میکنم. اینا رو من یافته شدم ان شاء الله قفاشون کار کردم. خیلی پروسه اومدن فتنه داختن در بین نهضت، در بین بیسیار سوء استفاده کردن. اومدن بگیم که میدانا را گفتی برادر عبیدالله که میزنه عرق میبره صحبت بکنه، و مردم فکر میکنه که شما قفا شما کجا میرین 4 تا عرق یا جای شده. منم باشم در مو عرق رو آواز نمیتیم، یگان محل آواز بودگی هم نیستم، آواز هم نمیتیم. اگر آخی میرم ولی میبرن نمیدونم برادر عزیز نگاه کده میبرن اینو شانتاژ منتاژ پروسه آبروی یک نفر بردن. نه ما فهمیدم میراوخی ما در دوره امی SSR امی در دوره شوروی صنف یکمی در مکتب آمده بودیم. امی معلمی صنف یک هول یگان الفبا را ناموخته است، ا ب نگفته برآورده یک چوچه را در دست دادن. کودک که ولی عقل نداره، نو صنف یک آمدگی تو فهمیده بشکن کو یا تا شکستیم بعد هم بسیاری دادنش همه را میتونی شکسته. آخه شما همین مثالی همو یک چوچه که مثال ما مشکلی نداریم. ما فهمیدم همه هیچ که مشکل گپ در مشکل نیست، گپ در همو که ما اول گفتم برای چی وظیفه همه را در زیر یک شعور در زیر یک سیستم تشکیل کردن وظیفه کبیری بود. راستی برای چی که اولش که مثال وای سیاست مداری هست که مثال فهمیشی مثال در سیاست فهمیشی خوب داره، بهترین فهمیش در سیاست داره، لیکن مردم نمیتونه مردم بیا بخزین انا با نگاه کنه که ما سماده تو خدی همون میرویم ده اوخی نمیشه اوخی ایخی نمیشه ممکن نیست ناممکن. منم همین 20 حواله هست به خدا کو یا 10 تا اچارکو نویستگیم که به همین کبیری هم میخوام چند سوالای بتیم متاسفانه ولی پیداش نکردم. روز دعوت منکدیم نرفتیم، همونجا اشتراک کرده ای بیمان که نرفتم همونجا. اگر میرفتم ان شاء الله که همین سوالها رو میکردم ان شاء الله که فیدنا ای بین میرفتن. نه اینجا ممکن که من نمیدونم که سبب در چیه که نتونستن یا اتحاد بسازن که کلی مخالفین بگیم که یک به مثل پیمان ملی میساختن که همه مردم اتفاق نشید در یک جا. بعد مثال هر کس قدم حزب حرکت یکان مشکلی نیست، لیکن همه ما مخالفا یک جا میبودیم. امروز یک کس در برنامه من نمی اومد کبیری یکان چی نمیگفت، یکش اشورف نمی اومد نمیگفت، کسی نمیبریدم. هیچ که کبیری رئیس خودم میگه به همین خاطر که دیگه من نمیتونم پشتی این شب بگیرم پشتی باشه بگیرم. وقتی که مردم همین گفتی خودت که اجویا نیستن، وقتی ما اگر اجویا باشیم این خیلی فتنه‌گرا را من زبانشون نمیبرم که میبرن زید یا برادر عبدالخلیل انا که عبدالخلیل خوای من برام یکم پارا را پرسم با قایت گپ بزنم. من ایو پارالی سوال نو گرفته ما از خزم کبیریا گنده کنم تو که اشو نه تو که نمیدونم دیگه شه. مقصد منه قوای خود توقع چی قدره قوای همه یکی من همین روز حساب کردم 50 نفر آدمی هست که نگاه کن 10 میلیون اهالی تاجیکستان 10 میلیون اهالی تاجیکستان 50 نفر آدمی که مانند تو بری همه که برآمده همه که روی روشات آزاد مخالفت کرده است، سخن گفته است. درست؟ بله درست. 50 نفر بیا ما اگر خطا هم کنم کمتر زیاد نه که 50 نفر اگر 50 نفر این آدمی که در یک جا در یک مکان جمع آمده همه او یک مقصد و یک مرام داشتند، یک مقصد و یک مرام خاص خاطر خدا بودن. همه او میگن ما خاص خاطر خدا میکنیم،
ما برای فایده خودمان، برای عاقبگاه خودمان، برای آینده خودمان، برای فرزندای خودمان، برای هموطنای خودمان، برای پدرای خودمان، مادر و خواهرای خودمان، همین گپ تکراری به تکرار هر روز همه مردم میشنوه. لیکن همین 50 نفر آدمی که ما رنگ خود برای حال در اکران تلویزیون میبینیم که تو ما را نمیبینی، همین 50 نفر آدم در یک جا جمع شوه. اگر من هیچ کره نگفتم گنده خوبه، همین قوه خود طاقگی خوب میشود، یا همین 50 نفره که هم یک تا برنامه داره که قطعی مردم قطعی مشخص گپ میزنه. باید قوه را من قطعی کو باید قوه را برادر عزیز نگاه کده، من در لبای همین حزب حرکت زدگی نیستم، کندگی درمدگی هم قبولم نکردیم. چیکار کنم؟ باید خاموش بیستم. نه اسمی برادر از من دیگه نگاه نمیکنم. وقتی که من یک آدم قبول نمیکنه، او آدمو میدونن که اکی من کی بود، من کیم، خیلی اومدم همینجا. همه این چیز برای مردم اروپا، کسی که اینجا هسته، ما بگیم که رابطه داریم، میدونن که همین انسان ها چخیل اومدن، با قدم راه اومدن، با کمک کی اومدن، چخیل اومد همین اروپا. همه این چیز خوب میدونن. یکی متاسفانه من نمیدونم که نمیخواهن، همین چیز نخواهن، من چیکار کنم؟ باید من خاموش بیستم؟ نه. وقتی که او آدم ها نمیتونن سرجم کرده ملت، من میخوام سرجم بکنم. من امروز دارم دعوت میکنم، متاسفانه پیداشون نمیکنم که بیاین. چیکار کنم برادر عزیز؟ به خدا قسم من میخوام همه همینه. به خدا من آماده هم که همو یک زل ارنده بگیرم، همه همینه سرجم بکنم. تاشه 3 وقت خورد خراب کردی. من آماده هم همین کارا بکنم، نه که متاسفانه پیداشون نمیکنم. چیکار بکنم؟ اینا من یا سوال دیگه برام که مثال داشت دعوت بکنم. یعنی خود چی میگم؟ یا سوال دیگه برای خود، نه که راست جواب ده. همه مردم تو را گوش انداخته است، همجدا چند کسی باشه. همین ایمیانی همه مردمی که مثال درباره همین آزادی مردم صحبت میکنن، غمخواری مردم مثال در میانی مردم مثال آغاز میکنن، گپ میزنن، کوشش میکنن، غیرت میکنن، خداوند قدم هاشون استوار بگردونه، الله ثوابشون نصیب کنه. من راستی گپ میزنم برای را ایمیانی همین کسی که مثال میتونه که با دوش بگیره، همین لیدری یکم بودن کدامی را فکر میکنی کی باشه در همینجا؟ نه که راست جواب ده. خاطر هیچ شیر نبی، خاطر همون کسانی بیرون کبیری هم قبول دارم. کبیری من راستی همین انا تو راست جواب اگر کس باشه مرحمت بیاد اثبات بکنه. به خدا کبیری گفتی همون برادر محمد اقبال استعفاش طلب میکنه، میگم که اون مردک من پکش تو ندیده است. در باید مخالفا آدمی بگیم تجربه دار، آدمی باسواد، آدمی خلکی من ندیدم. اگر ببینم بگم که اون آدم انتخاب میکنم، اگر ندیدم حاضرش کبیری انتخاب میکنم. فهمیدم حضرت شما. الله شما را نگهبان باشه. برادر عزیز چند نفر دیگه هست. برادر عزیز اگر بخوای صحبت بکنیم بدروید در برنامه اشتراک بکنید. اینجا 3-4 نفر دیگه هست. پس اون خداحافظی میکنیم اگر هیچ که نباشه. که اگر بدروید من آماده هم که تا سحر همینجا بشینم قشنگ صحبت بکنم. برای که امروز چیزی که من خواستم مردم گرفتم. خیلی من بگم که شما را کداد میکنم و میرم. این چیزی که من میگم من در گپم میستم، من در گپم نمیرم. خب برادر عزیز تشکر زیاد، فکرهای ختم خوب بود. بگم انشالله که نفهمیدگیش توکلش به خدا. الله شما را نگهبان باشه. خدا نگهبان. خب کی بدی با فایده خلق. سلام علیکم برادر عبدالخلیل مایم دل دویم بالا درآمدستم. همه تنقیت در همین بینه که مخالفات که میشه پشت پرده و پیش پرده همه یک دیگر نفهمیدنی باید همین بین را بده. هر گپایی که در همینجا گپ میزنیم من به خدا بله نه ما چی گفتم ما همه وقت اگر مثال یک دیگر فهمی نکنیم سپوری کنیم مگه چی نمیشه. موضوع
дар бораи як чӣ боша. Мо бояд як программе дошта бошем ки як сиёсате дошта бошем ки фақат пешравӣ, фақат ай паго фикр карда пеш рафтан дар кор. Хеле спор разбор мисол якдигар фаҳмӣ кати як сухан вай ризома ризоне пеш рафта намеша. Чӣ гуфтанем? бародаро зиёд навишта содиян иншалло ки бигем ки бале чӣ гуфтанем Абдукалил бародар касе ки боша дар ин барнома қабул шун ки або ма дар ин барнома ҳастам. Чӣ гуфтанем? Ҳамин коре меша ки як савол як чӣ пурсидани ҳастам дар ҳамин хид як мухолифи рӯшане ки дар чӣ гуфтиш ки дар программа дар барнома ҳасти. Ҳамин коре ҳаста ки айдурӣ ягон кор мисол ягон проблема решат карда меша? Не, мо дистансион на ягон кор карда наметунем. Мо ӯ қудрата надорем. Бояд мо ай пеш бирем. Мо тоҷико корборну дигар. Мо ягон чи истеҳсол кардагӣ нестем. ай баъди Раҳмонов то ҳозира. Ба ҳамин хотир мо фақат метунем ки ба ҳамун бели келманда ба ҳамун шохаву ба ин ҳамин чизо мо метунем ки нафаҳмидӣ. Гуфтестам ки ҳамин ки рафтан мегира айдурӣ халқа мардума ҷамъ карда меша. Бародари азиз, мо мардума оле ҳамун бедориша надидем. бовар бикунем ижа мухолифина бояд мардум гунаҳгор накунад ки мухолифин ягон кор накарда судай. ба худо агар дар бари ҳамин кабирӣ 10,000 одам боша ку 10,000 се бор переворот кард ё ки дар бари гурӯҳи 24 ё бародари азиз дар бари мо нест ҳамун одам. чихе мо бигем ки ягон кор бикунем? Дар бари ман боша одам, ман мутмаин бошам ки нами одамо дар бари манан. Шумо тамошо кунед, ман ягон каса нигаҳ намекунам. ранги бародар Шарафиддин Гадоев мепарам миём Афғонистон мегӯм биё ака ай ов мегзарем сарш мекунем бели келманда мегирем. ба ҳамин хотир вақте ки мардам қати мо нестай ма ина ягон чӣ ҳаст камам. барои мана ҳозираша камам. Ман дигарро намедонам. барои дигаро ягон чӣ гуфта наметавонам, лекин барои мана ҳозир нафарҳо каманд ки ман зиёд одам нагуфтагиам. количествоаш ака намегум дар иҷане ки одами зиёд дар ман дар кор нест барои ягон митинг кардан ё ки инқилоб дар Тоҷикистон ягон шӯриш бардоштан. нафарҳои зиёд дар кор нест. рост ҳамун нафара ман пайдо надорам. ягон мушкилӣ нестай. раҳуя мо гуфти худам ки Тоҷикистон ба Аврупо раҳ ёфтем, раҳи хонамона намеёвем. алҳамдулилло ки меёвем. Не фаҳмо анаги гӯш кар Абдул бародар чӣ гуфтан? вақте ки ҳамин халқи худаш хест шуморо намепурсад, ма утрам намепурсиш кара. халқ вақте ба номуси ки халқи номусш ки бардошон ки хест ба айдури ватан хест ки инқилоба сар кариш ка намепурсад. просто мо агар ҳамин қадар айдур мисол мефаҳмем бедор мекунем ин кор ба гуфти ма ки мисол чӣ бугум программа мисол ҳамин кор дури бад намеравад. ҳеҷ ка боварӣ надорад ин кор. айдури як каса бедор фармон кардан бисёр кас боварӣ надорад. бовар кардан надорад. як намуд кардан мисол одамое ки мо бояд дошта бошем дар дурӯ бояд кор кунанд барои тайёр шудан пеш рафтан. мо ҳамун қадар айдур гап занем ҳамун қадар бисёр кас бовар намекунанд. то есть ҳамин қадаре ки боварӣ надоранд дур мекашанд худшо нафаҳмед. хоб бародари азиз иҷа чанд нафарҳои дига аст бигем ки қабул бикунем зиқ нашаванд чанд хаши жуда доранд иншалло ки бале обязательно қабул шун ки дар барнома хеле иштирок дошта бошед. тамом. хоб бародарони гироми қадар Аҳмад салому алайкум. баъди Аҳмад ки салому алайкум. салому алайкум. Соли хуб ҳамин бародар мехостам як савол битам. ҳамиҷа ё бирома? Не ҳамиҷа. бародар мегӯяд ки мақсаде ки агар ки мардум бихезанд дига ба ҳеҷ ка лозим надорад. дуруст аст ҳамин як подаи гӯспанд худаш мехеза мерава мечара агар подавон дошта бошад аз ҳамун минтақаи даркорӣ намебироянд. агар ки як чӯпон ӯро нигаҳбонӣ кунад дига ба ҳар ҷое ки дар кор бошад ҳар кори лозимаро мекунад. ҳамин ҳозе ки як мухолифе ки аз дур суҳбат мекунад ин вазифадор несте ки бихезад биравад. бисёриёро дидем навалин рафт чӣ кор карда тунис рафт дохили Россия.
رفت بله وقتی زندان مردم دستگیری هیچ کار کده نمیکنن نتونست، نه مردم کده کاری کده تونست، نه خودش مقصد رفت خودش بگیم زیر تاکت تمام و سوال همین بود یعنی موضوعش با تمام گفتی شدم. فکری خود داری قبضستی. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. جوشید برادر سوال بود سوال یعنی هم هست فکری خود مثلا شد. اگر بگفت شما این محیدین کبیر یا ما برادر برادر چی احمد بود یا است؟ حسین ما اشرف فهمیدیم شما رو تاجیکستان بروند یک بله بله گوش دارم. گپ زنین. اگر از زمین برادر مخالفه فرق نمیکنه هر کدومش بگفت شما تاجیکستان بران مردم میخدن از زمین حمایت میکنن. من نگفتم که تاجیکستان بروم. ما گپ مرا نفهمید شما. ما گفتم که همین کوری که وزیر مخالفه دوری کردن چند قدر خلق ما باوری دارن. در همین راه کی مخالفه هستن و کدومش باوری دارن چند قدر باوری دارن. دورانی قای باوری دوران که میخوان که همین یک برادر مسلمان گفتسته که یک این برادر گفتسته یک چند تا گوسپندی پوداوون باشه چی باشه باید ببره کی مثال فراولت کدام میتونه میره گوسپندی را وقتی که خلق خیست خلق خودش میدونه خلق در دوری تاجیکستان زندگی داره چندین سری سال و او وخچونه لوچی گوت هم مخالفه میدونه فهمیدی هر یک точка و نقطه‌ای که جایی که و ما چی خلق میدونه ما تو نمیدونیم و یا уже در همونجا زندگی کردگان میدونن پرابلمایی که و یا ای سرشون گذاشتگان اگر که اونا که بالا از یک مخالف میشنن برادر میره خودش نان خوردن نداره مجبور داره پلی ترانسفورماتور میچری چی بالا بودن بودایی پلی خوردن نداره کودکش گشنه به شلوبکا مکتب میره مجبور میکنه پلیس طلبه فرزندش دختنیکی درسه کار کیست و چند پل که رئیس محله اومده است بیزار منکد است میگه پلی باید استالبه بتیم پلی ترانسفورماتور بتیم این چه خوبی بود از این چی داره دی نفهمیدم از سر سخن تا گبزن منظور شما که مردم بالاتر از مخالفه هستند میگید درست که قوای اصلی همه دولت مردم است نه که مردم ما خود از هیچ خبر نیستن چرا نمیدونن خلق بیدار شد خلق روشن شد خلق ایترس گره خلق پیشروی کرد خیست در همین راه هیچ کار نمیپرسن فهمیدی همین کاری که مخالفه کرده البته خیلی کار خوبه ما یگان چی ندارم همین کار چند دیگه دوام میده برای چی بسیاری کس مثال در همین راه بیدار میکنی سوال در من سوال میتونن که وایا چیکار کرده میتونن ما کی را باوری کنیم با کی باور کنیم پیش رویم فهمیدی در دور همگاه از کار کرده است که ما بریم مثال تاین در همونجا کارمون پیش بریم یک از دیگر مثال دور با یک از دیگر سیبی از خطیبو برویم حالا خب مخالفه به این حد نرسیدن که به یک نفر باور کنن در تاجیکستان دیگرو را مثلا کلونی کنه کی هم بهوده میگیره میشه خودت برادر اگر در روسیه باشی بهوده میگیری برادر روسیه را میتونی نظارت کنی اون را حمایت کنی میتونی از اون ما وقتی که خلقی خیز در بین خلقی وقتی خیز برادر وقتی خلقی خیز ما اولش خداوند دویمش که ما گپی بلند گپ نمیزنم ما باید وقت سکون و منوت شو در هم خوات خلق باشم دالش وای خودش خلق میدونه با در اوج هم اوج مثال چه بگم به سواد نیست اوج آدمایی هستن که خوندگی میفهمن این سخن از زیادیا میگن برادر ما از این همه را میشنویم لیکن مردم میتونست که همه مثل خود 10 سال پیش گپ میگفتن زیادیا را بردن زندان کردن مقصد یکی از همه که برای مهاجرای روسیه عزیزتر بود چی بود بردن زندان کردن روسیه اسمش هم فراموش کردیم دیگه از موضوع دور شد در روسیه انا یک سوال دیگه در بین میاد ایدور مخالفان چند کس ایدور اروپا مخالفایی که میبدرم گپ میزدن ایدور اروپا برشون گرفتن و در تاجیکستان محکم کردن شو یگون کارشون کردن نتونستن برآورده نتونستن مثال ادوکات دنیات کردن مثال هم آدم مثال چی کنن защищать کنن روی نکردن چوا چندین مخالف ایدور اروپا گرفتن بودن پشت پنجره کردن اسمش نمیدونین کی را بردن از اروپا مخامی میدونی برادر خود با مثال دوستی نه ما میدونیم که همه هر کسی را برده یا حجت نکرده است درست یا غیر قانونی یا کار کرده است اینجا تاجیکستان نیست است که رحمانوف $10,000 بده بگی که برادر خیر یک خطا کرده از همین پلات بگی اونش در وظیفه‌اش بیسته آخه اینجا خطا که دیگه تر دیپورت میکنه یگام جای چیزش نیست برادر значит هر یک مخالف فکری خودش داره правильно
проблем دیگه مخالف مثال در سر وای вообще اون проблем نیست هر مخالفی که در مخالفی در بین جراوان شد 4 روز در زندان بود همه برادرها ایستادن میتینگ کردن تظاهرات کردن که امر جواب بدن دیگه و خطاگی و برادرها بودن درست که همه زیخ شد برای او لیکن دیگه هر چی سری کسی اومد بله برادر عزیز عادل کراچی آخری برنامه اینجا چند نفر دیگه هستم اینا خواهش میکنم قبول بکنیم بعد خداحافظی میکنیم چینوم داره برادر احمد دیگه خوبی تنجی سلامتی خوبه تشکر اکر تشکر خوب این سوزه نیشده برنامه خوب میره دیگه تشکر این همی یک چند نفر هست بار که روز خیلی شید 200 دلار لایک گرفته اگه نبودیم همین روز گفتیم که مردم کویا دستگیری میکنه یا 600 700 نفر بود بگیم که 800 لایک هزاروندن گفتیم گپ نیست چند خیمه خواه یعنی برنامه شما میتونه که برای فکر نظرهاتون رو بگین چند نفر دیگه موندگیه میگم اینا قبول بکنیم اگر آدم باشه ان شاء الله که در برنامه بر یک چیز دیگه بگم همین گفتن تازه که مثلا 200 نفر لایک موندن با لایکاشون نگرفتن یا لایک از ولی همین جمع است با پس میگیره ولی تو تاجیکستان بری از کجا میدونی که کی ترا گفته بود که من از صفای تو میخزم تو نمیدونی اصلا چهرهش نمیدونی کی از پیش تو میخزه کی حمایت میکنه بله واسه برای همین خاطر من نمی رقمای واتساپ موندگیم که مردم در تماس برایده من بشناسم طرفدارام مثال نفرها هستن که زنگ میزنن که تا درجه که من میخوام ولی به اوجا ناومده موفقیت برای کار ان شاء الله که خوب میشه تشکر زیاد خدا نگهبان خداحافظ خب سلام علیکم اکا الماس و علیکم السلام سوز خوبه ها اکا اجداد کردم مقصد خیلی شد این برنامه تون رو گوش کردستم خیلی بسیار سوالای اینترسنی همشی در مثال خیلی گوش کردیم اکا بسیارتر با چی خاطر زنگ تون زدم که گفتم مقصد ما گوش تون میکنیم مینت داریم اونا میرسونیم شما در اکا مقصد هزار رحمت شما همی وظیفه خطون اجرا کردستید در نزد همی مردم خلق ما همکی عضو همی مردم گویا ما میندار مثال اخی وقت شما میگن که تیپ شما را هیچ که گوش نکرده است هیچ که اهمیت نمیتین نه اکا ما همه وقت به خدا قسم شما را گوش میکنیم خیلی اینجا در آزی خیلی اکا مثال صحبت کردن میخواستم که یا منین خیلی مثال گپ زنم در اینجا مثال نی اکایی که کلونی اکو ایران بسیار آواز شما میفهمم که در این برنامه اشتراک میکنه بسیار تر در برنامه خیتون مثال مرام دیده استم که همین میگیرم این برنامه اکای محمد اقبال ده یا پلیکی در پیش خلق هیچ یا کپک گویا همو پل با پرابلم ممکن امورم حل شوه نشوه همو کار با پرابلم میروه یا نه اکا مثال در حالت خلق ایکی جا میخیزه میبینی همه قفای کیفی خچه همه قفای کارباری خچه بعد ایکی جا مثال کار حل شوه نه ما دیگه منطقه ها نخواستیم ما تنها از همین منطقه خدم زندگی دارم همینجا نفرها زیاد هستن برای که مردمی آلمان زندگیش خوبتر نظر به دیگر دولت های اروپایی من نمیدونم من اول برنامه تونم بدم چی گم بده که هیچی در باره همین هر کس هر خیلی صحبت کردن گریف راستش مردم همین سوال همین بود که میخواستم مردم من سوال بکنم که چخیلی حکمت مردم میخواهم مردمی مثال اسلامی دموکراتی نمیدونم کمونیستی چخیلی ما خدم اکا مرده گوریم خیلی پروستا باوری دارم ده اگر که مثال همی سستف همی حوزی که تاشتا آدمایی را که میشناسیم مثال سیاست مدارا همی سری قدرت بیان ممکنه این تاجیکستان هم خیلی حکمت نشوده لوبای گپتا بسپریدلی و حال میکنی لوبای کارتا ده من خودم این اکا مثال لازی با آخری برنامه در شما را میخواستم پرسم که شما در کدام شهر من خودم اکا وزیمی فرانسیا دایم پاریژ دایم گفتم اگر نزدیکی ها در باشین ولی نمرتون رو بگیرم با انشالله میبینیم این پرابلم نیسته مثال همین قشنگ میدونم که اگر همین علی شوده بگم همین رژیم علی شوه همین تاجیکستان گره این استرانه زور میشوه این دیگه استرانه را گشتگیم
уже представление ҳаста ки Тоҷикистон айвора зуртар мешавад ба любой чи то што ба иқтисодиёт то што ба гражданинош любой давлат бипара брава бе ягон проблема ҳал шава кор биёян мисол ҳама посолство ёрдам кина бигем муҳоҷирора то да Европа то да дигар давлат ҳама 100% мешавад ҳозир асосан проблемаи ами лишна проблемаи ман инамияй то што якҷо рафтан исусу кор кардан проблемаи нами документация да бигем шумо дар кадом минтақа қарор доред дар ин Парижем ака дар ки ҷои шумо мо дар Олмонем шумо дар Германияем бале дар Франсия набуди ака фақат мегуфтанд ки дар Франсияем не Франсия сурат гирифтен дар пеши ҳамон элеф я башни дигар мардум фикр мекунад ки ҳамонҷоем не мо Олмон даем хай фаҳмо ака тамом бародар худо нигаҳбон майлиш гап нест ака алмаз панотон ба Аллоҳ ака хоб чиқа мебурои мара бурор ака айҷа ман нам якум бора дорам хоб кубиё кубу фармо салом алейкум хоб омадааст иҷа бигем ки навистае ки алмаз падармай то нахоҳам та бинависӣ ман хали бачаи калон надорам ки ҳамихе бинависӣ хоб бародар регарӣ баъд чӣ ном дора ҳамихе салом алейкум бо дубора дуромадем бародар ман чӣ гуфтанем бародар алмаз ҳами проблемаи асосие ки дар ҳам Тоҷикистон шидагиай Муҳиддин Кабирӣ устоз Муҳиддин Кабирӣ дар дурум буд ҳами Муҳиддин Кабирӣ метонист ки Эмомалия яктарафа кина бо дасти адаб анами Муҳиддин Кабирӣ додагиай ами власа дар Эмомалии қотили валадизно бо дасти адаб додагиай ҳамо вақте ки президент шуд 5 сола наметонист ки нами ҳизби наҳсад алишиш кина мурғӣ карагиай як хеле мансаб талаб карагиай моли дунё да кушиш рафтагиай Эмомалӣ бо ҳамин тарз тамонист ки баъд ҳизби наҳзада баъд пароканда кина нигаҳ када хай ваёра фан кардан дига бояд мо думи Кабирӣ нагардем ки Кабирия Раҳмонов фан карда бояд Кабирия мо санг бизанем хай фандаш кардан ранги ман шумо воре муҳоҷирай бигем Муҳиддин Кабирӣ ранги мо воре муҳоҷирай ба ҳамин хотир бояд у чиза бояд мо канор бигзорем дида шудем таҷриба нишон додааст ки Раҳмонов раҳм надора Раҳмонов бигем ки қонуна вайрон мекуна бояд ки воқеан ҳам ҳамино мешидан сулҳ ду тараф дошт чӣ як тараф Раҳмонов сулҳ када худ ба худаш ӯ параш ки буд ӯ параш ҳамино буданд ба ҳамин хотир бояд ино ҳам ба як сари қудрат меомаданд 4-5 сола не ки Раҳмонов ин кора накард мо дига бояд нагардем ки ӯ инсонҳо накарданд хай онҳо накарданд биё ману ту бикунем бародари азиз бародар Алмаз ҳамин бародаре ки мухолиф ҳастанд ҳаминора ягон чи наге барое ки хай натонистанд чикор кунанд биё ману худат бикунем бародари азиз вақте ки бикунем медони чӣ ҳамин Эмомалӣ ҳам чашмиш ҳамин зираки ҳаром ранги рӯбаи ҳам чашмиш маълум ки як чӯпони лаънатӣ як чӯпони дига ҳавая медона як одами беақле ки мактаб нахондагай ҳавая медона ки як ҳайвон ноодамай хоинӣ мекина просто Муҳиддин Кабирӣ одами басавод буд ман намедонам ки вай чӣ хел ман ҳайрон мешам майлиш тамом гапи гуфтагӣ ма гуфтум қарш мекунанд чӣ коре мекунанд таваккалшон ба худо бо дасти адаб додагиам карочи барои Эмомалӣ дар 9 май як табрикотиш мекунем шеркатӣ баъд ҳамин кади ҷамъ ман мебурам майлиш бародар бифармо бародари азиз эй подшоҳи золим Эмомалии лаъин заминфурӯши бедин
мардумро зулм кардан бас. эмомалӣ нокас подшоҳи чоплусони заҳоки охирзамонӣ, душмани дини исломӣ, ту сатргири модаронӣ, ту инро хуб медонӣ. эмомалӣ алайҳи лаъна, ту ҳасти мисли кана, хунхору одамкушӣ, сиёсатмадор мекушӣ. майрам гӯрат бисӯзад бо ин фарзанди маккораат, шарм аз аллоҳ накардӣ, ту ин валади зиноро тавлид кардӣ. миллати ман хор шуда, дар ҷаҳон сарсон шуда, олимону шоиронамон фаромӯш кардем. зиндонӣ шуданда, шоирону олимони моя зиндонӣ кард ин лаънатӣ. аллоҳ хору расвош кина. иншоалло шикаст мехӯра эмомалӣ сак. умедвор ҳастам бояд мардум сарҷам шавад. бародари азиз, шумода муваффақият ва пеш. ташаккур. хоб бародарони гироми қадр, инҷада кӣ буд? бародар достон, агар ягон чӣ гуфтанӣ боше, иншалло охири барнома худоҳофизӣ мекунем. нафарҳоам дига намонд, бахир ҳамара хоб бурд чие? ҳама зиқ шид, ҳама хобуш бурд. рости фикр кардан чӣ гап шид. ман рости амира фикр кардам, бародарам мисол вақте ки ами гапҳоро мешнаванд ва ё фикр мекунанд ки мақсад касе ҳастае ки дар калаи унҳо як саволҳое ба вуҷуд мебиёяд. ба ҳар ҳол барои чӣ ҳеҷ касе қатъӣ мо зид баромада наметавонад. агар мо гӯем ки абдухалил дар тоқагӣ як қувва дорад, вақте ки ҳамакаса бошанд як қувваи мушаххаси калоне дорад ки як дуюмаш бар зидди системае ки ура то ҳамаи ҷоша фикр карда, ҳамаша дурусткорӣ карда мондагиянд. бе системае ки ту бар зидди вай муқовимат карда наметавонӣ. барои чӣ ман мегӯям? барои чӣ ман ҳайрат мемонам? вақте ки инсоне ки аз сиёсати воло гап мезанад, суханронӣ мекунад. сиёсати воло яъне чӣ? сиёсате ки тамоми минтақаи осиёи марказию россияро дар бар мегирад, тамоми минтақаро дар бар мегирад. гап мезанад як барномасозии оддие ки мисол барои муқовимат кардан накна, ба як очерк навистан, дар як барномаи мисол таклиф шуда дар як барнома ё ки дар як ахборотҳо сухану фикри худша гап задан қатъӣ ҳичи муқовимат ҳисоб намешавад. ин ҳиссиёти муқовиматам вай система тарс надорад, наметарсад, намедонад. барои ҳамин қара мардум нигоҳ кунед, вақте санга ба сари мардум мезананд ки мардум бародаро ин қадар дар ин 30 сол ин қадар зулму истисморе ки болои ин мардум дай, шумо худоро шукр бигӯед ки ҳоли ҳамин 200 лайка дар шумо мондиянд ҳамура, ё ки 600 нафар бо инсон хуш мешавад, гап мезанад. ҳозир ин бо алҳамдулиллоҳ гуфтан дар кораи барои ҳамин қара ба худо ана ин бисёр кори мушкилае. аввалаш ки рӯзгоре ки бар болои сари мардум дар 30 соли охир омадагие ки худ аробаи худро мекаша, ин худаш як мушкилии вазбине. ин мушкилие ҳастае ки инсон вақте ки аз сар то бегонира кор мекунад, бел дар дасташ, ӯ наметавонад дига фикрронӣ карда, ӯ наметавонад имконият. барои чӣ ман гуфтам ки вақте шумо гап мезанед ки мардум бесавод шуда, ҳукумат амира тайёр карда, имконият надорад ки мардум фарзанди худша монда дар як мактабе ки дар уҷа наметавонад даст дода, суме надорад ки фарзандша мехоҳад ки фарзандаш бохират боша, доно боша, илми дунёӣ, илми охират дошта боша, лекин имкониятам наметиҳанд барои ӯ. барои ҳамон гунаҳгории мардум нестай, лекин барнома насохтан барои чӣ? мана муҳаммад иқбола ина вай барнома дорад, рости барнома дорад. барномае дорад ки монанди як тире ки найзара мекашӣ мезанӣ, дар нишонаш мерасад. одами махсус да, одами лозима да, дар як сохтори лозима, сохтори муайян, дар як мушкилии муайян мераса, ҳадаф да мушкилии мардум ба чанд ҳолиам ки боша ҳал мешавад. алеки барои чӣ ман гуфтам, ман ина фикр карда, ина Абдухалил, мо гӯё ки як мошин қатъӣ рафтесем,
ماشین ما فرمولا یک کوی همه ماشین تیز میرفتگی بالانس حرکت قطعی ما سکورستی همین دویم در رفتیم نه همین سکورستی سیم در زنیم ده برای چی من گفتم که همین اطلاعاتی که مثال هست وقتی فکر میکنیم که مثال ما همین اینفرماسیا را مثال ما در آدمایی که لازمه رسوندیم آدمای لازمه در رسوندیم آدمایی که مقصد که میفهمیدگی فهمیدن داخل تاجیکستان برای که اطلاعات داخل تاجیکستان باید کلی مردمی که 50 نفر انسانه اقلا 50,000 آدم ایتای پرده بیره ببروید انا او وقتا میشوه اینفرماسیا اطلاعاتی که مثلا درون تاجیکستان میشوه در همو حالت حاکمیت قطعی اپوزیسیا انا بعد گفت و شنید میکنن او حالت میشوه دیگه حالت نمیشه این حالت ای همه بهترینه که هر یک مبارز میتونه شو کورپرمون خوروه گویا که ما اطلاعاتی در داخل کشور امکانیتی برنامه عبدالخلیل حالی موندن تماشا کردن مردم داریم یا که محمد اقبال یا که کبیری یا که 24 یا که یک گروه دیگر او وقت بعد حاکمیت با ملاقات میبروید میگه که چی میخواین شما چی نمیخواین چی شما را تشویش میتیا ما چی دیگر گونی کنیم برای خلق ما هم عضوی همی خلقیم بعد دیگه خیلی گپ میزنن حاضر و یا امکانیت نمیتین که همی کار شوه برای امکانیت برپا شدن برنامه سازی را راستی من نمیدونم یگان اشخاص بودگیست که باید برنامه بسازه که برای مکمل برای یک پیشرفتی کار آدما در این ساحه خوندگی باشن آدما تجربه دارن علم دارن همه چی را دور امکانیت دارن ممکن مبلغ ندارن مبلغ ممکن داشته باشن نمیفهمم من این اینفرماسیا ندارم راستی انشالله که همش خوب میشه برادر عزیز انشالله ما با امید نباشیم که یک کس یگان کار نکرد ما باید خفه هم نشیم گیله هم نکنیم که وقتی که دیده سوده مردم وقتی که میبینه که یک نفر مثال کبیری اینا فهم کردن حزب نهضت فهم کرد رحمانوف و شیطانی بگیم که زورا کرد نکلینی افتاد خواهش کرد که هم یه باره که بگم رئیس جمهور شوم بعد من شما را میروم پایه پوتونا همو خیلشون کرد باید ما اونا سنگ نزنیم اونا فهم خوردن باید ما درس برای ما دیگه مخالفی نکو باید این درس باشه که ما رحمانوف آدم نمیشوه اینا تنها میقفی زندان میکنی شما میاری بگیم کار بگیم که فابریکه و کارخانه میسازی که مردمی تاجیک بیان بگیم که زندگی بکنن اینا خیلی باید ما کار بکنیم راست مردم هم میدونم که زیادش نمیدونم که کبیری محکومشون نیسته یا که میان تا میتونم بیچاره هم در بالا کبیری همراه من وره در اروپا پناهنده یکم چیز دیگه نیست و همین خاطر بهترین انسان با حرمت و احترام با سواد با عقل یگان زمان ما از زبان وی تحقیر به طرف مردم ندیدیم حاضر که یک برادرای میره مردم تحقیر میکنن ما نشنیدیم در گوشمون که گفته باشه با حرمت احترام با تمام نازکی که پروفسیونال سیاستمدار گپ میزنه با مردم همه خیلی صحبت میکنه برای چی من میگم که وای از سیاستی والا مثال در منطقه کلان آسیا را تحلیل میکنه سیاست چه در یونیورسیته یا اینستیتوت برآمد میکنه ما فکر میکنم که امکانیتی ممکن ندارن که مثال که همه برنامه های تحریزی کنن که در تاجیکستان دخالت برسده ممکن همه باشه ما دیگه فکر ندارم راستی در این باره انشالله همش خوب میشه برادر عزیز الله شما رو نگهبان باشه خدا نگهبان سلام علیکم خب برادران گرامی قدر خب اجازه کی بدی تو نه اجازه نداده است برادر مدیراتری 007 اجازه دادگی نیستی برادر عزیز تا قبول کردن نمیتونم سرداری گیجو سردار پنجی بفرمایید الو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم سازی خوبی برادر
саломати хубан. Ташаккур. Ман аз шумо маъзарат мехоҳам, хела барномаода набудам акаҷон. Маъзарат мехоҳам, хела барномаода набудам. Камбуди телефон ба телефон надоштам. Ана умедворам хуб ҳастӣ. Алҳамдулиллаҳ хубем. Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Худованд сояи шуморо аз сари мо кам накунад. Аллоҳ, мо аввал умед ба Аллоҳ дорем ва баъд умед ба шумо дорем. Шумо як лидерҳое ҳастем, ки мо такя ба шумо мекунем ва умед дорем. Аввалаш Худо. Худованд моро ҳамихе насрат бития, ки мардум мо дар ҳами дили мардум ҳамихе меҳр пайдо бошад, ки моро қабул бикунанд. بگیم که سرجم بشیم یک کار کرده بتونیم. به خدا میخوام که یک کاری بکنیم که مردم آزاد باشن. یگان چیز دیگه بگذار ما بخیزیم انقلاب بکنیم، مردم من قبول نکنه، من راضیم. من میخوام که رحمانوف بروه. به خدا همین مردم بخیزه رحمانوف یک طرفه بکنیم، مردم من انتخاب هم نکنه، من راضیم. همه 100% یگان مشکلی نیست. بگذار نمیدونم یگان نفر دیگر را قبول بکنن، نه که همین رحمانوف بروه که همین مردم یک نفس آزاد بکشن، بگیم که آزاد سخن گفته بتونن، آزاد رفتار کرده بتونن. این همین خیلی خوابی برادر برآمد برفت. یک برادر دیگه سراچنا به همین قضیه خداحافظی میکنیم. برادر عزیز سراچنا برادر بفرما. برادر عبدالخلیل مایم چی گفتم؟ من برادری که برآمد بعد درباره کی چی گپ زد؟ گفت خیلی دورتر گپ زد درباره همون وقتی که یک جای سرجم نمیشیم ولی 50,000 باید جمع شیم. خیلی یک گپی زور بود. با خدا یک گپش گنده معقول شد. این مینه ای همین سیاست باید کار کرده شود در بین. هم برادری که برآمد که می گپ گفت خیلی گپش شد. بعد همین برادر ایرگری هسته چی خیلی باشه نباشه برادر میسو پرستوی عقیده چه گپ میزنه. خیلی خیلی در این راه برآمدی چی خیلی پرد گپ میزنی. آیا جد فهمیدن در کره کی برای گفت که برای چی موحدین کبری وقتی که بل در دوری وطن در دوی پوزیشن یگون کره دست نیومد. برای هم سوال در بین میاد که در همون توجیهشون که بود و یگون کره دست نیومد значит هر کس فکری خودشو میکنه. نه که هم برادری که گفتم درباره موضوعی که باید یک جا شو یک چند قدر مثال جمع شو وقتی که خیلی گپ زور گفته در همین سیاست یعنی همون باید کار کردن در کار که ممکن که اون کار میشد. давай برادر عبدالخلیل короче ان شاء الله دیگه تمام گپ نتیجه. خب برادر قلدربек بودی کی بودی؟ پرداختی. خب مسافت. خب سلام علیکم. السلام علیکم عبدالخلیل. خیر کارو برام شکر خدا. تشکر. خوبه. تقونه که کمتر هم یک 5 دقیقه ده بگیرش که باور که 4 ساعت چی شیشتیم. رحمت برای خدمت‌های شما. رحمت به تمام مردمی که من میشنوند سلام میگویم. بچه‌ها من گپی میگفتیم همین که هر یک سخنی که میکنید باید که پیش از همه ارادتاً همون سخنی میکردگیاتون خودتون فهمید. حاضر بسیار بعضی مردم میبرند هر گپ هر خیلی میزنند. یکم همون حاضر همین بچه که گفت بعضی گپاش گپای جون بخش است. نمیتونید یک لایک مونید میترسید پیش از همه. بعد یک شخص دیگر گرفته همون تمام میزنید که همون آدم فروخت، همون آدم موند، اصلا همون گذشتی ما همه فروخته. یک تا کبیری نفروخت. کبیری در جلسه همون دانشجوها در شهر خوجند من خودم گواهی میتم همین چیزا. وقتی که برآمد میکرد سخنگویش نموندن. یک دختری که دانشجوی همون اینستیتوت بود، دانشجوهای بسیار جمع کردگی بودن، همون خودش درجه ترمه شده. من دخترک دستگیری کرده همون چیه پرزیدنت وای کردگی.
гапҳои фурам мезад ки бири барои одамҳо мефаҳмонд ки ин кор ҳамин хел мешавад. одамони донишманде ки гуфтанд ки ҳамин бояд ки конститутсия дигар нашавад, бояд ки ҳамин қонунҳои ҷамъиятӣ вайрон нашавад, ҳамон одамҳо дар турмаҳо тосидан рафтанд. зур як инсон нарасид барои он ки ҳақиқатан зулман ҳукумат ба даст гирифта шудаасту чопрӯси бисёре дастгирӣ мекунад. агар шумо аз ҳаққи худ талош карданӣ бошед, пеш аз ҳама, пеш аз сухан рондан, ҳамон сухани медодагиатон як гувоҳӣ кардед ки ҳақиқат дар куҷост. як каса бадном кардан ки кор ра намерад. ҳақиқати бадномии мани шумо дар вақтеш одамҳои рӯшанфикра гӯш накарданд. ҳар кас мехоҳад ҳозир шоир шавад, ҳар кас мехоҳад як философ шавад, як ақл нишонмедодагӣ шавад. лекин ҳамон одаме ки ақл нишон медиҳад, ақл аз худи падари модари худаш гирифта натонист ки падари модари рӯшанфикр мурданд рафтанд, мардуми бесаводе монд дар тоҷикистон ва зулман роҳбарӣ мекунад. якум гапи ман мегуфтагим ҳамин ки дар тоҷикистон ҳамон роҳбарияте ки ҳозир ҳаст, ягон тиш мухолифи ҳамин сохт гап зада наметавонад, маҷбуран кор мекунад. агар дар дурни ана ҳамин мардуми ҳалол бошаду ба нони ҳалол фарзанда ман калон карсодам гуфтагӣ бошад, ҳамонам чопрӯз ҳаққи гапа баланд аз худо натарсида аз банда метарсанд, ҳаққи гапа намегӯянд. барои ана ҳамин ҳар як нони мехӯрдаги мардуми дурӯғгӯ, фиребгар, ҳар як рӯи хотири амалдора мекардагӣ, ин нони ҳаром. и фарзандонашонро ба нони ҳаром калон карда истоданд. ман одами мусафед, ман ҳамин гапо гуфтам ба ҳаққам аст, мана барад маҳкам мекунад ё чӣ мекунад, ин фикри асосии ақидаи ман, шахсияти ман. барои фикри шахсӣ як девонаро маҳкум кардан дар кор нест. гапи ман фикр кард. тамоми олам беақл нестанд. ҳамин гапе ки гуфта шуда мо мешунавем, ҳамин лозимиша бояд ки гиранд кор фармоянд. лекин он чизе ки лозим не, ва ман ягон каса барои ба одамкушӣ даъват накардам, ман ба тинҷӣ амонӣ ба сулҳ даъват мекунам. гапи ман ҳамин ки агар як кас ба сари қудрат бияд, худиша гӯё як худо мешиносад. агар бригадири як корхона шавад ки ман бригадирам, фахр накунед, ҳама вақт аз рамкаи одамгарӣ набаред. як милисие ки форма мепӯшад, дастоша ҳуч карда, поша ҳуч карда судай, ҳамин инсон саросимаи бада ҳамина қабул бикунем, ба мо қати хада суҳбат менем. муҳсин, камерата бикаш бачаи хеш. майла. Не, камерата бикаш. хоб. салом алейкум бифармо. фақат камерата гирун накар. биё. خب وطن ویران از یار است یار وطن ویران از یار است یا اغیار یا هر دو مصیبت از مسلمان هاست یا کفار یا هر دو همه دادی وطن خواهی زنند اما نمیدانند وطن خواهی و گفتار است یا کردار یا هر دو با کردار. خب تشکر زیاد. خدا نگهبانت. خب تقوا که بفرمایید آخر سخن میکنیم ان شاء الله بعد میریم. مالا برای انمی من میگفتگیم همین که همین یک میلیسیونر یعنی همون چی و اگر درنی یک لباسی میلیسگی درآید خودش همون بچه نمیدونم از کدام وای برآمدگی باشد هم
خودش یک پادشاه حساب میکند یا یک خودش خدا حساب میکند. این خیلی نباید که باشد. از دایره انسانگینی باید نبراید. یک انسانی که به یک مرتبه میرسد از روی عقل باید که بالا براید، نه اینکه از روی منصب بالا براید. فهمیدید؟ یا که از روی مال و ملک. کبیری مال ملکش کشیدن گرفتن، کبیری را زوری کردن، جا ندادن. وای مردم میخواهد که کبیری را در همون وقتش نیست میکردن، کبیری هم نیست میشد میرفت، در همون عینی همون وقت نیست میشد میرفت. خدا را شکر که گریخت رفت از دست همین ظالما، فرار کرد و بیچاره هر زندگی کرد. شما حرکت کنید که در درون همین تاجیکستان هم باشد، حاضر به در خانه شما یک قانونایی که میبراید باور کنید به یگان چی درست نمی آید. برید و کمپیرهای بیچاره که از الکترینرگ قصدارن پنسیشون نمیرسد همشه برید محکوم کنید نباشد. این چی گفتنی گپ؟ این مردم میخواهند که آینده فرزنداشون نقض زندگی کنند، لیکن نمیگویند که این گذشتی ما چی بود، این پیرای ما چی شد. این حالا نمیگن. یک کور یک شال گپ نمیزنن، یک مسلوق معیب و مسلوق گپ نمیزنن. رحم در دلی انسان نمون. برای انشالله خوب میشه تقا. تشکر خوب زیاد. میشد وقتی که خوب شدنی همین وقت میشد که اگر هر یک فرد در پیش خود همین چاپروز نگاه کنید، یگان کسی بیچاره بینوای دستگیری نمیکند، فقط همین راهبر دستگیری میکند. چون که از راهبر میترسد بینوا چیزی شود میشود و کاردار شده نمیتواند. اول شما دستگیری کنید بینوا را، اون شخصایی که از دستش هیچ چیز نمیبید. شما ظلم ظالمی همراهی کرده قطعی همون آدمای عملدار و بینوا کرسادید که در نزد خدا جوابگرید از این شور شدن در کار. وقتی که بدری خونه یک همسایه بینوای شما میلیسا اومد، یک کسی دیگر اومد و تهمت کرد، شما خیزید گوید که کدام اساس این برای چی هم خیل کرسادی؟ بعد از عاقب شما با یک کسی دیگر میخیزد. شما دستگیر میکنن سم میتید از ترستونه. شما از خدا نترسیدید، از همون پدرانت اومده جریمه کرد یا شما بر دروغ تهمت کرد و به دست به سم میتید. تقدیرتون به الهی نمیبخشید، نمیگوید که این من تهمت کرد، خدا آینده همین دعواگری من به پیش میگیرد، من به سم باید نخرم. که این عادت میکند. همین شما فهمید که اگر بخر در یک جاگه اگر دائمی جواری مکه معیده کنید پرتوید، همون خر میبید همون جاگه را نگاه میکند. مردم هم خیل کردند که این همه عملدارهای ما به در مردم نگاه میکنند. فهمیدید؟ خودی فرزند مردم گرسنه، لیکن عملدارها تیراونا به در مردم نگاه میکنند که از کجای نباشد چیزش میگیریم زندگی به پیش میبریم. یکم اینکه در تاجیکستان حلال میخوردگی این فرزندهای دیروز شدگی همش فکر میکند که همه قدر عاقلانه. پیش از همه فرزندهای ما بسیاریش مال مردم که کلان شده ایستاده است. تازه کردن در این چیزا. ایشالله خوب میشه تقا. تشکر زیاد. بار که آخری برنامه بود، بار که 4 ساعت چند کشید که ششتیم. خلاصه برآورید. اول تاریخ خوندن در کار، خلاصه برآوردن در کار، یک چیز دیدن در کار. یک کس زورش نمیرسد. همه ما فروختیم، همه فروخت تاجیکستان، همه تاجیک. یعنی از ایشالله ساز بشه. ایشالله سری یک مسئله میریم رحمان فای طرفه میریم. خدا نگهبانت. انشالله که در برنامه روز شنبه انشالله من گفته بودم که درخت که کلان شد ریشه کلان میگیرد. انا همه ریشه کلان اکنون گیرید.
لیکن ریشه همش افلاسی این تیز میپوسد این خیلی ریشه فهمیده گیره تمام روز شنبه انشاءالله همون نچلی که همون رئیس ایرپورت بردن محکم کردن من مطمئنم که در وقتش همون دستگیری کننده همون چی بود همون رژیم بود فهمیدید همون نچلی همون نچلی که همون دستگیری کننده برای چی باید از کار گرفتن شما میدونید می این بیچاره مهاجر برآمدن نتونست رفتن نتونست ایرپورت کارش سست شد وقتی که مبلغ دگورنای دادن نتونست و مبلغ پرسیدن و گفت من همه سوم دادن نمیتونم کمتر میتونم گفت به وی راضی نشدم و متهم کردم و گپ دغلانه زد که آخر من سمالیاتم کار نکرده که باشد کارم به پیش نرفته که باشد این سومه که تو گفته من یافتن نتونم از کجا میتونم گفت و مجبور کردن و از وظیفه گرفتن حاضر بدنامش کرد این حتما به هر یک راهبر میبید همین راهبری که دستگیری میکنه همین رژیم به هر یکش میبید چون که دعاگوینده تمام مردم تاجیکستان یک من نه خوب بشه مصطفی انشالله که در برنامه آینده بیای صحبت میکنیم با خب بله رحمت خدا نگهبان خب برادران گرامی قدر دستاتون در نکنه انشالله که بازم روز یک شنبه برنامه داریم انشالله که بیای صحبت میکنیم برادر عزیز چی گفتنیم در آخر گفتنیم که دستاتون در نکنه برادرای عزیز کسانی که ابونه شده کسانی که لایک مونده کسانی که اینجا در کامنت های خوب نوشته خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد تا برنامه های دیگر شما را به خدا میسپارم سلام علیکم